أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه بل له ما في السماوات والأرض كل له قانتون بديع السماوات والأرض وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. صدق الله مولانا العظيم. اللهم صل على سيدنا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم. در آیات گذشته جواب شبهات و پاسخ اشکالات بعضی از یهود بود، اهل کتاب بود، و همچنین زجر و سرزنش بر اقوال ناروا و نادرست اونها. در آخر اون بحث خواندیم که وقالت الیهود لیست النصارى علی شیء. یهودیان میگفتند که نصارا بر باطلند، علی شیء نیستند. نصارا میگفتند لیست الیهود علی شیء. و بعد فرمود كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم. مردم مکه، مشرکین مکه، جهلاء مکه، اونهایی که لا یعلمون بودن، چیزی نمیدانستن، اینها هم مثل اونها میگفتن. یعنی اینها میگفتن که ما بر حقیم، یهود و نصارا بر هیچی نیستند. پس همه همدیگر را بر باطل میدانستند. و بعد خواندیم زجر بر اقوال و افعال اونها، سرزنش بر اقوال و افعال اونها. من جمله افعال اونها و من اظلم ممن منع مساجد الله ان یذکر فیها اسمه. از مساجد الهی، از نماز، از عبادت باز می داشتن. و قالوا اتخذ الله ولدا. این یکی دیگر از زجر و سرزنش هست بر اقوال اونها می گفتن خداوند فرزند گرفته. منظور از ولد نائب است. خداوند نائبی برای خودش انتخاب کرده. این همه می گفتند. یهودی ها می گفتند عزیر را به فرزندی گرفته. مسیحیان می گفتند عیسی را به فرزندی انتخاب کرده. و مشرکین می گفتن ملائکه را به فرزندی و به دختری انتخاب کرده. الله عزوجل همه اینها را سرزنش می فرماید. و قالوا اتخذ الله ولدا. خداوند فرزند انتخاب کرده، یعنی نائب. سبحانه، الله پاک است. اینا الله را نشناختند که چنین نسبتهای ناروایی به الله می دهند. الله پاک است از فرزند انتخاب کردن، از دختر انتخاب کردن. بل له، این جوابشون است، بل له ما فی السماوات والارض. بلکه آنچه که در آسمان ها و زمین است مال خداست، یعنی مملوک خداست. همه مملوکند و خدا مالک همه هست. مالک چطور مملوک خودش را به عنوان فرزند و به عنوان نائب انتخاب می کند؟ کل له قانتون. هر چی هستند، چه ملائکه، چه انبیا، چه صالحان، همه تابع دستور خدا هستند. همه در مقابل الله تابعند، فرمانبر محض هستند. و الله اون ذاتی است که بدیع السماوات والارض. در امور تکوینی الله از ابتدا و از آغاز آفریننده آسمان ها و زمین، یعنی تمام عالم هست. او نیازی به فرزند نداره. کسی به فرزند نیاز داشته باشه که محتاج باشه، ضعیف باشه،
الله عزوجل قدرتش اینه که و اذا قضا امرا فانما یقول له کن فیکون. هرگاه فیصله بفرماید، فیصله امری جز این نیست که او را میگوید کن، به وجود بیا، فیکون، اون به وجود میاد. پس ببینید این عقیده که خداوند نائب دارد، این عقیده در واقع ضعف خدای عزوجل را العیاذ بالله میرساند. خدای تعالی در مقابل این عقیده عکس العمل و واکنش شدید نشان دادن. بل له ما فی السماوات والارض بدیع السماوات والارض. خدا هر وقتی که چیزی را بخواد به وجود بیاره نیاز به نائب نداره که به او بسپاره این منطقه را، چون اهل خرافات و اهل شرک امروز همین میگویند خدای تعالی منطقه سیستان و بلوچستان را به یکی از اولیاء داده، منطقه افغانستان را به یکی داده، به 5 داده، مشهد را به کسی داده، نمیدونم تهران را به کسی داده، مدینه را به کسی. الله نیازی نداره. الله را چرا به پادشاهان شما قیاس میکنید که تقسیم قدرت بکنه؟ الله قدرتش اینطوره که اذا قضا امرا فانما یقول له کن فیکون. لذا اعتقاد نائب داشتن و نائب گرفتن و برای امور را به گروه سپردن، این اعتقاد با روح قرآنی در تضاد است. الله عزوجل نیاز ندارد و اذا قضا امرا فانما یقول له کن فیکون. جز این نیست که میاد باش به وجود بیا، او میشه، او به وجود میاد. وقال الذين لا يعلمون. خب قبلا بحث بنی اسرائیل بود، الان بحث مشرکین هم همراه شد، چون که اونجا آمدیم اونجا خواندیم یهود نصارا را قبول نداره، نصارا یهود را، همچنین گروه سوم از اهل باطل مشرکین هر دو را. بعد مقالات همه ذکر شد، سرزنش بر اقوال همه ذکر شد، هر یکی یک عقیده فاسدی دارد. وقال الذين لا يعلمون. باز هم زجر دیگر، زجر پنجم هست، سرزنش پنجم هست بر قول باطل مشرکان. قال الذين لا يعلمون اهل مکه هستند و امیهای مکه هستند. این امیها چی میگویند؟ اینها میگویند که چرا خدا خودش با ما صحبت نمیکنه؟ علیاذ بالله به شما چی بگه؟ به ما بگه که این پیغمبر را من فرستادم. الله عزوجل می فرماید که اینها اصل لا یعلمون خودش جوابش هست، اینا نمیدونند که الله عزوجل با هیچ مخلوقی در این دنیا روبرو نمیشه و صحبت نمی کند. اگر با انبیا فقط هم کلام شده، اونها از موارد وحی هستند. و بعض میگن خب چرا آیه و نشانه خدا به ما نشون نمیده؟ آیه و نشونه اگر خدا نشون بده، اون قانون الهی است که به هر قومی که آیه و نشانه نشون بده و بعد ایمان نیاورند، اون قوم را چی میکند؟ نابود میکند. و در تقدیر اهل مکه نابودی نیست، استیصال نیست. خدا نمیخواد اینها را نابود بکنه، از بین ببره، چون در آینده ایمان مقدرشون هست انشاءالله، چنانچه در آینده میشه. لذا این جواب. وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله. گفتند کسانی که نمیدانستند چرا الله با ما کلام نمیشه، سخن نمیگوید. این شبهه اول. او تأتینا آیه، یا چرا الله برای ما نمی آورد آیه، یعنی نمی آید پیش ما نشانه، اون نشانه که ما می خواهیم. الله جواب میده كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم. این گونه گفتند کسانی که قبل از اینها بودن، مثل سخن اینها، یعنی در امتهای گذشته مخاطبین انبیا، جهلای اون امتها هم مثل همین گفتند. اونا هم گفتند چرا خدا با ما صحبت نمیکنه.
اونا هم گفتن چرا آیه و معجزه‌ای که ما می طلبیم نمیاد، مطلوبه ما نمیاد. تشابهت قلوبهم، این موافقت قولی اینها به خاطر موافقت قلبی اینهاست. تشابهت قلوبهم، دلهای اینها شبیه هم است در چی؟ پایینش بنویسید در کج فهمی. اینا خدا را نشناختن که اینطور میگویند. در کج فهمی، در نفهمی اینها مثل هم هستند، دلشون مثل هم هستند. قد بینا الآیات لقوم یوقنون. الله عزوجل این شبهه دوم را جواب میده که چرا آیه نمیاد. الله میفهمه یک آیه نه، ما خیلی آیات فرستادیم، آیات زیادی ما توضیح دادیم. ببینید همین قرآن خودش آیه‌ای هست، آسمان آیه‌ای هست، زمین آیه‌ای هست. ان فی خلق السماوات والارض واختلاف اللیل والنهار لآیات. الله یکی دو آیه نه، آیه ها فرستاده. لذا قد بینا الآیات، ما آیات را توضیح دادیم. اما برای کی؟ چی کسی میفهمن؟ نه این کودن ها. لقوم یوقنون، برای اون قومی که یقین داشته باشند، یعنی مستفیدین من الآیات، اونایی که از آیات خوب استفاده بکنند. لذا اینها نمیفهمند. خب وقتی که رسول مکرم صلی الله علیه و سلم مشاهده می‌فرمودند که این همه آیات باز اینها بازم نمیفهمند، باز هم متوجه نمیشند، این باعث چی میشد؟ اندوه برای رسول الله میشد، باعث نگرانی برای رسول الله میشد. الله عزوجل در این آیه حبیب خودش را تسلی میده. الله میفرماید که ما شما را به عنوان بشیر و نذیر فرستادیم، مردم را مژده بده، کسانی که تسلیم میشوند، کسانی که قبول نمیکنن بیم بده، بترسون. دیگه شما را سوال نمی کنیم چرا او به جهنم رفت، چرا او جهنمی شد، چرا او کافر ماند ایمان نیاورد، چرا او بر شرکش ماند و استقامت کرد. نه، این در این رابطه از شما سوال نمی کنیم، شما نگران اینها هم نباش. الله می فرماید انا ارسلناک بالحق بشیرا و نذیرا، همانا ما فرستادیم شما را به حق فرستادیم، همراه با حق فرستادیم. فریضه اول به عنوان مژده دهنده برای کسانی که تسلیم می شوند، و نذیرا بیم دهنده برای کسانی که تمرد می کنند، تسلیم نمی شوند. ولا تسأل عن اصحاب الجحیم، شما سوال نمی شوید ای پیغمبر من از اصحاب جهیم، از اهل جهنم شما را سوال نمی کنند چرا اینا جهنمی ماندند. و باز الله عزوجل باز هم سرزنش، زجر. پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم خیلی حریص بودند هم بر ایمان یهود، هم نصارا، هم مشرکین. الله عزوجل پیغمبر خودش را اینجا تذکر میده، خیلی به طرف اینها تمایل نشان نده. اینها هیچ وقت ایمان هم نمی آورند یهود و نصارا، و از شما راضی و خوشنود هم نمیشوند تا زمانی که شما پیرو ملت و دین اونها باشید. هر وقت دین خودتون را ترک کنید و برید به دین اونها، اون وقت راضی میشوند. امروز هم یهود و نصارا از ما مسلمانان راضی نمیشوند، با وجود که میدونن کتاب ما بر حق است، نبی ما نبی خداست، ولی اونها دوست دارن که از دین اونها تبعیت بشه. الله می فرماید ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى، هرگز راضی نمی شوند از شما یهود و نه نصرانی ها، حتی تتبع ملتهم، حتی که شما پیروی کنید مذهبشان را، ملت و دینشان را، شریعت اونها را. قل ان هدى الله هو الهدى، به اونا جواب بده، قاطعانه جواب بده که هدایت الهی او هست هدایت واقعی. هدى الله یعنی راه خدا، هو الهدى اون است راه حقیقی. اون کدوم هست؟ هو الاسلام الذي انت عليه هو الهدى. بحر المحیط.
اسلامی که شما ای محمد بر اون اسلام هستید هدایت واقعی او هست. به اونها صاف بگو که مسیر ما مسیر هدایت است. ولئن اتبعت اهواءهم، اینجا خدای عزوجل استبعاد بیان می فرماید، یعنی خیلی بعیده از شما. اگر شما پیروی کردید از اهوای اونها، از خواهشات اونها، ببینید نظرات اونها را، نظرات دینی اونها را الله عزوجل خواهشات فرموده. چرا؟ چون اکنون نظرات اونها اصل نیستند، اون که در خدا فرستاده نیستند. الان کتاب اونها، دین اونها بر اساس هوای نفس و خواهشات است. به این خاطر نظرات و دیدگاه های دینی را قرآن تعبیر میکنه به چی؟ به اهوا، به خواهشات. بس بدونید که کتاب اونها، احکام اونها، قوانینی که در کتاب اونها است بر اساس هوای نفس و خواهشات است. به این خاطر اهوا را تفسیر کردند اهواءهم ای آراءهم الزائغه المنحرف عن الحق، آرای کج و منحرفی که از حق منحرف هستند. الصادر عنهم، که از اونها این آراء صادر شدن به تبعیت شهوات انفسهم. این آراء را اونها بر اساس پیروی از شهوتهای نفس اونها ایجاد کردند. تمام احکام تورات و انجیل را تغییر دادن بر اساس هوای نفس. همانطوری که خیلی از اهل خرافات در دین اسلام تو دین چیزهایی ایجاد کردن که فقط نفس و شکم را میخوام راضی بکنند. خیلی ها دین را خلاصه کردند، بارها عرض میکنم، به بخور، یعنی مراسمی درست میکنند که هی عرض کنم که دیگ باشه و پادیگ باشه و حلوا باشه و آش باشه و خورش باشه. همین میگه دین همین چیز است. دین فقط نام خیراته. روز سوم بکش، روز هفتم بکش، روز چهلم بکش، هر سال بکش، هی هر مناسبتی یاد بودی. دین نام اینها نیست که ما بیایم چیزهای درست بکنیم بر اساس چی؟ بر اساس هوای نفس یا بسیاری بر اساس اون شهوات، بلکه دین دستور خداست، هرچی الله بفرماید. لذا به پیغمبر میگه ولئن اتبعت اهواءهم، اگر خواهشات اونها، یعنی احکامی که اونها احکام را تغییر دادن به نفع خواهشات خودشون، بعد الذی جاءک من العلم، بعد از اینکه علم آمد پیش تو. علم یعنی آیات قرآن آمده و شما میدونید راه حق کدومه. لذا این خطاب در واقع به پیغمبر است، مراد ما امت هستیم، بالخصوص علما، کسانی که خودشون را متولی دین میدانند، کسانی که خودشون را مبین دین میدانند، مبلغ دین میدانند، مفسر دین میدانند. اگر اینها بروند با یهود و نصارا، با اهل کتاب، با بقیه عرض کنم که ادیان، بخواهند یک توافق دینی ایجاد بکنند، از آرای اونها پیروی بکنند، از خواهشات اونها سعی بکنند احکام اونها را تطبیقی بکنند، یعنی سعی بکنند احکام ما طبق احکام اونها باشد، سعی بکنند اون چی که ما عمل میکنیم با اونها نزدیک بشه. اون وقت خدا ناراضی میشه. دین خدا ناقص نیست که ما بیاییم کاملش بکنیم. الله میفرماد اگر این کار را کردید ما لک من دون الله من ولی ولا نصیر، نیست برای شما بغیر از الله هیچ حامی و هیچ نصرت کننده ای. هیچ کسی که حامی و نصرت کننده باشه نیست. این جواب لئن اتبعته هست، یعنی اگر پیروی کردی، اون وقت جوابش چیه؟ فيه تهدید و وعید شدید للأمة عن اتباع طرائق اليهود والنصارى. ای امت، ای مسلمانان، در این آیه تهدید و وعید شدید است برای مسلمان، برای این امت که بخواهد از راه و روش های یهود و نصارا تبعیت بکند. بعد ما علموا من القرآن و السنه، ابن کثیر می فرماید بعد از اینکه قرآن و سنت را فهمیدند، بعد از اینکه راه و رسم زندگی را از قرآن و سنت یاد گرفتند،
بعدا میخوان در این مسائل، در احکام، در رسومات بروند به سوی یهود و نصارا، پس بدونن که خدا اونها را رها میکند. ما لکم من دون الله من ولی ولا نصیر. نه کسی حامی شما میشه اون وقت و نه کسی نصیر شما میشه، شما را نصرت میکند. ما مسلمانان هیچی کم نداریم، ما کتابی داریم، کتاب الله و سنت رسول الله را داریم که در تمام شؤون زندگی ما را راهنمایی کرده. عقیده ما چگونه باید باشه، اعمال و عبادت های ما باید چگونه باشه، معاملات ما بر اساس چه قوانین باشه، آداب معاشرت ما باید چطور با هم دیگه نشست و برخاست بکنیم، حقوق همدیگر را رعایت بکنیم، نکاح و ازدواج ما باید به چه صورت باشه، سیاست ما و حکومتداری ما باید به چه صورت باشه. تمام رسومات زندگی، رسومات خوشی ناخوشی، همه را شریعت اسلام کتاب و سنت بیان کرده. لذا ما اگر بریم از اهل کتاب بگیریم، ما بریم از یهود و نصارا قرض بکنیم، از اونها گدایی بکنیم، این معنیش اینه که خود ما کم داریم. کسی که کمبود داشته باشه به طرف اونها میره. ما از نظر عید برای خودمون عید داریم، لازم نیست اعیاد دیگران را برای خود عید بدانیم. ما از نظر دیدگاه و عقیده برای خودمون عقیده داریم، از نظر احکام و عمل برای خودمون عبادات داریم، از نظر رسومات برای خودمون رسوماتی که اسلام به ما گفته ما داریم. حتی نوع لباس پوشیدن، نوع تیپ زدن، نوع ظاهر، نوع باطن، اخلاق، همه چیز قرآن و سنت برای ما گفته. پس اگر ما به طرف اغیار بریم، به طرف بیگانگان بریم، الله از ما ناراضی میشه که من به شما یک کتاب کامل، دین کامل با تمام ویژگی ها و خصوصیات دادم، چرا شما به طرف یهود و نصارا دست بلند کردید؟ لذا این وعید سختی هست. ما لک من دون الله من ولی ولا نصیر. و در ادامه الله میفرماید حتی همون اهل کتاب هم میدونن شما بر حقید. خیلی از اهل کتاب هستند که از کتاب به حق تبعیت میکنند، چه از کتاب خودشون که کتاب اونها را راهنمایی میکنه به ایمان به محمد و ایمان به قرآن، ایمان میآورند، چه اینکه تلاوت قرآن را اونها خوب میخوانند، درست میخوانند، حق تلاوت. لذا الله میفرماید الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته. علماء مفسرین فرمودن این آیه درباره اون علمای اهل کتاب هست که اونها ایمان آوردند. قال الضحاک هم من آمن من الیهود. منظور اون یهودی هایی هست که ایمان آوردند که ابن السلام و ابن یامین و ابن سوریا بحر المحیط. بعضی از علمایشون، شاگردانشون و مکتب فکرشون ایمان آوردن، اونا مراد هستند، اونا هم کم نبودند. لذا اینا برگ برندهی برای مسلمانان هستند که ای یهود، علمای کلان شما ایمان آوردند. پس به ما مسلمانان الله میفرماید خود اونها به کتاب شما ایمان آوردن، شما چی کم دارید که به طرف اونها میخواهید بروید؟ الذین آتیناهم الکتاب، آنهایی که ما به اونها کتاب دادیم، یتلونه حق تلاوته. یتلونه حق تلاوت دو معنا دارد. یکی تلاوت به معنی تلاوت یعنی قرائت، اون کتاب خودشون را میخوانند حق خواندن. یعنی چه؟ یعنی کج نمیخوانند، غلط نمیخوانند، با تحریف نمیخوانند، با اضافه کم نمیخوانند، درست میخوانند. خب در اون کتاب دستور و راهنمایی هست به ایمان به محمد صلی الله علیه وسلم. اولئک یؤمنون به، اونها ایمان میآورند به پیامبر یا ایمان میآورند به قرآن. و من یکفر به فاولئک هم الخاسرون، هر کسی بعد کفر بکنه اون زیانکار است. یا اینکه یتلونه به معنای چی هست؟ تلاوت به معنای تبعیت است. والقمر اذا تلاها، شما در سوره شمس خواندید
والقمر اذا تلاها اذا تلا الشمس ای اذا تبعها، ماه تابع خورشید است. پس یتلونه، آنهایی که ما به آنان کتاب دادیم، یتلونه یعنی یتبعونه، اتباع میکنند از اون کتاب، حق تلاوتی حق اتباعی. درست وقتی که پیروی و تابعداری بکنند، اون کتاب بهشون میگه به نبی خاتم و به کتابش ایمان بیاورید. خب یا بنی اسرائیل، از اون آیه 47 و 48 و قبل از اون تقریبا 12-13 رکوع پیش، از اونجا که شروع شده تا اینجا بحثی روی سخن با بنی اسرائیل بود. نعمت هایی که خدا بر اونها عنایت داشت، ابتداءً بر پدران اونها، بعداً ناسپاسی هایی که اونها کردند، بعد از اون شبهات اونها جواب داده شد، تا اینجا بحث یهود و بنی اسرائیل بود. در پایان دوباره همون تذکر، این عرض کنم که معلوم میشه تذکر بسیار مهم و مؤثری هست. کلام آغاز شد با همین تذکر، پایان هم میابد با همین تذکر. ای یهودی ها، همه شبهات شما جواب داده شد، همه ناسپاسی های شما هم بیان شد، فسادات و خباثت های شما در گذشته و در زمان نزول قرآن هم بیان شد. دوباره به شما یادآوری میشه خدا بر شما خیلی احسان کرده، لذا شما از این رب محسن از دستور او سرپیچی نکنید، به پیامبر آخری او ایمان بیاورید. معنا و خلاصه این آیه این هست. الله می فرماید یا بنی اسرائیل، ای فرزندان یعقوب، اذکروا نعمتی التي انعمت علیکم، یاد کنید شما نعمت من را، اون نعمتی که من بر شما احسان کردم، و بالخصوص این نعمت که و انی فضلتکم علی العالمین، من شما را فضیلت دادم، برتری دادم بر همه عالمیان زمانتون. واتقوا، بعد از ذکر نعمت تخویف اخروی، اونها را میترساند اگر شما تبعیت نکردید این عذاب و این بلا برای شما هست. واتقوا یوما، بترسید از آن روزی که لا تجزی نفس عن نفس شیئا، هیچ نفسی از نفس دیگر چیزی را دفع نمی کند، ولا یقبل منها عدل، و از آن نفس هیچ رشوهی هم قبول نمیشه، ولا تنفعها شفاعت، و به اون نفس هم شفاعت سودی نمیده، فایده نمیده، ولا هم ینصرون، و آنها یاری هم نمیشوند اون نفوس. پس این آیه قبلا تفسیر شده، این تکرار اون تذکر است، اول و آخر، که هدف دلسوزی، هدف خیرخواهی هست. و اذ ابتلا ابراهیم ربه، بعد از اینکه الله عزوجل نعمتها را بر بنی اسرائیل زیاد فرمود و همچنین ناسپاسی ها و فسادات اونها و شبهات و اشکالات اونها هم جواب داده شد، مجدد اونها را دعوت دادم به اینکه نعمت خدا را یاد کنند و از خدا بترسند و به نبی خاتم ایمان بیاورند. حال و اذ ابتلا ابراهیم ربه، این یک مقدمه هست، تمهیدی هست برای اثبات رسالت. کسی بپرسه خب رسالت این پیغمبر را چطور ثابت میکنید؟ از کجا بدونیم این رسول خداست؟ الله عزوجل در اینجا دلائل را ذکر میفرماید. ذکر و یاد ابراهیم میاد. ابراهیم شخصیتی هست که همه قبولش داشتند، بالخصوص سه گروهی که در مقابل مسلمانان بودند. یهود هم ابراهیم را قبول داشت، یهود میگفت ما ابراهیمی هستیم. مسیحی هم ابراهیم را قبول داشت، میگفت که ما ابراهیمی هستیم. مشرکین که خب ادعای ارث داشتن میگفتن ما هرچی داریم از ابراهیم داریم. لذا الله عزوجل توسط این بنده صالح
که مورد قبول همه این گروه ها هست، گروه های گمراه، یهود، نصارا، مشرکین. الله عزوجل درباره ابراهیم ذکر می فرماید که ابراهیم چگونه خانه کعبه را بنا کرد و اونجا چگونه دعا کرد برای پیغمبری که بعداً بیاد و مبعوث بشه، و بعداً چگونه ابراهیم علیه السلام دعایش قبول شد. لذا اگر ابراهیمی هستی، این نتیجه دعای ابراهیم. ابتداء الله عزوجل مقدمتا از ابتلاعات ابراهیم می فرماید و اذ ابتلا ابراهیم ربه. یاد کنید زمانی را که امتحان کرد ابراهیم را ربش. امتحان کرد با چی چیزی؟ به کلمات، با کلماتی، با یه سری چیزهایی. فاتمهن، این نتیجه امتحان، همه را کامل کرد. ببینید این را خدمت شما عرض کردم که در این بخش دلیلی هست بر صداقت رسول الله صلی الله علیه و سلم. اولین دلیل اینه که بیتی که ابراهیم و اسماعیل بنا کردند و بعد از اون دعا کردند خدایا وابعث فیهم رسولا من انفسهم، در میان کسانی که اطراف این بیت زندگی میکنند رسولی بفرست از میان خودشون. مصداق اون دعا محمد صلی الله علیه و سلم هست. این یک. دوم، تمام انبیایی که شما اونها را اجداد خودتون میدانید، ابراهیم، اسماعیل، اسحاق، یعقوب و دیگران، داعی توحید بودند، چنانچه در آیات آینده دعوت اونها ذکر میشه. این و همه داعی توحید بودند و از شرک بیزار بودند. این پیامبر عیناً همون دعوت را سر گرفته، همون دعوت را داره ادامه میده، به سوی توحید دعوت میده و از شرک بیزار هست. لذا محمد صلی الله علیه و سلم که بر مسیر اونها قرار گرفته، شما به او چرا ایمان نمی آورید؟ لذا اینها در واقع چی هستند؟ در واقع دلائلی که این پیغمبر بر حق است. اما اینجا میخوام بحثی بکنم، عرضی بکنم که این کلماتی که خداوند به وسیله اونها ابراهیم را امتحان کرد، این کلمات چی بودن؟ مفسرین چیزهای مختلفی نوشتن. بعضی نوشتن خصال عشره، 10 چیز هستند از خصلت ها که در حدیث شریف آمدند. مثلا اعفاء اللحیه، ریش گذاشتن، قص الشوارب، سبیل زدن، حلق العانه، زیر ناف را حلق کردن، زیر بغل را حلق کردن، عرض کنم خدمت شما ختنه کردن، اینا جز خصلت ها ابراهیم. ناخن ها را گرفتن و فرق سر وسط سر را دو نصف کردن و غیره. مزمزه، استنشاق، 10 تا از خصال آمدن. مشرکین مکه بر اینا خیلی پایبند بودند. اما مشایخ ما میگویند اینها، خیلی از اینها هستند جز مستحباتند، بعضی ها هستند جز سننند، بعضی هستند مثل ختنه جز واجباتند، ولی اینها نیستند. اینها را هر کسی انجام میده، مشرکین مکه هم انجام میدادند. اون چه که ابراهیم را الله عزوجل امتحان کرد و ابراهیم سرفراز بیرون آمد، اونها هستند در واقع امتحانات سخت ابراهیمی که در قرآن هم هستند، در کتابهای دیگه هم هستند. مثلا ابراهیم به خاطر توحید و به خاطر یکتاپرستی و در راستای رد شرک در آتش انداخته شد. استقامت کرد، مثل مرد ایستاد، عقب نشینی نکرد، گفت بیندازید تو آتش. آتش هم مخلوق خداست. این هست اون چیزی که الله عزوجل ابراهیم را امتحان کرد.
ابراهیم به خاطر توحید وطن خودش را ترک کرد. عراق بابل بود جای اصلیش، اصلا تمام خانه و کاشانه و بلاد خودش را ترک کرد، هجرت کرد. بعد زن و بچهش را آورد به شام، به فلسطین. یک گروه از زن و بچهش را برد به مکه مکرمه تا این دوتا بیت را آباد بکند، بیت المقدس و بیت الله الحرام. لذا ابراهیم علیه السلام ترک وطن کرد. سوم، ابراهیم علیه السلام به خاطر دستور خدا و اون امتحانی که خدا کرد فرزند خودش را قربان کرد. پس اینها هستن قربانی. هم قربانی مالی، قربانی مالی اینه که مهمان آمد به خانهش، هر چی که بود برای مهمان برد، همون که فرشته ها آمدن. قربانی جانی، خودش تو آتش افتاد. قربانی اهل و اولاد، زن و بچه خودش را هم آواره کرد و هم برای کشتن و ذبح کردن بچه آماده شد. لذا نوشتند علامه اندلسی که قول عاشر، چند قول اینجا گفته قول دهم اینه که مبتلاه به فی ماله و ولده و نفسه. امتحان ابراهیم چیه؟ اون امتحانی که خدا امتحانش کرد در رابطه با مالش، درباره فرزندش، درباره خودش. در همه این امتحانات سرفراز شد، موفق شد. فسلم ماله للضیفان، مالش را تسلیم کی کرد؟ مهمان. و ولده للقربان، یا قربان، بچهش را تقدیم چی کرد؟ قربانی کردن. و نفسه للنیران، و خودش را برای آتش. و قلبه للرحمن، قلبش را برای رحمان، به خودش را به خدا داد، قلبش فقط برای الله میتبید. فاتخذه الله خلیلا، یا خلیل الرحمن، خدا اون رو خلیل قرار داد به خاطر اینکه همه چیز را فدا کرد. پس مراد از ابتلا این امتحانات سخت هستند. الله می فرماید وقتی که امتحان کرد ابراهیم را ربش با کلماتش، فاتمهن، اونها را تکمیل کرد، یعنی سرفراز شد، موفق شد. بعد از اینکه موفق شد الله بهش چند انعام داد. انعام اول، قال انی جاعلک للناس اماما، گفت ای ابراهیم من تو را قرار میدهم برای مردم امام. امام یعنی پیشوای دینی. مراد از امامت نبوت است. مراد از امامت چیه؟ نبوت است. ما عرض کنم که امامت دیگری نداریم که جا کسی مراد بگیرد. انبیا همه امامان بودند، همه انبیا پیشوایان بودند. امام یعنی پیشوا. امامت به عنوان یک درجه، یک جایگاهی که بگیم بعد از نبوت است، در دین اسلام شناخته شده نیست. هیچ جای ذکری از امام نیست بغیر از همین آیه. این آیه از سیاق و سباق معلوم میشه که ابراهیم را الله عزوجل چی قرار داد؟ نبی قرار داد. مفسرین هم همه اینو گفتند که مراد از امام نبوت است. ببینی علامه اندلسی میفرمه والمراد بالامام ها هنا النبی، ای صاحب شریعت متبع. مراد از امام پیغمبر هست، پیغمبری هست، کسی که صاحب شریعت باشه، کسی که متبع باشند و بقیه مردم متبع باشند. همونطور که امام همه از امام پیروی میکنه، یک امامی نماز میده شما را، او متبع است، شما مقتدی هستی پشت سر او، متبع هستید. با قیام او قیام میکنید، با رکوع او رکوع میکنید، با سجده او سجده میکنید. پس امام به معنی پیشوا است. و علامه آلوسی فرموده که فالمتبادر من العهد الامامه، مراد از عهد چی هست؟ امامت است. خداوند فرمود لا ینال عهدی، امامت و لیست هی هنا الا النبوت. امامت بغیر از نبوت به معنی چیزی دیگه نیست. لذا مراد از امامت همون نبوت است. الله عزوجل فرمود ای ابراهیم من شما را به عنوان امام قرار میدم، یعنی به عنوان پیغمبر.
ابراهیم علیه السلام دید یه انعام بسیار بزرگی هست. سبحان الله، هر کسی انسان را الله اینطور درست کرده که به فکر اولادش هم است. ابراهیم میگه خدایا و من ذریتی، از اولاد من چی؟ میگن در دنیا کسی اگه دیندار است دلش میکشه که بچه هایش هم دیندار باشن. کسی اگه بر یک منصبی قرار گرفته دلش این تمنا را داره که بچه من هم بعد از من بیاد به همین منصب قرار بگیره. کسی توی اداره استخدام میشه، کم کم داره بازنشست میشه، هی تلاش میکنه بچه من همین اداره بیاد کار بکنه. کسی یه راه شغل خوبی را احساس میکنه، بچهش را به همون مسیر میبره. لذا ابراهیم به این نتیجه رسید که بهترین چیز دینداری هست و این خلافتی هست که خدا داده. لذا فوراً برای فرزندانش، برای اولادش، برای ذریهش هم از خدا خواست. الله عزوجل چی فرمود؟ لا ینال عهدی الظالمین. این عهد من یعنی چی؟ امامت نبوت. این نبوت به ظالمین نمیرسه. یعنی به چی؟ به کسانی که گناه بکنه. از اینجا علما استنباط کردن بر عصمت انبیا، یعنی کسی که گناهکار باشد، کسی که در زندگیش ظلم باشه، او نمیتونه پیغمبر بشه. کسی میتونه پیغمبر بشه که او گناهی کرده نباشد. لا ینال عهدی الظالمین. پس مراد از این عهد همون نبوت است. خب بالاخره ابراهیم علیه السلام را خدای عزوجل فرمود از اولادت همونهایی که گناهی مرتکب نشوند. بعد از آن ابراهیم علیه السلام مقداری در رابطه با ابراهیم عرض می کنم خدمت شما تا اینکه این آیات را بهتر بفهمید. ابراهیم علیه السلام از عراق هجرت کرد، به طرف شام آمد. در مسیر مصر آمدن. یه پادشاه ظالمی بود. اون پادشاه ظالم زنان مردم را به زنان مردم تعرض میکرد، جنایت و خیانت میکرد. ابراهیم و ساره بودند، لوط هم برادرزادش با اونا همراه بود. ابراهیم متوجه بود به ساره، گفت که تو این دنیا به هر حال مسلمان ما همین 2-3 نفریم، از نظر دینی ما با هم برادر و خواهریم، لذا میگیم که با هم برادر و خواهریم، چون برادر و خواهر دینی هستیم. اونجا وقتی که پادشاه میخواست که تعرض بکند، گفت شما با هم دیگه چه نسبتی دارید؟ گفت خواهر و برادریم. لذا شاید قانون اصولی چیزی داشت که با برادر و خواهر کار نداشت، تعرضی نکرد. و بعد یک کنیزی به حضرت ساره رضی الله عنها دادن که اون کنیز هاجر بود. ساره وقتی که دید که ابراهیم از او فرزندی نداره، هاجر را به عقد ابراهیم در آورد. اینجا که آمدن در شام، در فلسطین ساکن شدن، الله عزوجل از هاجر اسماعیل را داد. اسماعیل بزرگترین فرزند ابراهیم است. بعداً حضرت ساره دیگه هوو بودن، تحمل نکرد هاجر را، با هم زندگی میکردن. بالخصوص اولادی نداشت و هاجر را خدا اولادی داد، مورد توجه و مورد محبت ابراهیم بود. لذا نتونست تحمل بکنه و مجبور کرد ابراهیم هاجر و اسماعیل را از اینجا ببرد. خدای عزوجل دستور داد که اینها را به کجا ببرد؟ به سرزمین حجاز، به مکه مکرمه، به اون وادی لم یزرع. اونجا برد هاجر و اسماعیل را گذاشت. الله دستور داد همینجا بگذار برگرد. ابراهیم گذاشت و برگشت. خیلی سخت بود تا اینکه اون داستان مفصل، اسماعیل از تشنگی داشت که گریه میکرد، حضرت هاجر بین صفا و مروه فرار میکرد که جایی که اسماعیل از چشمانش عرض کنم که مخفی میشد، فرار میکرد وسط اون 2 تا کوه.
و باز چشمش به اسماعیل دوخته بود، چشمش به اطراف بود کجا آبی هست. اسماعیل اونجا گریه کرد، دست و پا زد، از زیر پایش چشمه جاری شد، زمزم. بالاخره هاجر آمد و این چشمه هی بیشتر شد و بیشتر، این لذا مال این مادر و فرزند شد. بعد یک قوم دیگه که اونها چادر نشین بودند، عرض کنم که جرهم یا نام دیگری دارد، اونها آمدن اینجا و دیدن آبی هست. اونها هم به خاطر همین آب اینجا زندگی کردن. ابراهیم بعدن که متوجه شد خوشحال شد که فرزند و همسرش از تنهایی در آمدن. خلاصه اسماعیل علیه السلام کم کم بزرگ شد و زنی از همون قبیله گرفت. علی ای حال ابراهیم علیه السلام اینجا به شام برگشت. بعد از مدتی دوباره آمد اینجا، به مکه آمد دیگه، میرفت سر میزد به هر دو زن و بچهش. اینجا که آمد این زمان اسماعیل بزرگ شده بود، 7-8 ساله بود، بسیار نازنین بود، بسیار دوست داشتنی بود و پدر که می آمد با پدر بیرون می رفت، خوشحال بود پدر، تا اینکه الله عزوجل دستور داد اینه برای من قربان کن. 3 بار در خواب دید. اینا انشاءالله می خوانیم اون آیات را، تفصیلش را. الله عزوجل فدیه‌ای بعد از اینکه ابراهیم کارد را بر گردنش کشید، الله فدیه‌ای عوضش داد، کبشی قوچی از بهشت فرستاد. ابراهیم در این امتحان کامیاب شد. بعد از اون الله عزوجل دستور داد به ابراهیم که خانه من را بنا کن، خانه کعبه را. اصل موضوع این آیات اینه. ابراهیم علیه السلام خانه کعبه را بنا کرد، اما اولین بانیش ابراهیم نبود. ابراهیم علیه السلام دومین بانیش بود. خانه کعبه را حضرت آدم علیه السلام بنا کرده بود. اون زمان همون زمان طواف کرد و حج هم انجام داد آدم علیه السلام. و حتی بعضی از مفسرین میگویند که قبل از آدم بوده، غالبا این خانه کعبه را فرشتگان درست کردند. لذا ان اول بیت وضع للناس للذی ببکه، خانه کعبه را اولین خانه ای هست که برای مردم، برای عبادت مردم تعیین شده. لذا این خانه کعبه اون زمانی که بنا شده بود، بعد از اون زمان با گذشت زمان و طوفان ها از بین رفته بود. اون پایه هایش بود، اون پایه هایش بود و این پایه ها را یک کبه از گل و یک ارز کنم که مجموعه از خاک و گل گرفته بود زیر اون پایه های اصلی که از زمان آدم بود، هنوز باقی مانده بود. لذا ابراهیم وقتی که دستور یافت که خانه کعبه را دوباره تجدید بنا بکند، در روایت ها میاد که جبرائیل امین آمد و دستور داد اون از کنم که کبه گل را بردارند، خاک را بردارند، از زیر اونها پایه های خانه کعبه پیدا کردند. دستور داد بر همان قوائم، بر همان پایه های اولی این خانه را بنا بکنند. ابراهیم علیه السلام بر همان پایه ها خانه کعبه را بنا کرد و اون دعایی که اینجا می آید دعاها را خواند، دعاها را می خوانیم. بعد از این ابراهیم علیه السلام رفت و مسجد الاقصی را بنا کرد. مسجد الاقصی را معروف از حضرت سلیمان بنا کرد. حضرت سلیمان عرض کنم که تجدید بنا کرد، توسعه داد، شیکش کرد، زیباترش کرد. مثل این که حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه مسجد النبی را میگن درست کرد. خب رسول الله درست کرد، حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه را زیباتر و توسعه داد. سلیمان هم همچنین. روایتی هست ابوذر رضی الله تعالی عنه پرسید یا رسول الله، اولین مسجدی که بنا شد کدوم مسجد بود؟ رسول الله فرمود مسجد الحرام. فرمود بعد از اون مسجد الاقصی. فرمود بین اینها چقدر فاصله است؟ فرمود 40 سنه، 40 سال فاصله هست. هر دو را حضرت ابراهیم بنا کرد. ابراهیم مسجد الحرام را درست کرد، 40 سال بعد مسجد الاقصی را درست کرد. مسجد الاقصی قبله فرزندان ابراهیم بود از اسحاق، قبله اسحاق بود، قبله یعقوب بود، قبله بنی اسرائیل بود. و
عرض به خدمت شما که مسجد الحرام قبله فرزندان ابراهیم بود از اسماعیل، لذا دو تا قبله برای عبادت خدای عزوجل داشت، اون فرزندانش اونجا و این فرزندانش اینجا. لذا در اینجا اون داستان است. الله می فرماید و اذ جعلنا البیت مثابة للناس، ابتدا فضائل خانه کعبه، زمانی که ما قرار دادیم بیت الله را مثابة للناس، یعنی مقام رجوع مردم. مثابه این تای مبالغه هست، بار بار رجوع، بار بار بازگشت. یعنی خدای عزوجل این بیت را چنان دلنشین قرار داده که در دل مردم جای دارد. کسی یک بار دیده دوباره نمیتونه که نره نبیند، بار بار میره. کسی یک بار دیده پیش او یادش میکنه گریش میاد، از بس که در قلبش جا داره. این روزها وقتی که مردم کلیپ های بیت الله را میبینند که کسی نیست که طواف بکنه، مردم زار زار گریه میکنند. این از همون محبت است. لذا الله عزوجل بیت الله را مثابة للناس قرار داده، یعنی بار بار رجوع. تو دوست داری سال 2 بار بری، سال 3 بار بری، هر سال حج بری، اینقدر محبوب دلها شده. لذا این ویژگی را، این خاصیت را الله گذاشته. و اون کسی که نسبت به این بیت این محبت را ندارد، این عشق را ندارد، این علاقه را ندارد، حتی یک بار به حج نرفته و شرایط حج را هم دارد ولی دلش نمیخواد بره، این تو ایمانش باید تجدید نظر بکنه، ایمانش مشکل داره. الله این بیت را این گونه قرار داده که بار بار آدم اونجا بره رجوع بکنه. لذا الله میفرمه مثابة للناس، یعنی مقام رجوع بار بار مردم. و امنا، و الله این را امن قرار داده. دعا بکنید که الله عزوجل این مریضی را، این طاعون را، این وبای کرونا را از بین ببره، که انسان برای هیچ چیز دلش اونقدر نمیسوزه، اینکه به هر حال محله های عبادت، مراکز عبادت خالی شدند و احساس خطر است. در روایت ها میاد اون سالی که خانه کعبه طواف نشه، بعضی میگن یعنی حج انجام نمیگیره، اون سال قیامت برپا میشه، وقتی که مردم کلا طوافش را ترک بکنن. الان اگرچه الحمدلله طواف هست، از اون مطافی که اونجا یه مقدار ازدحام میشه اونجا نمیگذارن، از بالا و از طبقات دیگه طواف هست، مردم طواف میکنند و هیچ لحظه ای نیست که طواف نباشد. لذا الله میفرماید ما این خانه را محل رجوع بار بار مردم و امن قرار دادیم. و الله دستور داد واتخذوا من مقام ابراهیم مصلا، بگیرید مقام ابراهیم را مصلا بگیرید، یعنی جای نماز بگیرید. اون جایی که ابراهیم، آثار قدم ابراهیم است، اونجا نماز بخوانید. رسول اکرم صلی الله علیه وسلم بعد از طواف در مقام ابراهیم 2 رکعت نماز میخواند. بعضی ها عرض کنم که از این آیه استنباط میکنم برای اینکه یادگارهایی که از صالحین باشند میشه اونها را سجده کرد. مقام ابراهیم را خدا فرموده اونجا نماز بخوانید، لذا یک صندلی اگر از یکی از بزرگان مونده میتونه این را همیشه زیارت بکنیم، اونجا سجده بکنیم. یک سنگی، یک نمادی، یک یادگاری، قبری که اینها از یادگارهای گذشتگانش میشه که اونا چی بکنیم؟ سجده بکنیم، اونجا دعا بکنیم، اونجا تبرک بدیم، در حالی که این قیاس مع الفارق است. نمیشه که در مسائل عبادی بر چیزی ما قیاس بکنیم. الله عزوجل مقام ابراهیم را که اونجا نماز میخوانیم خدا دستور داده، در قبرهای دیگه خدا دستور نداده. رسول الله لعنت فرمودن یهود و نصارا را که قبور انبیایشون را به عنوان سجدگاه استفاده کردند. کجایید شما چنین قیاس مع الفارقی میکنید؟ لذا الله میفرماید
و عهدنا الى ابراهیم و اسماعیل، ما به ابراهیم و اسماعیل توصیه کردیم، دستور دادیم. عهدنا، عهد، کلمه عهد در زبان عربی وقتی که متعدی بشه با اله به معنای توصیه و امر میاد. عهدنا الی ابراهیم یعنی توصیه کردیم، امر کردیم ابراهیم و اسماعیل را. چنانچه این مطلب را آلوسی نوشته العهد اذا تعدی به اله، عهد وقتی که با اله متعدی بشه یکون به معنی توصیه و یتجوز به عن الامر، به معنی توصیه میشه و معنیش کنایه از امر میشه. لذا عهدنا یعنی امرنا ابراهیم و اسماعیل، ما به ابراهیم و اسماعیل چه دستور دادیم؟ ان طهرا بیتیا، این که خانه من را، اینجا تشریفی اون بیت است، خدا به خودش نسبت میده. اضاف البیت الى نفسه، الله این بیت را به خودش، در حالی که خدا از مکان و از خانه و از کاشانه پاک است، ولی این را به سوی خودش نسبت میده به خاطر شرف این، جایگاه این. اضاف البیت الى نفسه اضافه تشریف و تکریم، به خاطر شرف و کرامت اینجا. و هی اضافه مخلوق الى خالق و مملوک الى مالک، این اضافه بیت مخلوق است، اون را ابراهیم درست کرد، مخلوق خداست، ولی الله عزوجل مخلوق را به خود نسبت داده. الله می فرماید ان طهرا بیتیا، اینکه شما پاک بکنید خانه من را ظاهرا و باطنا. پاکی ظاهری مشخصه، باطنی پاکی چیه؟ اونجا شرک نشه، اونجا غیر الله طواف نشه، غیر الله سجده نشه. الله می فرماید ان طهرا بیتی للطائفین، اینکه پاک بکنید خانه من را برای کسانی که طواف میکنند، والعاکفین، طائفین شما بنویسید آفاقی ها، عاکفین اهل مکه. منظور از طائفین کسانی که از اطراف دور میزنند و میاند، عاکفین کسانی که اینجا در مکه مقیمند. برای اینها پاک بکنی که اینجا بیان، اینجا من طواف بکنن، من سجده بکنن. و رکع السجود، و هم چنین رکوع کنندگان و سجده کنندگان، برای اینها خانه من را پاک بکنید. لذا ابراهیم و اسماعیل پدر و پسر خانه را آماده کردند و بعد میخوانیم انشاءالله در سوره حج که الله تعالی به ابراهیم دستور داد و اذن فی الناس بالحج، برو الان روی کوه بیست، مردم را فریاد بزن بیایید مردم به سوی خانه خدا اینجا حج بکنید. بعد از اون الله عزوجل دعای دیگر ابراهیم را ذکر میکنه. ابراهیم دعا کرد، گفت خدایا الان که اینجا خانه درست شد، عبادت خانه درست شد، مردم برای عبادت می آیند، به اهل اینجا، به باشندگان اینجا خدای رزق و روزی بده، ثمرات بده، انواع میوه ها بده، چون واقعا نیاز به دعا بود. اونجا هیچ چی نبود، وادی لم یزرع، بغیر از تعدادی کوه و رودخانه چیزی دیگه نبود. اونجا محل کشت نبود، محل کشاورزی نبود، محل دامداری نبود. الله عزوجل دعای ابراهیم را چگونه قبول کرد؟ امروز اون چی که از خوراکی ها در مکه میبینید تمام دنیا نمیبینید، از همون روز اول الله عزوجل آباد کرد. الله میفرماید و اذ قال ابراهیم رب اجعل هذا بلدا آمنا، زمانی که ابراهیم گفت بار اله قرار بده این را شهر آمنی، ایذا امن، اینجا هیچ وقت جنگ و درگیری نباشد، اینجا فقط امنیت باشد. وارزق اهله من الثمرات، و بار اله رزق بده اهل و عیال اینجا را، اهل اینجا را، باشندگان اینجا را، من الثمرات از انواع میوه ها. چه کسانی را؟ من آمن منهم بالله والیوم الاخر، رزق بده اونهایی را که ایمان به خدا و روز آخرت دارن.
ببین ابراهیم علیه السلام الان معلوم میشه محتاطانه دعا میکنه. چرا؟ به مؤمنین رزق بده. چون قبلا ابراهیم برای اولادش دعا کرد، خدا فرمود نه، گناهکاران نه، لا ینال عهدی الظالمین. ابراهیم دیگه فکر کرد که حتما رزق هم به غیر مؤمنین نمیده، به همین خاطر احتیاطاً برای اهل ایمان دعا کرد، مطلق برای انسان ها دعا نکرد. اما الله عزوجل به او فهماند که مسئله رزق روزی مخصوص اهل ایمان نیست. قال و من کفر، هر کسی که کفر بکند هم فامتعه قلیلا، در دنیا به از کنم مدت اندکی به او هم من بهرهگیری میدم، استفاده میدم، به او رزق روزی میدم، به او متاع و کالای دنیا میدم. یعنی مال چی نیست؟ مال اهل ایمان نیست. بس از اینجا معلوم میشه که ابراهیم علیه السلام از کنم که دعا را از روی چی احتیاط میکرد. بله، چرا؟ چون فکر میکرد که همان گونه که امامت و نبوت مخصوص اهل ایمان است، حتما رزق هم مخصوص اهل ایمان است. لتخصیص الرزق من المؤمنین کما خصص الامامت بهم. فکر میکرد رزق هم به مؤمن اختصاص داره. الله فرمود نه، و من کفر فامتعه قلیلا ثم اضطره الى عذاب النار. ایمان اگر نیاورد ایام مختصری به اونها من اینجا متاع میدم، قلیل. الان کافر هر اندازه داشته باشه، تمام سرمایه های زمین در اختیارش باشه، تمام خزائن و تمام معادن به دستش باشه، بازم قلیله در مقابل آخرت. سپس من اون را میبرم، مجبورش میکنم الى عذاب النار، به عذاب النار در آخرت. پس اینجا خدا به ابراهیم چه مسئله را گوش زد کرد؟ فنبه سبحانه و تعالی على ان الرزق نعمت دنیویه. خدا متنبه فرمود، گوش زد فرمود که رزق نعمت دنیوی هست، تعم المؤمن والکافر، مال مؤمن و کافر است، شامل مؤمن و کافر میشه. بخلاف الامانت و التقدم فی الدین، بیضاوی گفته بخلاف امانت و نبوت در دین که اون مال مخصوصی کی هست؟ مؤمن است. و بئس المصیر، وقتی که به آتش ببرم، جهنم ببرم، خیلی مسیر بدی هست، شدت نار. و اذ یرفع ابراهیم القواعد، دعای سوم ابراهیم علیه السلام عرض کنم که قواعد بیت را، اساس بیت را بلند می کند. ببینید اینجا هم اشاره هست که ابراهیم علیه السلام اون بنای آدم علیه السلام را یا بنای فرشتگان را ادامه داد. یرفعو، معلوم میشه که اون قواعد از قبل بود، اون قواعد را فقط چی میکرد؟ بالا برد، اونها را از کنم که ادامه داد، امتداد داد. خب حال در این دعا اخلاص این مرد بزرگ الله عزوجل به همه اخلاص نصیب بفرماید. کار باید برای خدا باشد. الله می فرماید و اذ یرفع ابراهیم القواعد من البیت و اسماعیل، زمانی که بلند می کرد ابراهیم قواعد بیت را، ستونهای بیت را، اساس بیت را، و همچنین اسماعیل. یقولان اینجا مقدر است، هر دو می گفتن ربنا تقبل منا، بار اله قبول بفرما از ما، دغدغه قبولیت است. انک انت السمیع العلیم، همانا بار اله تو میشنوی دعاها را، سمیع دعاها را، العلیم میدانی احوال قلب را، ما برای تو انجام داریم میدیم. و بعد تتمه این دعا ربنا واجعلنا مسلمین لك، بار اله هر دوی ما را قرار بده، دو تا بنده تسلیم برای خودت
که تسلیم دستورات تو باشیم و من ذریتنا و همچنین از نسل ما، از اولاد ما، امتا مسلمتا لک، یک گروهی، یک امتی که تسلیم بشه برای تو هم قرار بده. و ارنا مناسکنا، بار اله به ما مناسک ما را نشون بده، یعنی قواعد حج را، چون خانه کعبه برای حج است، قواعد را به ما نشون بده، دستورات را، مناسک حج را. و توب علینا، بر ما رجوع کن، بر ما رجوع کن. ببینید مراد از توبه، توبه خواص الخواص است. یکی توبه ما عموم مردم است، توبه ما از چی هست؟ از گناهان است که خدا به ما را ببخشد. اما توبه خواص الخواص برای چی است؟ برای رفع درجات است. آلوسی فرموده و توبه خواص الخواص لرفع الدرجات و ترقی فی المقامات، یعنی از خدا درجات و جایگاه رفیع میخواهم. و توب علینا انک انت التواب الرحیم، بار الها تو تواب هستی، بار بار به بندگان رجوع میکنی و خیلی مهربانی. و دعای آخر ابراهیم علیه السلام بعد از اینکه برای رزق روزی اونها دعا کرد، برای اخلاص خودش دعا کرد، برای اینکه او چی باشد، از به خدمت شما که الله عزوجل از او قبول بفرماید، برای این دعا کرد. و همچنین برای مناسک حج و قواعد حج دعا کرد. در آخر دعا میکنه خدایا در میان این ملت، الان اونجا شهری درست شد، اونجا مجموعه درست شد، آبادی درست شد، خدایا پیغمبری هم در میان اینها مبعوث بگردان که از خودشون باشد. و اون پیغمبر نتیجه اون دعا همین محمد هست صلی الله علیه و سلم که از ذریه ابراهیم است، از ذریه اسماعیل است. لذا چه دلیلی میتونه از این بزرگتر باشه؟ لذا الله می فرماید ربنا وابعث فیهم رسولا منهم، بار الها مبعوث بگردان در میان اینها، قائم بگردان در میان اینها، رسولا منهم، رسولی که از اونها باشد، از خودشون باشد، یتلو علیهم آیاتک، فریضه الرسول، چنان رسولی که آیات تو را بر آنان تلاوت بکند، و یعلمهم الکتاب، و این رسول آنها را کتاب تعلیم بده، والحکمت، و حکمت را یعنی تفسیر کتاب، تبیین کتاب، سنت، و یزکیهم، به وسیله آن کتاب و سنت آنها را تزکیه بکند، آنها را پاک بکند، هم پاکی ظاهری هم پاکی باطنی، هم ظاهرشون را پاک بکند از همه آلودگی ها، راه پاکی را نشون بده، و هم باطنشون را از شرک، از کفر، از تمام اخلاق رزیله و فاسده، و یزکیهم، اونها را تزکیه بکند. انک انت العزیز الحکیم، خدای تو غالب هستی، هر کاری میتوانی بکنی، اما حکیم هستی، هر چی میکنی با حکمت انجام میدهی. پس ببینید داستان ابراهیم خودش مقدمه بود برای اثبات این رسول، برای اینکه این رسول همون رسول موعود است، همون رسول مطلوب در دعای ابراهیم خلیل است. پس ای یهود، ای مسیحی، ای کسی که خودت را متبع ابراهیم مینامی از مشرکین مکه، اگر شما واقعا ابراهیمی هستید، خب اینم نتیجه دعای ابراهیم. یا اینکه ادعا نکن من ابراهیمی هستم، یا بیا به این پیغمبر خاتم ایمان بیاور. حال بعد از این خدای عزوجل ترغیب میده به ایمان به این نبی خاتم، نبی آخر الزمان، خاتم الانبیاء. الله عزوجل میفرماد و من یرغب عن ملت ابراهیم الا من صفح نفسه، چه کسی اعراض میکند، روی گردانی میکند از دین ابراهیم، از ملت ابراهیم، از آیین ابراهیم، مگر کسی که صفح نفسه، نفس خودش را سفیه بگرداند، نادان، یعنی نفس خودش را جعل نفسه مهانتا و ذلیلتا، نفسش را ذلیل بکند. ببین ملت ابراهیم اینه که اینجا بیان شد، اولا توحید،
و بعد از آن ایمان به رسولی که ابراهیم طلبش کرد. و الله عزوجل میفرماید ولقد اصطفیناه فی الدنیا، همانا ما اون ابراهیم را برگزیدیم در دنیا. و انه فی الاخرة لمن الصالحین، و اون در آخرت هم از صالحین است، از بندگان صالح خدای عزوجل است. اذ قال له ربه اسلم. ببینید اینجا این نکته جدیدی برای یهود و نصارا بیان میشه. یهودی ها و نصرانی ها هر یکی ادعا داشت ابراهیم مال ماست. یهودی ها میگفتن ابراهیم یهودیه، مسیحیان میگفتن که ابراهیم نصرانیه. نه تنها درباره ابراهیم، درباره اسحاق، درباره یعقوب، درباره همه پیغمبران. حتی میگفت که یعقوب ما را دستور داده که ای فرزندان من از دین یهودیت خارج نشوید. در این آیات ثابت میشه که دین ابراهیم هم اسلام بود، دین اسحاق هم اسلام بود، دین اسماعیل هم اسلام بود، دین یعقوب هم اسلام بود. اسلام یعنی تسلیم شدن در مقابل الله. این واژه یهودیت بعدا درست شد. الله در آیات دیگه میفرماید ما کان ابراهیم یهودیا ولا نصرانیا. ابراهیم نه یهودی بود نه نصرانی بود، ولکن کان حنیفا مسلما. اون مسلم بود، یک سو به دین اسلام بود و از بقیه ادیان بیزار بود. مسلم، مخلص، تسلیم. و این پیغمبر هم دینش اسلام است. پس ادعاهای همه شما پوچ، اساسی ندارد. آیا مگه شما بودید که یعقوب فرزندانش را وصیت کرد؟ چرا دروغ میگید برای یعقوب؟ ام کنتم شهدا اذ حضر یعقوب الموت؟ وقتی که مرگ یعقوب فرا رسید شما اونجا حاضر بودید؟ ببینید وصیت یعقوب را قرآن برای شما حکایت میکنه، نقل میکنه. هم وصیت ابراهیم و هم دین ابراهیم و هم دین یعقوب و وصیت یعقوب و اسحاق و اسماعیل و بقیه، همه و همه مؤید دین این پیغمبر است. اگر شما ضد و عناد ندارید، اصل اسلام نه یهودیت. این نکته را الله در آیات ما بعد بیان میفرماید. الله میفرماید اذ قال له ربه اسلم، وقتی که رب ابراهیم به ابراهیم گفت اسلم، ابراهیم خودت را تسلیم کن. ببینید اینها تمام پیش مقدمه اسلام است. اسلم یعنی چه؟ یعنی اسلم نفسك الى الله تعالی و فوض امرك الى الله. ای ابراهیم، به اسلام ما هم به همین معنا هست. نفست را به خدا بسپار. فوض امرك، امرت را هم به خدا بسپار. بعضی گفته اسلم به معنی اخلص، یعنی خالص برای خدا. اسلام را بعضی گفتن به این خاطر اسلام میگویند که در همه ادیان چی هست؟ شرک است، عبادت غیر الله است. در این فقط عبادت خداست، اخلاص است. الحمدلله علی نعمت الاسلام. شما امروز نگاه بکنید، قبلا هم این نکته ارزشمند را برایتون عرض کردم. شما امروز نگاه بکنید، تمام کسانی که مدعی دین هستند، چه دین آسمانی چه دین غیر آسمانی، یهودیت، مسیحیت، بودایی، زرتشتی، هندو، عرض کنم دیگران هستند، همه و همه توشون شرک است، توشون عبادت غیر خداست. یا نمادی را عبادت میکنه، یا صلیبی را عبادت میکنه، یا مریم و عیسی را عبادت میکنه، یا عزیر را عبادت میکنه، یا بتی را عبادت میکنه، یا گاوی را عبادت میکنه، یا خورشید عبادت میکنه، یا آتش را عبادت میکنه. یا بعضیا هستند که تبلیغات اونا تأثیر کرده در خود اینهایی که نام اسلامی دارند و مسلمان هستند، اینها هم غیر خدا را عبادت میکنند. تنها دینی که در اون دین یک تا پرستی است، فقط عبادت یک الله، در اون اخلاص است. اخلاص در عبادت، اخلاص در عبادت یعنی فقط خدا را خالصتا عبادت کردن. این فقط دین اسلام است و بس.
لذا الله می فرماید اذ قال له ربه اسلم، وقتی که ربش به او گفت تسلیم خدا شو، قال اسلمت لرب العالمین، من تسلیم شدم برای رب العالمین، همه چیزم مال رب العالمینه، طاعتم، عبادتم، راز و نیازم، دعایم، سجدم، رکوعم. و همچنین ابراهیم وصیتش هم همین بود، و وصى بها ابراهیم بنیه و یعقوب، به همین چیز وصیت کرد ابراهیم فرزندانش را و یعقوب همچین. چه وصیت کرد؟ ببینید از وصیت ابراهیم، عزیزانی که این صدا را میشنوید و ترجمه این آیات را گوش میکنید، قرآن بهترین ها را برای ما معرفی میکند. بهترین چیزی که یک پیغمبر برای فرزندانش میپسندد در قرآن ذکر شده، برای ما اون الگو هست. بهترین چیزی که ما هم برای فرزندان خودمون باید بپسندیم همین باشد، دین. هیچ سرمایه‌ای ارزشمندتر از آموزش دینی و اخلاقی برای فرزندان نیست. برای فرزندان خودتون برنامه ریزی بکنید، برای تحصیلات اونها، برای سواد اونها، برای دنیای اونها، برای ازدواج اونها، برای آینده اونها. اما قبل از هر برنامه ریزی برای دین و ایمان و اسلام و اخلاقشون برنامه ریزی بکنید. ببینید انبیا دغدغه دین دارند. آخرین لحظات من شما که بمیریم میگیم اون مغازه را این کار بکن، اون پاساژ را این کار بکنید، اون زمین زراعی را اینطور تقسیم بکنید، ماشین را چه کار بکنید، نمیدونم فلان مال را چه کار بکنید. اما ابراهیم دغدغه دین داره. اینا هم خوبه، ولی قبل از این برای دینشون وصیت بکنیم. در وصیت نامه هایی که می نویسیم دین را اولویت قرار بدیم. هر کسی که اینطور بنویسیم، هر کسی که منو دوست داره، فرزند من هست، تا روزی که زنده هست ذره ربش را ناراضی نکند، گناه نکند، معصیت نکند، نماز خودش را قضا نکند. این را وقتی که این وصیت به فرزند برسه، اونی که پدر را دوست داشته باشه وصیتش را هم عمل میکند. لذا ببینی وصیت انبیا را الله می فرماید و وصى بها ابراهیم و بنیه و یعقوب، وصیت کرد به همین چیز، به همین ملت اسلامیه، ابراهیم فرزندان خودش را و همچنین یعقوب، با این کلمات یا بنی، ای فرزندان من، ان الله اصطفى لكم الدین، همانا الله برگزید برای شما دین را، فلا تموتن الا وانتم مسلمون، نمیرید شما مگر اینکه شما مسلمان، یعنی تسلیم خدا بشید. پس ببین اونا وصیت به اسلام کردن، به اخلاص، به تسلیم شدن، به تعبیر دیگه به یکتاپرستی، فقط یک خدا را عبادت کردن. اسلام یعنی همین. شما چرا دروغ میگید؟ میگه یعقوب وصیت کرده ما یهودی بشیم. خیلی از یهودی ها میگفتن بیا اسلام دین حق است، میگفتن ما می آمدیم ولی جد امجد ما حضرت یعقوب وصیت کرده که ببینید غیر از دین یهودیت دیگه دین فرزندان ما نروند. الله می فرماید ام کنتم شهدا، آیا شما حاضر بودید، گواهی می دهید؟ اذ حضر یعقوب الموت، زمانی که موت حاضر شد برای یعقوب، یعنی وقت موت یعقوب فرا رسید، شما نبودید؟ گوش کنید که الله حاضر و ناظر تعریف می کند. اذ قال لبنیه ما تعبدون من بعدی، زمانی که گفت به فرزندانش، اول سوال کرد از فرزندانش، از اولادش در مصر، چی گفت؟ ما تعبدون من بعدی، ای فرزندان من بعد از من شما چی را عبادت میکنید؟ من بعدی یعنی بعد موتی، بعد از مردن من. قالوا نعبد الهک، فرزندان وقتی که به پدر اطمینان دادند که ما بر دین توحید هستیم، ما همون خدا یگانه تو را عبادت میکنیم، بعدا مطمئن شد و از این دنیا راحت رفت. قالوا نعبد الهک،
گفتند پدر ما عبادت میکنیم الهک معبود تو را و اله آبائک و معبود پدران تو را ابراهیم و اسماعیل، یعنی ابراهیم و اسماعیل و اسحاق را، همون الهی که اله واحدا خدای یگانه است، و نحن له مسلمون، بازم اسلام، همه ما تسلیم او هستیم، ای فی العقیدة والعمل، در عقیده و عمل. لذا این بود وصیت یعقوب علیه السلام. چرا شما افترا میگویید یهود؟ چرا دروغ میگویید بنی اسرائیل؟ یعقوب هم به اسلام، به یکتاپرستی، به عبادت یک اله توصیه کرد. تلک امتون، ببین بحث انبیاء آمد، بحث ابراهیم آمد، اسحاق آمد، یعقوب آمد، باز هم میاد. این یکی از افتخارات یهودی ها بود که اسم پدران اونها را ذکر کن. ما هم اگر در آبا و اجداد ما داشته باشیم همیشه افتخار میکنیم. الله عزوجل اینجا جواب میده، جواب شبهه. وقتی فکر نکنید که اون انسانهای وارسته چون آبا و اجداد شما بودند شما هم نجات میابید. نه، شما برای خودتون فکری بکنید، شما برای نجات خودتون برنامه ریزی بکنید، چون که تلک امتون قد خلت، اینها امتی بودند، جماعتی بودند که گذشتند و رفتند. لها ما کسبت، برای اون جماعت است آنچه که اونها کسب کرده، من العمل بنویس، ولکم ما کسبتم، برای شما هست اون چیزی که شما کسب بکنید من العمل. لذا عمل اونها رو به شما نمیدند که فرزندان اونها باشید. ولا تسألون عما كانوا يعملون، شما هم سوال نمیشید اونها چگونه عمل میکردند، شما را از اعمال خود شما سوال میکنند. حال ببینید حقیقت ملت ابراهیم، دین ابراهیم، وصیت ابراهیم و همچنین یعقوب بیان شد. ولی این یهودی ها چقدر اهل عناد هستند، یا مسیحیان، بنی اسرائیل منظوره، بنی اسرائیل هم یهود هم نصرانی، که هنوز به جای اینکه مردم را بگویند به سوی دین حنیف، یکتاپرستی، توحید، بازم میگم یهودی بشید یا نصرانی. و قالوا کونوا هودا او نصارا، به مردم میگن یهودی بشید یا نصرانی بشید، تهتدوا هدایت میشید. ای پیغمبر به اونها بگو نه، هدایت در یهودیت و نصرانیت نیست، هدایت در اتباع درست و صحیح ابراهیم است. قل بل ملت ابراهیم حنیفا، ملت عاملش مقدر است، فعلش مقدر است، بل نتبع ملته، ما پیروی میکنیم از دین ابراهیم، اون دینی که حنیف است، یک سو هست، یعنی از هر عبادت غیر الله یک سو هست به عبادت یک الله. تفسیر حنیف، معنای حنیف چیه؟ اینه و ما کان من المشرکین، ابراهیم از مشرکین نبود. پایینش بینیست فی العقیدة والعمل، نه در عقیده شرک داشت نه در عمل. لذا خلاصه ملت ابراهیمی این هست: قولوا آمنا بالله، شما مسلمانان هستید بر اون مسلک، بر اون روش، لذا بگویید قولوا آمنا بالله، بگویید ما ایمان آوردیم به الله، و ما انزل الینا، و آنچه که نازل شده به سوی ما. بنویسید یعنی قرآن و سنت. چی نازل شده؟ قرآن و سنت، وحی مطلوب و غیر مطلوب. و همچنین و ما انزل الی ابراهیم، و همچنین ما ایمان آوردیم به آنچه که نازل شده به سوی ابراهیم و اسماعیل و اسحاق و یعقوب و اولاد یعقوب، اسباط، اولاد و احفاد یعقوب. و همچنین ما ایمان داریم به ما اوتی موسی و عیسی، و ما اوتی، آنچه که موسی و عیسی داده شدند، و ما اوتی النبیون من ربهم، و آنچه که داده شدند همه انبیا از جانب ربشان، ما به همه ایمان داریم. لا نفرق بین احد منهم، ایمان داریم در حالی که
تفریق و جدایی نمی کنیم بین هیچ یک از اینها. ببینید آیا ما بین هیچ یک از انبیا فرق قائل نیستیم؟ فرق قائلیم. قرآن گفته تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض، رسول را بعضی را بر بعضی فضیلت دادیم. مثلا ما معتقد محمد صلی الله علیه و سلم امام الانبیا هست، از همه افضلتر و برتر است. پس چطور فرق قائل نیستید؟ فرق از نظر ایمان نه از نظر فضیلت. بنویسید لا نفرق بین احد منهم، معنیش اینه که بان نؤمن ببعض و نکفر ببعض، به بعضی ایمان بیاریم بعضی ایمان نیاریم و کفر کنیم. مثل شما یهودی ها به موسی ایمان دارید به عیسی ایمان ندارید، به محمد ایمان ندارید. مثل شما مسیحیان به موسی و عیسی ایمان دارید به محمد ایمان ندارید. ما اینطور نیستیم مثل شما. بأن نؤمن ببعض و نکفر ببعض، بعضی را ایمان بیاریم بعضی را ایمان بیاریم نیاریم. نه، ما همه را قبول داریم، به همه احترام قائل هستیم. اما و نحن له مسلمون، تسلیم خدایمون هستیم. له لا لغیره، تسلیم فقط در مقابل اون یک ذات، نه کسی دیگر. خب بس این خلاصه ملت ابراهیمی شد. حال الله عزوجل خطاب می کند رسول الله را، مؤمنین را، صحابه را، که شما که اینطور گفتید بعد از این فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به، اگر این یهود، نصارا، مشرکین، منافقین همه ایمان آوردن به مثل آنچه که شما ایمان آوردی به آن، یعنی مثل ایمان شما. یک روز دو روز پیش عرض کردم که ایمان صحابه را الله معیار قرار داده، ایمان رسول الله و جماعت رسول الله. جماعت رسول الله اصحاب. به بقیه یهودی ها و نصرانی ها باید مثل ایمان صحابه بیارن. ایمان اونها الگو هست، ایمان اونها نمونه هست. پس اگر آمنو ایمان آوردن به مثل ما آمنتم به، مثل آنچه که شما مؤمنین ایمان آوردید، فقد اهتدوا، به تحقیق بر هدایت آمدند، هدایت یافته شدند. اما و ان تولوا، اگر پشت دادند، اعراض کردند، مثل شما ایمان نیاوردند، فلا عجب، فلا تعجب، فلا عجب، ایرادی نداره، تعجبی نداره. فانما هم فی شقاق، جزی نیست که آنها در چی هستند؟ همیشه در مخالفت شما هستند. شقاق یعنی عناد، خلاف، ای فی خلاف و منازعت، در مخالفت هستند. هدفی اونها همیشه مخالفت بوده. تفسیر کبیر میگه لیس غرضهم طلب الدین، هدف اونها دین نیست، از همون ابتدا نبوده. والانقیاد، هدف اونها تابعداری نیست. و انما غرضهم المنازعه و اظهار العداوه، میخوان با شما دشمن بشند. لذا فانما هم فی شقاق فسیکفیکهم الله، اون وقت یک دغدغه‌ای برای ما ایجاد میشه. اونا بیشترند، مسیحیان، یهودیان تمام دنیا را گرفتند. کفار امروز هم از مسلمین تعدادشون بیشتره، گرچه الحمدلله مسلمانان قابل توجهی هستند، ولی اگر کم باشید هم فسیکفیکهم الله، خدا شما را کفایت میکنه از شر آنان. فسیکفیک، ان قریب الله کفایت میکنه شما را ای رسول الله. هم یعنی از شر آنان. کی کفایت میکنه؟ الله. و هو السمیع العلیم، و اون الله سمیع هست، شنواست، هر چیز را میشنود. العلیم، هر چیز را میداند. صبغت الله، مسیحیان میگفتن چی میگفتن؟ میگفتن رنگ مسیحی و صبغه مسیحی خوبه. صبغه مسیحی چی بود؟ اونها وقتی که بچه‌ای به دنیا می آمد یک رنگ درست میکردن، رنگ زردی درست میکردن تو آب، بعد بچه را تو اون آب غوطه میدادند، این بچه بدنش زرد میشد، میگفت الان صار نصرانیًا، الان نصرانی شد. این شعارشون بود. همونطور که ما مثلا بچه‌ای متولد میشه اولین کاری میکنیم چه کار میکنیم؟ در
گوشش میگیم الله اکبر الله اکبر، اشهد ان لا اله الا الله، توحید را و رسالت رسول الله را تو گوشش میخوانیم، به خاطر اینکه مسلمانیم. اونها هم یک سری رسومی از این قبیل داشتند، بعد میگفتن که الان مسیحی شد، الان نصرانی شد. الله میفهم اون رنگ شما درد نمیخوره، رنگ خدایی خوبه. صبغت الله، ای قولوا قبلنا صبغت الله، بگید ما رنگ خدایی را میپسندیم، یعنی اون رنگ دین را، توحید را. و من احسن من الله صبغه، چه کسی زیباتر است از الله از نظر رنگ؟ یعنی رنگ خدا به ما داده، همون کافی است. و اون چی هست؟ فطرت الهی که برای انسان ها گذاشته، اون توحید است. و نحن له عابدون، ما فقط او را عبادت میکنیم، ما فقط او را عبادت میکنیم. بله، سبحان الله. قل اتحاجوننا فی الله، اینجا هم زجر برای اهل کتاب است. ای اهل کتاب، بعد از این همه بیان حقایق و واقعیت ها، بازم هنوز درباره خدا با ما شما بحث دارید؟ اتحاجوننا یعنی اتجادلوننا، با ما جدل داری فی الله یعنی فی توحید الله، در حالی که خدا رب ماست و رب شماست. و هو ربنا و ربکم، اون رب ماست، رب شما هم است. و لنا اعمالنا و لکم اعمالکم، برای ماست اعمال ما و برای شماست اعمال شما. اما ما با شما یک فرقی داریم که و نحن له مخلصون، ما خالصتا برای اون الله انجام میدهیم. ببینید، دقت نکردید، دقت بفرمایید. در این رکوع آخر 3 تا واژه بودند. اول بود و نحن له عابدون، دوم بود و نحن له مسلمون، سوم بود و نحن له مخلصون. معنی اینها چیه؟ در این آیات بحث انبیا آمد. انبیا دوستان خدا هستند، قدیسانند، برای ما مقدسند، برای ما ارزش دارند. ببینید این نکته بسیار خوبی هست و مفسرین خدا رحمتشون بکنه این نکته را ذکر کردن. نکته توحیدی اینجا هست. اینجا بود که ما ایمان داریم به خدا و اون چیزی که به انبیاء الهی نازل شده. ذکر انبیاء آمد، ابراهیم آمد، اسماعیل آمد، اسحاق آمد، یعقوب آمد، اولاد یعقوب آمد، موسی، عیسی، بقیه انبیاء. روی سخن هم با محمد صلی الله علیه وسلم از خطاب به محمد است. پس ذکر همه انبیاء خدایی آمد. این انبیاء که ذکرشون آمد، یهود و نصارا در محبت همین انبیاء نتونستند اعتدال را رعایت بکنن، گرفتار شرک شدند. بعضی از انبیاء را فرزندان خدا قرار دادند، عزیر را، عیسی را. حال در این نحن له عابدون، نحن له مخلصون، نحن له مسلمون، فرق ما مسلمانان با یهود و نصارا هست. اگر ما بخواهیم این را به صورت جمله در بیاریم، مجموعه همین 3 تا جمله را ما به یهودی ها اینطور میگیم: ای اهل ایمان، ای مسلمانان، به یهود و نصارا و مشرکین اعلام بکنید ما به همه پیغمبران ایمان داریم، همه را احترام میگذاریم، همه را دوست داریم، اما دوستی به معنی نیست که اونها را عبادت میکنیم. همه را دوست داریم اما جلو یک معبود خم میشیم. و نحن له عابدون، فقط برای او جلو یک معبود تسلیمیم. و نحن له مسلمون، مخلص یک معبود هستیم. و نحن له مخلصون، معنیش اینه که ایمان به انبیا، محبت انبیا یه وقتی خللی در توحید ایجاد نکند. به این خاطر الله عزوجل بین ذکر انبیا بار بار می فرماید و نحن له مسلمون و نحن له مخلصون. له یعنی لله خاصتا لا لغیره. نحن له مخلصون، نحن له عابدون، به این خاطر هست.
لذا در اینجا باز هم خطاب به یهود هست و زجر و سرزنش بر اون هست. یعنی یا معشر الیهود و النصارى، ای جماعت یهودی و نصرانی، ام تقولون، آیا شما میگویید ان ابراهیم و اسماعیل و اسحاق و یعقوب و الاسباط كانوا هودا او نصارى؟ ابراهیم و اسماعیل و اسحاق و یعقوب و اولاد یعقوب یهودی بودند یا نصرانی بودند؟ شما اینطور میگویید. قل اانتم اعلم ام الله، شما بیشتر میدونید یا الله؟ شما عالم تر هستید یا الله؟ مسلمه که الله. و من اظلم ممن کتم شهادة عنده من الله. الله میفرمه کی ظالم تر، کی ستمگرتر از اون انسانی که کتمان میکند شهادتی را که پیش او هست، از جانب خدا هست. معلوم میشه که یک شهادتی را اونها مخفی میکردن. اون شهادت چیه؟ علما نوشتند شهادت التورات والانجیل على الانبیاء كانوا على التوحید والحنیفیه. شهادت تورات و انجیل اینه که انبیاء الهی، همه انبیاء که نام برده شدند، بر توحید و بر دین حنیفی بودند، یک سویی. یعنی و ما کان من المشرکین و ما الله بغافل عما تعملون. خداوند غافل نیست از آنچه که شما عمل میکنید. باز هم خدا اون جمله را تکرار فرمود، تلک امه قد خلت. تکرار این جمله به خاطر چی هست؟ مبالغه هست. و همچنین یهود و نصارا و هر کسی که به آبا و اجداد افتخار می کند، اونا را الله میخواد سخت برحذر بدارد که به پدر و آبا و اجداد افتخار نکن، برای خودت فکری بکن، خودت دیندار باش، خودت عمل بکن، خودت عقیده صحیح اختیار بکن. چنانچه آلوسی فرموده تکریر لما تقدم، این تکرار اون جمله گذشته است. چرا؟ للمبالغه فی التحذیر. در واقع الله تعالی داره با تأکید و مبالغه بر حذر می‌دارد یهودی ها را، مسیحیان را. اما استحکم فی اتباع، چون در طبیعت اونها این مسئله نقش گرفته بود. در طبیعت اونها چی؟ این بود که من الافتخار بالآباء والاتکال علیهم، افتخارشون به پدرانشون بود و اتکا داشتند، اعتماد داشتند، تکیه داشتند بر پدرانشان. الله میفرماید به اونها تکیه نکنید، به دین و ایمان و عمل خودتون تکیه بکنید. تلک امه قد خلت، اونا جماعتی بودن که گذشتند، هر چه کردن برای خودشون کردن. لها ما کسبت، برای آنان است آنچه که کسب کردند. ولکم ما کسبتم، برای شما است آنچه که شما کسب کردید. ولا تسألون عما كانوا يعملون، شما بازخواست نمیشوید، شما سوال نمیشوید از آنچه که اونها عمل کردن. شما را از اعمال خود شما بازخواست میکنند، پس شما به فکر اعمال خودتون باشید. صدق الله مولانا العظیم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا
وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله وما كان الله ليضيع إيمانكم إن الله بالناس لرؤوف رحيم. صدق الله مولانا العظيم. اللهم صل على سيدنا وشفيعنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم ولا فهم لنا إلا ما. آنچه که در رابطه با ملت ابراهیمیه بود و دین سیدنا ابراهیم علیه السلام و نه تنها دین ابراهیم بلکه تمام اولاد ابراهیم، دین اسحاق، دین یعقوب، دین اسماعیل، در آیات گذشته خواندیم که همه اینها بر اسلام بودند. تبلیغاتی که یهودی ها داشتند یا مسیحیان داشتند اون تبلیغات غلطیه. ما کان ابراهیم یهودیا ولا نصرانیا یا ام کنتم شهداء اذ حضر یعقوب الموت. یعقوب هم برای یهودیت وصیت نکرد بلکه همه اینها بر اسلام بودند، بر اخلاص بودند، بر تسلیم شدن. ما تعبدون من بعدی قالوا نعبد الهك و اله آبائك ابراهیم و اسماعیل و اسحاق الها واحدا و نحن له مسلمون. پس اصل دین اسلام هست. این واژه که شما درست کردید یهودیت و میگویید پیامبران بر اینها وصیت کردند، اینها غلطه، اینها من درآوردیه، اینها را شما از خود ایجاد کردید. حال شبهات دیگر، بعضی از شبهات و اشکالات در آیات گذشته پاسخ داده شد و بعضی اشکالات دیگر که در آینده متوجه شما میشه اونها را الله عزوجل پیشا پیش مطرح میفرماید و پاسخ اونها را ذکر میفرماید. سیقول السفهاء اشاره به شبهی هست که در آینده مطرح میکنند، چون هنوز دستور تحویل قبله داده نشده که این شبهه را و این اشکال را مطرح بکنند. الله عزوجل پیشا پیش میفرماید که این نادانها بر علیه شما اعتراض خواهند کرد وقتی که خدای عزوجل دستور تحویل قبله صادر بفرماید. اینها اعتراض میکنند که ما واللهم عن قبلتهم التي كانوا عليها. چه چیزی باعث شد، چه انگیزه باعث شد که اینها از این قبله که بر آن قبله بودند از اون قبله منحرف شدند و برگشتند به قبله جدید. خدمت شما درس صبح هم عرض کردم که ابراهیم علیه السلام بخشی از اولاد و فرزندان خودش را در شام و فلسطین گذاشت بعد از اینکه از عراق آمد. حضرت ساره و بعداً اولاد او که اسحاق و پشت سر اسحاق یعقوب، اونها در اونجا ساکن بودند و باشنده بودند و اسماعیل و مادرش را در مکه مکرمه گذاشت. اینجا به دستور الله عزوجل که با نشان دادن حضرت جبرائیل قوائم بیت را نشان دادن، اینجا بیت الله را بنا کرد و اونجا بیت المقدس را هم ابراهیم بنا کرد بعد از 40 سال، آنگونه که در روایت بخاری آمده. ابو ذر رضی الله تعالی عنه از رسول الله پرسید اون مسجد بعد از 40 سال توسط ابراهیم درست شد. پس بانی هر دو ابراهیم هست و این نکته هم خدمت شما عرض کردم که بانی اول آدم علیه السلام هست
و بعضی میگویند حتی فرشتگان. ابراهیم علیه السلام اون قوائمی که از آدم به جا مانده بود، یرفع ابراهیم القواعد، اونها را جبرائیل امین نشان داد و بلند کرد و مجدد اونجا بیت را بنا کرد. پس دو تا قبله برای فرزندان ابراهیم بود، برای بنی اسماعیل کعبت الله و برای بنو اسحاق و بنی اسرائیل بیت المقدس. اینجا بیت الله یا مسجد الحرام، اونجا مسجد الاقصی. البته اون قبله مال فرزندان اسرائیل بود، مال فرزندان اسحاق بود. این قبله را بعدا الله عزوجل عالمی قرار داد. ان اول بیت وضع للناس للذی ببکة مبارکا و هدى للعالمین. در پایان آیه هست هدى للعالمین، برای همه عالمیان، چون که رحمت للعالمین اینجا مبعوث شد و این قبله قبله عالمیان شد. الله عزوجل مقدر فرموده بود که این قبله قبله عالمیان باشه. لذا ابتدا رسول الله صلی الله علیه و سلم در زندگی مکی به سوی همین قبله نماز میخواند، مسجد الحرام. اما وقتی که به مدینه طیبه رفت، اونجا ابتداءً به سوی بیت المقدس نماز خواندند. خدای عزوجل دستور دادند، اون دستور خدا در قرآن نیست، اون از طریق وحی مطلوب. این که ما میگیم وحی غیر مطلوب، وحی غیر مطلوب که ما میگیم که قابل عمل هست، واجب العمل هست، یکی از نمونه های کوچکش اینه. و آن حضرت صلی الله علیه وسلم تا 16 ماه الی 17 ماه به اون سمت و سو نماز میخواند تا اینکه دستور رسید که به اون قبله اصلیشتون نماز بخوانید. حال هنوز دستور نرسیده، پیشا پیش رب العالمین پیشگویی میفرماید که اینها در آینده این نادانها خواهند گفت، سیقول السفها، ان قریب خواهند گفت سفها و نادانها از مردم، ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها، چه چیز اونها را برگرداند. این مقوله سفها هست، ما ولاهم، چه چیزی اونها را برگرداند از قبلهشان که بر اون قبله بودند. منظور از قبلتهم بنویسید بیت المقدس، بیت المقدس. این که به طرف بیت المقدس نماز میخواندند و الان به طرف بیت الله میخوانند، چه چیزی اونها را برگرداند؟ معلوم میشه که هنوز دستور نرسیده، هنوز اعتراض هم وارد نشده، پیشا پیش پیشگویی هست. چنانچه میفرماید علامه اندلسی در بحر المحیط، سیقول ظاهر فی الاستقبال و انه اخبار من الله تعالی لنبیه صلی الله علیه و سلم انه یصدر منهم هذا القول فی المستقبل. الله عزوجل پیشا پیش خبر میدهد پیامبرش را که در آینده این اعتراض را مطرح میکنند. و ذلك قبل ان یؤمروا باستقبال الكعبه، بحر المحیط، قبل از اینکه الله دستور بده. لذا پیشتر از آن الله میفرماید اینها خواهند گفت ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها. اما خدای عزوجل جواب را و پاسخ اعتراض اونها را هم اینجا بیان فرموده. دو تا جواب هستند، یک جواب به تعبیر شیخ ما رحمه الله حاکمانه و یک جواب حکیمانه. قل لله المشرق والمغرب، این جواب حاکمانه بنویسید زیرش. مشرق و مغرب مال الله است، از آن الله است. مشرق و مغرب منظور تنها مشرق و مغرب نیست، جهات 6 هست، هر 6 جهت، شمال جنوب مشرق مغرب بالا پایین، هر سمت مال الله است. به هر سمتی که اینما تولوا وجوهکم فثم وجه الله، هر سمتی الله را میابید. لذا الله عزوجل به یک سمت خاصی قبول نمی کند که بقیه سمت ها قبول نکند، چنین نیست.
یهدی من یشاء الی صراط مستقیم. اینم علتش است. الله هر کسی را که بخواهد به صراط مستقیم راهنمایی میکند. لذا تمام جهات مال الله عز وجل هست. این جواب اصل است، حاکمانه است، یعنی دستور خداست. قدیما میگفتن که ارتش چرا ندارد؟ ارتش وقتی که بگه این کار را بکنی دیگه چرا ندارد؟ الله وقتی که دستور بده، اون که احکم الحاکمین است، اون ذاتی که لله المشرق والمغرب مال او هست، این دیگه چرا ندارد؟ دستور داده دیگه. اما الله عز وجل از آنجایی که ذاتش حکیم هست جواب حکیمانه هم میده، علت و حکمت را هم بیان میفرماید. الله عز وجل میفرماید وكذلك جعلناكم امة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. بعضی از مفسران این جمله را جمله معترضه قرار میدهند، ولی این جواب هست. من قبل از اینکه این جواب را در پرتو آیه توضیح بدم، مقدمتا خدمت شما عرض میکنم که الله عز وجل چون این امت را امت خاتم قرار داده و نبیش نبی عالمی هست، برای تمام جهانیان هست، این امت هم امت عالمی هست. این دین مال یک قوم خاص نیست، مال یک شهر خاص نیست، مال یک روستا مثل ادیان گذشته، شرائع گذشته نیست. این دین دین عالمی هست، نبیش رحمت للعالمین هست. لذا این امت فرق میکنه با بقیه امتها. الله عز وجل میخواهد که در مزاج این امت اعتدال بیاد، لذا در مزاجش، در منهجش اعتدال باشه، تعصب و دشمنی نسبت به همه امتها از دل خارج بشه. بنابراین الله عز وجل دستور دادن که به قبله اونها هم نماز بخواند، تا نشون بده ما با هیچ که دشمنی نداریم، ما اون پیامبران را هم دوست داریم، به اون پیامبران هم به عنوان پیامبر احترام میگذاریم، به قبله اونها هم احترام میگذاریم. لذا الله عز وجل به خاطر این نکته که حسن ظنی از خودشون نشان بدند و در مزاج اعتدال بیاید، دشمنی نسبت به اونها نباشد، تعصب نسبت به اونها نباشد، خیرخواهی نسبت به اونها باشد، اونها از ما هستند، ما از اونها هستیم. لذا الله عز وجل دستور دادند که به اون سمتی که تعداد قابل توجهی از انبیاء به اون سمت نماز خواندند. عرض کردم فقط بین موسی و عیسی علیه السلام بر اساس گفته مفسرین 4000 پیغمبر آمده، قبله همه اینها بیت المقدس بود. لذا به اون سمتی که این همه انبیاء نماز خواندند، شما هم مدتی نماز بخوانید، از خود حسن ظن نشان بدهید تا رابطه برقرار بماند، تا وجوهات مشترک زیاد بشه. لذا الله عز وجل دستور دادن به اون سمت نماز بخواند. و علاوه از این فردای قیامت قرار است این امت گواه باشند، این امت گواه باشند. گواه در صورتی میتونه باشه که بین گواه و اون کسی که برای علیش گواهی میده یا به نفعش گواهی میده یکی که محبت زیاد نباشد. به همین خاطر پدر نمیتونه برای پسر گواهی بده، پسر نمیتونه برای پدر گواهی بده. و یکی این که بین این گواه و بین اون کسی که برای علیه اون گواهی میده دشمنی هم نباشد. اگر ثابت بشه که گواه دشمن مشهود علیه هست، خب گواهیش قبول نمیشه. لذا اینجا باید نشون بده که دشمنی تعصبی هم وجود ندارد. پس الله عز وجل دستور دادند که به اون سمت و سو نماز بخوانید. چرا؟ تا که فردا گواهی بدن. اصلش اینه
آیه را ترجمه بکنم در رابطه با گواهی عرض میکنم و كذلك جعلناكم امة وسطا لتكونوا شهداء على الناس. این حکمت دوم هست، این علت حکیمانه است که ما شما را قرار دادیم امت وسطی، امت میانه، امت معتدل، نه متعصب، نه دشمن، نه بر علیه مردم عرض کنم که شما عداوت داشته باشید، تا اینکه لتکونوا شهداء علی الناس، شما گواهانی باشید بر مردم. چگونه گواهانی باشید؟ البته در رابطه با تفسیر شهداء علی الناس بین مفسران اختلاف هست. بعضی همچون شاه عبدالقادر رحمه الله اینجا شهداء را که فرموده جمع شاهد هست ترجمه کرده بطانه والا در زبان اردو، یعنی بیان کنندگان. شما بیان بکنید بر مردم، مطالب را، دین را تبلیغ بکنید و یکون الرسول علیکم شهیدا، و رسول صلی الله علیه و سلم بر شما بیان کننده باشد. خب یعنی پیغمبر دین را به شما رسوندند و به شما فرمودن فلیبلغ الشاهد منکم الغائب، بعدا شما به دیگران برسونید. یک مطلب اینه بر اساس گفته شاه عبدالقادر رحمه الله. یک مطلب دیگه گواهی که ما هم اون را به عنوان گواهی میدونیم. روز قیامت گواهی بدهید بر علیه مردمی که از انبیاء خودشون حرف شنوی نداشتند. و این تفسیر دوم تایید میشه با روایتی که در صحیح بخاری آمده. در اون روایت هست یجاء بنوح علیه السلام یوم القیامه، نوح علیه السلام را در روز قیامت میارن، فیقال له هل بلغت فیقول بلغت. میگه آیا پیام الله را رسوندی؟ میگه بله رساندم. یعنی نعم یا رب. فیسأل امته هل بلغکم فیقولون ما جاءنا من نذیر. امت انکار میکنه خدایا کسی به ما نگفته بود. فیقال من شهودک، ای نوح شهودت کیه؟ نوح و همه انبیا. فیقول محمد و امته. فقال رسول الله صلی الله علیه و سلم فیجاء بكم فتشهدون. شما را میارند ای امت من، شما گواهی میدهید. از کجا شما میدونستید که نوح پیام خدا را رسونده؟ پیغمبر به شما گفته، قرآن برای شما بیان کرده، لذا شما پیغمبر را به عنوان گواه میگیرید. و یکون الرسول علیکم شهیدا. پس گواه به این معنا هست. این تفسیر دومه. در صورتی شما میتونید امت وسط باشید، امت میانه باشید، امت معتدل باشید، امتی که رابطه داشته باشید که شما به قبله اونها احترام بگذارید. و به این خاطر الله عزوجل دستور دادن شما به اون سمت و سو نماز بخوانید. اما اهل بدعت و اهل خرافات از این آیه گاهی میخواهند که سوی استفاده بکنند. اونها فقط دنبال نکات هستند، دنبال این هستند که از یک جای روزنه پیدا بشه برای اون عقیده خرافاتی خودشون دلیل پیدا بکنند. اونها از اینجا استدلال میگیرند که پیغمبر را الله عزوجل شهید قرار داده. شهید به معنی حاضر و ناظر، یعنی پیغمبر بر اعمال شما حاضر و ناظر است. معنیش اینه که رسول اکرم صلی الله علیه وسلم ما را میبیند، میشنود، مشاهده میفرماید، روز قیامت گواهی میده خدایا اینها خوب عمل کردند یا عمل نکردند. در حالی که این مفهوم از هیچ آیه و هیچ روایتی ثابت نیست. آن حضرت صلی الله علیه و سلم در روایتی میفرماید روز قیامت گروهی را میبرند به سوی جهنم. من میگم اصحابی اینها یاران من بودند. به من گفته میشه شما نمیدونستی بعد از شما اینا چی کردند. بس اگر پیغمبر گواه بود هیچ وقت نمیگفت اصحابی. این در رابطه با اون مرتدین هست که ضعیف بودن بعدا ارتداد را اختیار کردن. یا اینکه رسول اکرم صلی الله علیه و سلم
میفرماید مرا میآورند برای گواهی، من میگویم همان گونه که برادر صالح عیسی علیه السلام گفت و که پروردگار کنت علیهم شهیدا ما دمت فیهم فلما توفیتنی کنت انت الرقیب علیهم و انت علی کل شیء شهید. در رابطه با اون حاضر و ناظر و اون گواهی که شما میخواهید استنباط بکنید از این آیه شریفه، آن حضرت صلی الله علیه وسلم صراحتا فرموده. و باز اگر پیغمبر حاضر و ناظر، پس امتش هم حاضر و ناظره. ما رحم الله عز و جل میفرماید شهداء علی الناس، کی از شما بر مردم حاضر و ناظره؟ اون چی که ما گواهی میدهیم بر اساس گفتهای رسول مکرم صلی الله علیه و سلم هست. خب این علت دیگر که خدای عز و جل دستور دادن به اون سمت و سو نماز بخوانیم. حال علت سوم به خاطر امتحان. الله عز و جل میخواست امتحان بکند که من و عن پیروی میکند، که کاملا تسلیم میکند و آمنا و سلمنا میگوید. وقتی که دستور داده میشه به طرف بیت المقدس چشم، وقتی که دستور داده میشه به طرف بیت الله، به محض اینکه دستور صادر میشه اینقدر اطاعت، اینقدر فرمانبری. مثل یهود نیستن. چرا؟ چی شد؟ علت چی بود؟ همونطور که در نماز هست 2 رکعت را به سوی بیت المقدس خوانده، همونطور 2 رکعت دیگر را به طرف بیت الله میخواند. مسجد قبلتین شاهد این مسئله هست. لذا الله می فرماید و ما جعلنا القبلة التي كنت عليها، ما قرار ندادیم اون قبله که تو بر او بودی، الا لنعلم، تا که ما مشخص بکنیم. علم خدا قبلا گفتم به معنی چی هست؟ به معنی ظهور است، تا که ظاهر بکنیم، تا که آشکار بکنیم، تا که نشون بدیم، مشخص بکنیم، تا که ظاهر بکنیم. من یتبع الرسول ممن ینقلب علی عقبه، چه کسی پیروی می کند پیغمبر را، اینها را جدا بکنیم. بعضی گفتن الا لنعلم الا لنمیز، ما جدا بکنیم، ما ممتاز بکنیم آنهایی که رسول را پیروی می کنند. ممن ینقلب علی عقبه، از آنهایی که بر می گردند بر پشت سر، یعنی اونهایی که دوچار تذبذب و تزلزل میشند و تردد میشند که اونها منافقین بودند، اونها هم همسو همصدا با یهودی ها. و این کانت لکبیرة الا علی الذین هدى الله، گرچه این تحویل قبله و این دستور تحویل سنگین هست مگر بر کسانی که الله عز و جل اونها را هدایت فرموده. لذا اونهایی که الله عز و جل هدایتی نصیبشون کرده بر اونها آسانه، چون اونها کاملا تسلیم پروردگار هستند. حال وقتی که دستور تحویل داده شد و اینکه الله میفرماید سنگینت، یکی از موارد سنگین اینه که میاد یهودی ها گفتند که پس اینها مسلمانانی که قبلا به این سمت ما نماز میخوندند، اونها هیچ نمازی به طرف بیت الله نخوندند، به طرف مسجد الحرام نخوندند، بالخصوص اونایی که اینجا در مدینه بودند. پس قبل از این وفات کردن، تمام ایمانشون ضایع، تمام نمازشون برباد. الله عز و جل جواب میده نه، و ما کان الله لیضیع ایمانکم، الله تعالی ضایع نمی فرماید نمازهای شما را، ایمان شما را. علت ان الله بالناس لرؤوف رحیم، بدون شک خداوند نسبت به بندگانش هم رأفت دارد و مهربان است. این آیه ما را بسیار امیدوار میکند. خدا سخت نمیگیرد، بنده در حد توانش و وسعش بنده تلاش بکند. الله عز و جل رؤوف الرحیم هست. قد نرى تقلب وجهك في السماء، هنوز دستور تحویل داده نشده، از این به بعد میاد. الله تعالی ذکر میفرماید اون چه که پیغمبر برایش بیقرار بود. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم
هم دستور داده شدند که به سوی بیت المقدس نماز بخوانند، خواندند. اما از یک طرف می دیدند که یهود ایمان نمی آورند. یکی از علتهای تحویل و استقبال به بیت المقدس همین بود که یهودی ها به یهودیان نشان داده بشه که ما موافق دین شما هستیم، ما با شما مشکل نداریم، این حسن ظنی به اونها نشون بدیم تا اونها ایمان بیاورند. از طرف دیگر اون مردم جاهل عرب اونها هم نگران بودن، پریشان بودن که اینا میگن ما ابراهیمی هستیم، کجا شد قبله ابراهیمی؟ رسول الله هم میدانست که این حکم موقتی هست، لذا سراسیمه بودند، بیقرار بودند، بار بار به آسمان نگاه میکردند. این نگاه کردن به آسمان کنایه از انتظار وحی هست، کنایه از انتظار برای آمدن جبرئیل هست. الله اون را با این تعبیرات ذکر می فرماید، اون انتظار را. قد نرى تقلب وجهك في السماء. تقلب از نظر لغوی عرض کنم که این طرف و اون طرف زدن. تقلب اصل میگویند تقلب حیه را، تقلب مار را که در عرض کنم ریگهای داغ، گاهی شکمش، گاهی پشتش، گاهی یک طرفش، گاهی طرف دیگرش هی میغلطد تو ریگ، از بس داغ هست، آرامش ندارد. لذا الله عزوجل میفرماید ما میبینیم تقلب چهره را، یعنی بار بار گشتنش را، گشتن چهره شما را و رخ شما را به سوی آسمان، در آسمان. تقلب الشیء ظهر البطن کالحیه تتقلب فی الرمضاء. لذا الله وعده تحویل میده، فلنولینک قبلة ترضاها، ما شما را برمیگردانیم به قبله ای که شما میپسندید، او را راضی میشید. لذا حال فول وجهک این ایفای وعده هست. اینجا الله عزوجل اون وعده را کامل فرمودند. الله می فرماید فول وجهک شطر المسجد الحرام، برگردان چهرت را به جانب مسجد حرام، جانب مسجد حرام. و حیث ما کنتم فولوا وجوهکم شطرا. اینجا دستور به کسی فکر نکنه که این دستور خاص رسول الله است، این تأکید برای تعمیم است، مال همه هست، مال همه مسلمانان. و حیث ما کنتم فولوا وجوهکم شطرا، هر جا شما باشید شما برگردانید چهرهایتان را به اون جانب. خب حال این دستور تحویل هست و ایفای اون وعده هست. اما الله عزوجل اطمینان بیشتر میده که اهل کتاب میدونن این مسئله را، اونها میدونند که قبله این پیامبر خاتم قبله ابراهیم خلیل است، اونا توی شک ندارند. و ان الذين اوتوا الكتاب، همان آنانی که کتاب داده شدند، چه یهود چه نصارا، لیعلمون انه الحق من ربهم، اونها میدونند، سوگند به خدا اونها میدونند که انه الحق، این تحویل قبله، این عرض کنم که تصریف وجه الى المسجد الحرام حق است، از جانب ربشون هست، خدا میدونند. و اگر کتمان بکنند، اینجا وعید است بر کتمان اونها، و ما الله بغافل عما یعملون، الله غافل نیست از آنچه که عمل میکنند. ای من کتمان الحق بنویسید، یعنی اگر کتمان بکنند، اگر مخفی بکنند، اگر واقعیت را نگویند، خدا غافل نیست، خدا به وقت به کیفر اعمالشون و به کیفر این عرض کنم حق پوشیشون میرساند. ولئن اتیت الذین اوتوا الكتاب بكل آیه ما تبعوا قبلتک. حال الله عزوجل باز هم زجر و سرزنش بیان میفرماید، توبیخ میفرماید این قوم معاند را، اینهایی که بر عناد هستند، بر مسیر ضد هستند،
شما هر آیه‌ای، هر نشانی، هر دلیلی برایشون بیاری، اونها قبله شما را پیروی نمی کنند و شما هم تا ابد به سوی قبله اونها نماز نمی خوانید. این یک نوع حسن ظن بود، یک رفتار حسنی و یک عرض کنم خدمت شما که در واقع نشون دادنی به اونها که ما تعصب نداریم، ما عداوت نداریم، ما دشمنی نداریم، ما اون قبله شما را هم به عنوان قبله میدونیم، ما کتاب شما را هم کتاب آسمانی میدونیم، اما نه اینکه به خاطر شما عمل میکنیم، به خاطر که دستور رب ماست. الله می فرماید ولئن اتیت الذین اوتوا الکتاب، اگر بیاوری پیش کسانی که کتاب داده شدن، به کل آیت، اگر بیاوری هر آیه‌ای، هر حجتی، هر نشانی، ما تبعوا قبلتک، آنها پیروی نمی کنند قبله شما را، و ما انت بتابع قبلتهم، شما هم تابع قبلت اونها نیستید، و ما بعضهم بتابع قبلت بعض، اونها هم تابع قبلت هم نیستند. یک گروه یهود هستن بیت المقدس نماز میخوانند، مسیحیان هستن بیت لحم نماز میخوانند، به سمت بیت لحم قبلهشون هست. لذا شما را که خدا دستور داد، خداوند عزوجل دستور داد، دستور خدا بود، نشون دادن حسن ظن بود، نشون دادن این است که ما از تعصب بدور هستیم، اما از این به بعد شما اجازه ندارید که از هوای اونها، از خواهشات اونها، از تمایلات شخصی اونها پیروی بکنید. ولئن اتبعت اهواءهم، اگر شما بالفرض والمحال پیروی کردی از اهوای اونها، صبح خواندیم اهواءهم چی بودند؟ از آرزوهای بی اساس و بی جای اونها. معلوم میشه که تمام دین اونها بر اساس هوای نفسی که خدای عزوجل انتظارات اونها را به عنوان چی ذکر میفرماید؟ هوا ذکر میفرماید. لذا اگر اونها را شما پیروی کردید بعد ما جاءک من العلم، بعد از اینکه علم قطعی آمد درباره قبله، از این به بعد دیگه اجازه نیست. اگر این کار را کردی انک اذا لمن الظالمین، در این وقت شما از بی انصاف ها خواهید بود، یعنی ظلم کردی. لذا دستور خدا اینه که از این به بعد به هیچ وجه شما از اونها پیروی نکنید و اونها هم حقیقت را میدونند. الذين آتیناهم الكتاب یعرفونه کما یعرفون ابناءهم. الله میفرما آنهایی که ما به اونها کتاب دادیم میشناسند او را. کی را میشناسند؟ اینجا دو قول است. یکی یعرفونه یعنی تحویل قبله را، اونها میدونند که بالاخره قبله به سمت بیت الله هست، قبله ابراهیمی هست. و تفسیر دوم و توجیه دوم یعرفونه یعرفون النبی، این پیغمبر را میدونند. چطور پیغمبر را میدونند؟ میدونند که از کجا به دنیا میاد، از کجا مبعوث میشه، به کجا هجرت میکند و عرض کنم قبلش کدوم سمته، کتابش چیه، همه مشخصات را میدونن. یعرفون اگر به معنای نبی بکنیم، به معنای پیغمبر بکنیم، اون وقت شامل قبله هم میشه، عامتر میشه، کاملتر میشه. یعنی اونها میدونند که این پیغمبر قبلهش کجا هست. کما یعرفون ابناءهم، همان گونه که فرزندان خودشون را میشناسند. در میان فرزندان، در میان 50 تا فرزند شما چطور میدونه اون یکی مال منه؟ اینا در میان این همه مردم میدونه این پیغمبر خداست. اون علائمی که ذکر شده، اون خصوصیاتی که ذکر شده، اخلاقیاتی که ذکر شده، مولدش و محل هجرتش و عرض کنم قبلش، همه چیز را میدونند. خب وقتی که میدونند چرا نمیگویند؟ الله میفرماید و ان فریقا منهم لیکتمون الحق، گروهی از اینها کتمان میکنه حق را. الحق اینجا الف لام عهدی هست، هر حق مراد نیست، همین
حقانیت رسول الله مراد است، یا اگر مراد قبله باشد حقانیت قبله مراد است. و هم یعلمون، میدونند و کتمان میکنند. لذا شما نگران نباشید، الحق من ربک، حق واقعی، امر واقعی از جانب ربت هست، یعنی ثابت شده هست. فلا تکونن من الممترین، هرگز از ممترین نباشید، از شک کنندگان نباشید. ولکل وجهة هو مولیها فاستبقوا الخیرات. عرض کنم که الله عزوجل میفرماید برای هر امتی، لکل تنوین برای عوض است، ای لکل امت، برای هر امت جهتی هست، یعنی قبله هست که هو مولیها، او به اون سمت نماز میخواند، به اون سمت رخش را میدهد. فاستبقوا الخیرات. لذا الان این مسئله زیاد مهم نیست، این مسئله اینقدر اهمیت نداره که وقت سپری بکنید در این، در بقیه امور خیر از هم دیگه پیشی بگیرید، سبقت بگیرید. ببینید مسئله تحویل به بیت الله اینجا چند بار تکرار میشه. خب اول به رسول الله صلی الله علیه وسلم گفته شد که فولی وجهک شطر المسجد الحرام، بعدا دوباره گفته شد فولوا وجوهکم شطره، اینجا هم دوباره گفته شد ولکل وجهة هو مولیها، دوباره هست ومن حیث خرجت فول وجهک شطر المسجد الحرام. مقاصد این حکم مکرر چیه؟ بار بار الله عزوجل تکرار می فرماید. اگر ما این ولکل وجهة را حساب بکنیم هم میشه 5 بار تکرار شده. عرض به خدمت شما که هر باری الله عزوجل یک هدفی را در نظر گرفته. اونجا که فرمود قد نرى تقلب وجهك فی السماء، اونجا که دستور داد قبله را به سوی قبله نماز بخونید برای رضاجویی پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم و اظهار تکریم است. و باز به صحابه که هم دستور داده شد، در واقع نشان داد که این حکم عام است، این حکم خاص نبی نیست. اینجا که میفرماید ولکل وجهة، اینجا بیان عادت الله هست، بیان سنت الله هست. معنیش اینه که هر امتی که امت مستقلی باشد. ببینید بنی اسرائیل همه یک امت بودند، قبلهشون یکی، کتابشون هم یکی. اما وقتی که یک امت مستقلی بیاید از فرزندان اسماعیل، خب طبیعیه این باید قبلهش جدا باشه، قبلهش باید تفاوت داشته باشه. و باز من حیث خرجت 2 بار که آمده، باز هم یکی برای سفر پیغمبر است، یکی برای عموم مسلمانان است. پس تکرار نیست، هر یکی به یک نکته اشاره دارد. لذا الله می فرماید اینما تکونوا یأتی بکم الله جمیعا، هر جا باشید خدا همه شما را در قیامت می آورد. این تخویف اخروی هست، یعنی در کارهای خیر بشتابید که به محضر الله حاضر میشید، اونجا خدا از شما میپرسد بنده چه کار کردی. پس وقت تلف نکنی با بحث قبله، وقت تلف نکنی با یاوه‌گویی های این یهودی ها و منافقین. شما الان به کار خیرتون بشتابید، مقصدتون حاصل شد، قبله برای شما مشخص شد، از این به بعد ماشاءالله در کار خیر، در عبادت، در طاعت از هم دیگه پیشی بگیرید. ان الله علی کل شیء قدیر، این علت هست که اینما تکونوا یأتی بکم الله جمیعا. حال حکم سفر، ومن حیث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام، هر جا خارج شدی، هر جا شما بیرون رفتید، یعنی به سفر رفتید، برگردان چهرهت را به جانب مسجد حرام. این فقط حکم مال حضر نیست، این حکم همگانی هست، در همه حال هست، در حضر و سفر. و انه للحق من ربک، و این حق است از جانب ربت هست، دستور حقی هست و الله عزوجل از اعمال شما غافل و بیخبر نیست. منظور الله عزوجل اعمال شما را حاضر و ناظر است.
و من حیث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام. باز به پیغمبر گفته شده. به خاطر چی؟ به خاطر عطف بقیه مسلمانان. و حیث ما کنتم فولوا وجوهکم شطره. هر جا شما بودید ای مسلمانان، شما هم چهرهایتون را به همون سمت مسجد الحرام و جانب مسجد الحرام بگردانید. لئلا یکون للناس علیکم حجه. سه تا علت قبلا خواندیم، این علت چهارم است. چرا به سوی بیت الله؟ چرا به سوی مسجد الحرام؟ تا که نباشد برای مردم، منظور از مردم اهل کتاب هستند، برای مردم بر علیه شما حجتی نباشد. چرا؟ چه حجتی؟ چون که در کتابهای اونها هست که قبله این پیغمبر مسجد الحرام است، کعبه هست. چرا الان به طرف صخره نماز میخواند؟ چرا به طرف بیت المقدس نماز میخواند؟ اگر شما نخوانید به طرف مسجد الحرام، اون وقت اونها این اعتراض را خواهند کرد. پس تا مردم بر علیه شما حجت و دلیل داشته نباشند، حرفی برای گفتن داشته نباشند، اعتراضی داشته نباشند. علامه آلوسی رحمه الله نوشته المنعوت فی التورات قبلته الكعبه. چون که وصف این پیغمبر در تورات این گونه آمده که قبلته الكعبه لا الصخره و هذا النبی یصلی الى الصخره فلا یکون النبی الموعود. این که به طرف صخره و بیت المقدس نماز میخواند، پس این اون نبی موعود نیست. به این خاطر شما الان چیکار بکنید؟ شما به طرف بیت الله بخوانید، مسجد الحرام بخوانید تا مردم حجتی داشته نباشه. پس اونهایی که واقع بینند، اونهایی که اهل کتاب واقعیند، اونها میدونند. اما یک سری افرادی هست که در هر صورت اینا اعتراض میکنند. یک سری از کنم موی دماغ هایی هست به تعبیر امروزی ها، یک سری مزاحم هایی هست که شما چه به سمت بیت الله بخوانید چه به سمت بیت المقدس بخوانید. لذا الله عزوجل میفرماید از اعتراض اینها نترسید. اینها در هر حال اعتراض خودشون را دارند. لذا الله میفرماید الا الذين ظلموا منهم، مگر آنهایی که ظلم کردند از آنان، یعنی کسانی که اهل عدالت نیستند، کسانی که واقعا درست کار نیستند، اونها همش معترضند، منتقدند. فلا تخشوهم واخشونی، از اونها بیم داشته نباشید، از من بترسید. ولی اتم نعمتی علیکم ولعلکم تهتدون. این عطف است بر لئلا یکون للناس. الله می فرماید به جانب مسجد الحرام نماز بخوانید تا که مردم بر علیه شما دلیلی داشته نباشند. و علت پنجم تا اینکه نعمت خودم را بر شما تکمیل بکنم. نعمت الله چی هست؟ این بیتی هست که هدی للعالمین هست. ولی اتم نعمتی علیکم ولعلکم تهتدون، تا که شما بر هدایت باشید. کما ارسلنا فیکم رسولا منکم یتلو علیکم آیاتنا و یزکیکم و یعلمکم الکتاب والحکمه. اذا الله عزوجل می فرماید که همان گونه که نعمتم را من تا اینکه نعمتم را تکمیل بکنم، همان گونه که من در میان شما رسول فرستادم. یعنی یکی از نعمتها و تکمیل نعمتهای الله عزوجل و اتمام نعمتها فرستادن این رسول است. می فرمایند که این کما ارسلنا در واقع متعلق هست به مفعول مطلقی که اینجا مقدر است. ولیتم اتماما کما ارسلنا فیکم رسولا، کما ولیتم نعمتی اتماما کنعمت ارسال الرسول فیکم.
که نعمت ارسال رسول فیکم، تا که من نعمتم را بر شما تکمیل بکنم همان گونه که این نعمت را بر شما من عنایت داشتم. فرستادم رسولی در میان شما، منکم، که از خود شما هست، یعنی بشریت رسول اینجا بیان شده. اما وظایف رسول اینجا وقتی که بیان شدند چند چیز هستند که جز وظایف رسول هستند. یکی این که یتلو علیکم آیاتنا، 4 چیزی که 4 بار الله عزوجل در قرآن کریم اینها را ذکر فرموده. یتلو علیکم آیاتنا، آیات ما را بر شما تلاوت میکند. قبلا هم خدمت شما عرض کردم تلاوت آیات خودش یک وظیفه مستقل است، یک عبادت مستقل است، چه بفهمید چه نفهمید، چه متوجه بشوید چه متوجه نشوید. یکی هست عرض کنم تلاوت با مفهوم، این عبادت جداگانه است. باز بعد از مفهوم عمل کردن، این عبادت جداگانه است. یکی اینکه هیچ نمیفهمید دارید توتیوار میخوانید، این خودش یک عبادت است و یکی از وظایف رسول صلی الله علیه و سلم است. یتلو علیکم آیاتنا، این خودش برکات بیشماری دارد تلاوت. و یزکیکم، دومی و شما را تزکیه می کند. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم معلم تربیت است. بعثت لاتمم مکارم الاخلاق. صبح هم عرض کردم منظور از تزکیه هم پاکی ظاهری هم پاکی باطنی. پاکی ظاهری تمام پاکی ها را اسلام تعلیم داده. سبحان الله، چقدر بر پاکی ظاهری هم تاکید فرموده. بنده قبلا هم خدمت شما عرض کردم امروز اگر کسی تاکید می کند بر نظافت بهداشت فردی زیاد کمالی نیست. امروز همه امکانات هست، امروز آب فراوانه، امروز امکانات شستشو، امکانات بهداشتی به وفور پیدا میشه. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم در اون زمانی تأکید میکردن که یک مشکیزه آب میخواستی بیاری با 24 ساعت با شتر میرفتی. اون زمانی که آب نبود، اون زمانی که آب جرعه جرعه بود، اون زمان دستور دادند به نظافت و فرمودند الطهور شطر الایمان، النظافت من الایمان. اون زمان دستور دادن که بار بار وضو بگیرید. اون زمان تأکید کردن برای مسواک. اون زمان عرض کنم دستور دادن که غسل جمعه واجب است بر هر محتلم. الله آیه نازل فرمو ان الله يحب التوابین و يحب المتطهرین، فیه رجال يحبون ان يتطهروا والله يحب المتطهرین. اینها تمام تعلیمات رسول الله و دستورات الله برای پاکی ظاهر و همچنین پاکی باطن. اصل تزکیه پاکی باطن است. درون باید از شرک، از کفر، از نفاق، از بغض، از دورنگی، از حسد، از تمام مریضی های درون باید پاک باشه. و عرض کنم که تزکیه را اولین مربی، اولین معلم تزکیه و اصلاح در این امت رسول اکرم صلی الله علیه و سلم هستند. من از همین جا خدمت کاربران یک نکته عرض بکنم. خیلی ها امروز سوال میکنن در رابطه با تصوف. تصوف را که بدنام کردن بعضی از صوفی های دروغین، و الا اصل تصوف در اسلام همینه. و یزکیکم، تزکیه، اصلاح نفس و با یک مربی ارتباط برقرار کردن تا شما را راهنمایی بکند. اینه که از قرآن ثابته. اولین مربی، اولین استاد، اولین معلم اخلاق رسول اکرم صلی الله علیه و سلم است. هیچ کس نمیتونه تصوف و تزکیه را نفی بکنه. بعدا در این لباس آمدند افرادی که به هر حال سوء استفاده کردند. خب در لباس علم هم آمدند خیلی افراد سوء استفاده کردند. در لباس دانشگاه هم افرادی آمدند سوء استفاده کردند. در لباس های دیگه هم چرا ما اونها را نفی نمی کنیم؟ پس
مبادا اگر کسی سوء استفاده میکنند ما بیاییم اصل موضوع را رد کنیم، اصل موضوع را انکار بکنیم. الله عزوجل اینجا صراحتا فرموده و یزکیکم. البته من نمیدونم علتش را چرا این نام قرآنی را که الله گذاشته تزکیه، و بعضی از بزرگان ما مثل علامه ندوی رحمه الله تزکیه و احسان میفرماید، تزکیه و اصلاح، این عنوانها که عنوانهای قرآنی و سنت هستند، بعضی از این عنوانها رفتن به سوی عنوانی که غالبا عجمی ها این عنوان را گذاشتند. بهتر همین عنوان قرآنی را ما ذکر بکنیم. لذا آن حضرت صلی الله علیه و سلم و هم این نکته را داشته باشید، بنده عرض کردم این آیه 4 بار آمده، 3 جا تزکیه قبل از تعلیم است، 1 جا تعلیم مقدم است. معلوم میشه که اول انسان باید آمادگی داشته باشد درونش برای علم. اول تزکیه هست، تصفیه هست و تخلیه هست به تعبیر علمای این فن، و بعداً تحلیه هست، علم همون تحلیه هست. بعداً عرض کنم که هر زیبایی اول یه ظرفی رو ما تمیز میکنیم، شستشویش میدیم، بعداً توش شیر میریزیم، عسل میکنیم. لذا اول تزکیه، نوبت تزکیه و اصلاح هست. و یعلمکم الکتاب والحکمه، و برای به شما کتاب تعلیم بده و حکمت تعلیم بده. و یعلمکم ما لم تکونوا تعلمون، و به شما آموزش بده، تعلیم بده اون چیزی را که شما نمیدونستید. لذا این هم از نعمت من، این هم از نعمت هایی که برای شما فرستادم و برای شما تکمیل کردم. لذا شما بندگان در مقابل این نعمت ها چیکار بکنید؟ ببینید بیان شعب 5گانه برای تهذیب و تربیت اخلاق. الله عزوجل در مقابل این نعمت ها هم تحویل قبله را فرمود که ولی اتم نعمتی علیکم ولعلکم تهتدون، و هم ارسال رسول را فرمود با این وظایف بسیار برجسته. لذا اکنون وظیفه شما فاذکرونی اذکرکم واشکروا لی ولا تکفرون. اول ذکر، الله را یاد کنید که الله عزوجل چطور بر شما احسان فرموده. اگر مرا یاد کنید، فاذکرونی چگونه یاد کنید؟ فاذکرونی بالطاعت والدعاء، الله را عبادت کنید. این ذکر خودش هم یک طاعتی هست. سبحان الله، الحمدلله، الله اکبر، این هم خودش طاعتی هست. نماز ذکر هست، قرآن ذکر هست، همه اینها بر اینها اسم ذکر اطلاق میشه. فاذکرونی، مرا ذکر کنید، مرا یاد کنید. ای به طاعت و دعا. اذکرکم، من شما را یاد میکنم، بنویسه بالثواب والاجابه. در مقابل طاعت شما به شما پاداش میدم، در مقابل دعای شما من اجابت میکنم، من شما را یاد میکنم. دعا هم ذکری هست. پس اولین عرض کنم که شعبه از شعب 5گانه تهذیب اخلاق ذکر است. دومی شکر است. واشکروا لی ولا تکفرون، مرا سپاسگزار باشید، سپاسگزاری کنید. ولا تکفرون، ناسپاسی نکنید. هرچی که ما شاکر باشیم، الله عزوجل نعمت را اضافه میده. لئن شکرتم لازیدنکم، وعده الهی است. اما من خدمت کاربران میخوام عرض بکنم که شکر چیه؟ ما چند نوع شکر داریم. شکر در صورت تکمیل میشه که ما تمام شعب شکر را باید داشته باشیم. اولین شکر، شکر قلبی هست. ما قلباً شاکر باشیم. پروردگارا، من کی هستم، کی بودم،
چه بودم، تو چقدر بر من احسان کردی، مرا با نعمت ایمان نوازش دادی، با نعمت دین، معرفت خودت، قرآن. قلبا هر نعمتی که میخوای شکرش را بکنی. یکی شکر دنیایش را میکنه، یکی شکر دینش را میکنه، یکی شکر سلامتیش را میکنه، یکی شکر فرزندانش را میکنه، فرزندان صالح. هر شکری، این هم خدمت شما بگم که هر شکری بکنید، شکر هر چیز را، همون نعمت برای شما اضافه میشه. لئن شکرتم لازیدنکم، اینه که بیشتر اینو توضیح میدم. پس اولین شکر قلبی هست. انسان تصور بکنه که الله چقدر بر من احسان کرده. گاهی نیاز هست فکر بکنه و گذشته خودش را بیندیشه، فکر بکنه. دومی شکر زبانی هست. بعد از این که به این نتیجه رسیدی که به من، نسبت به من خیلی احسان کرده، الان با زبان هم تشکر کن. الحمدلله رب العالمین. ما مردم فقط شکر زبانی داریم، فکر میکنیم شکر همینه. بعضی همین الحمدلله را هم نمیگن، به زبان خودشون میگه شکرت خدایا. اینم خوبه، غنیمته، ولی ناقصه، کمه. اول قلبا، بعدا زبانا، سوم عملا. شکر عملی، همه موارد را ما اگر داشته باشیم شکر کامل میشه. شکر عملی چیه؟ که ما از گناهان دست بکشیم، طاعات را انجام بدیم. اعملوا آل داود شکرا. الله عزوجل به داود و آل داود چه میفرماید؟ که شما تشکرا عمل کنید، خدا را سجده کنید. اعملوا آل داود شکرا. پس شکر عملی هست. این تمام شعب شکر است. واشکروا لی، مرا شکر کنید. و اگر ما شکر کردیم، عرض کردم هر نعمتی را که شکر کردیم اون نعمت اضافه میشه. یکی میگه الحمدلله خدا به من مال داده، هم الحمدلله میگه، هم نماز شکر میخوانه. بالخصوص شکر عملی اگر داشته باشیم هر ستا میاد. چون انسان با خودش فکر میکنه من ربم را سجده باید بکنم، قلبی هم میشه، اون وقت زبانی هم میشه. انسان آیات و تسبیحات و تحمید و همه را میخواند و بعد عملی هم میشه. 2 رکعت نماز میخوانه به خاطر اینکه خدا رزق حلال داده، خدا بیشترش میده. و بنده پیشنهادم اینه که بیشتر برای نعمتهای معنوی شکر بکنیم. یکی از، همیشه برای طلاب یاد میکنم، یکی از مرشدها و مربیهای خوب که شاگردان خودش را و مریدان خودش را درست راهنمایی میکرد، یکی از مریدانش به من گفت که شیخ بزرگوار ما به ما گفته هر شب که نماز مغرب میخونید، اون قسمتی که نوافل میخونید، 2 رکعت نماز شکر ایمان بخونید. شکر ایمان، که خدایا تو به من ایمان دادی، مرا با خودت آشنا کردی، به من توحید دادی. شما که نماز شکر ایمان میخوانید، الله عزوجل ایمانتون را میافزاید. لئن شکرتم لازیدنکم، وعده الله است. شما که نماز شکر رزق حلال میخوانی، خدای عزوجل رزق حلالت را بیشتر میکنه. شما که نماز شکر میخوانید برای فرزند صالحت، الله عزوجل صلاحش را بیشتر میکنه، فرزندان صالح را بیشتر میکنه. پس برای هر نعمتی جداگانه تشکر بکنید، برای هر نعمتی جداگانه شکر گزار باشید، الله بیشتر میکنه. پس دومین چیز که رب انتظار داره، واشکروا لی، شکرگزار من باشید، ولا تکفرون، و ناسپاس نباشید. 2 تا شعبه ذکر شد و 3 تای دیگه انشاءالله در درس های بعدی میخوانیم که ذکر هست. شاید بعضی از کاربران صبح اول وقت نباشند. اولی ذکر، دومی شکر، سومی صبر، چهارمین دعا، پنجمین تعظیم شعائر الله، که انشاءالله 3 تای دیگر را در درس فردا توضیح میدیم. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.
الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون صدق الله مولانا العظيم اللهم صل على سيدنا وشفيعنا وحبيبنا مولانا وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا فعل در آیات گذشته پایان آیات گذشته این نکته را خواندیم که الله عزوجل برای تهذیب اخلاق و اصلاح اخلاق چند نکته و چند دستور صادر می فرماید. دو تا از اونها خواندیم، یکی ذکر الله و یکی شکر الله. فاذکرونی اذکرکم واشکروا لی. و سومین نکته صبر هست و چهارمین دعا هست. الله عز وجل می فرماید یا ایها الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاة. ای مؤمنان شما کمک بگیرید در مصائب، در مشکلات کمک بگیرید با صبر و صلات. صلات را به معنی دعا میکنیم. یکی از راهکارهای حل مشکل صبر هست و دیگه دعا هست. دعا فرج تمام مشکلات و مفتاح تمام گره ها هست، کلید تمام گره ها هست. الله عز وجل به وسیله دعا گره ها را باز می کند. پس مراد از صلات اینجا دعا هست و اگر مراد از صلات نماز باشد، نماز هم شامل دعا هست. در نماز هم دعا داریم. آن حضرت صلی الله علیه و سلم هرگاه مشکل پیش می آمد، هرگاه پریشانی پیش می آمد، متوجه نماز می شدند. حتی اندک بادی می وزید که احساس خطر می شد، فوراً به صلات و به نماز متوجه می شدند. لذا برای یک مؤمن بهترین کلید برای حل مشکلاتش نماز هست و دعا هست، که انسان همیشه متوجه نماز بشه، متوجه سجده الله بشه. چقدر رب راضی میشه، خوشنود میشه که بنده به وقت هر گرهی به او مراجعه بکند، او را سجده بکند، جلوی او کرنش بکند. لذا این را در زندگی خودتون جز اصل الاصول قرار بدید که در کوچکترین مشکل، نه مشکلات بزرگ، حتی مشکل کوچکی که دارید متوجه نماز بشید. و این خیلی علاوه از این که سنت رسول اکرم صلی الله علیه و سلم است،
خیلی ربتون را راضی می کند. استعینوا بالصبر والصلاة ان الله مع الصابرین. همانا الله عزوجل همراه صابران هست. معیت الله با صابران هست. معیت بسیار چیز بزرگی هست. الله یه جایی می فرماید مع المتقین هست، مع الذین اتقوا، ان الله مع الذین اتقوا. معیت الله با چند گروه هست که در قرآن آمده. یکی با اهل تقوا والذین هم محسنون، با اهل اخلاص و با اهل احسان، و دیگه مع الصابرین با اهل صبر. چون که صبر بعد از فکر و بعد از تدبر به دست می آید. انسان وقتی که فکر می کند که مشکلی که برای من آمده از سوی ذاتی هست که خیرخواه من هست، ناصح من هست، از هر کسی بیشتر مهربان من هست، حتی از اون مادر مهربان اون برای من مهربان تره، او برای من این مسئله را پیش آورده، قطعا خیر من در این است. این باعث صبر میشه، این باعث تقویت انسان میشه. پس الله عزوجل معیتش و همراهیش با چنین صابران است. ولا تقولوا لمن یقتل. اینجا الله عزوجل بالاترین نوع صبر را ذکر میفرماید. بالاترین نوع صبر اینه که انسان کشته بشه، شهید بشه در راه الله. لذا الله عزوجل میفرماید او را اصلا مرده نگویید، مرده معمولی نیست. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات. نگویید برای کسی که کشته میشه در راه الله او مرده هست. بسیاری از مترجمین غالبا شاه عبدالقادر رحمه الله نوشته مرده معمولی نگویید، او مرده معمولی نیست، با بقیه مرده ها او فرق داره. در جنگ بدر تعدادی از صحابه شهید هم شدند. 14 نفر شهید شد در جنگ بدر. 8 نفر از انصاری ها بودند و 6 نفر از مهاجرین بودند. اونجا منافقی در اون جنگ همراه نبود. بعد از اینکه برگشتند به مدینه طیبه، منافقین گفتن بیچاره ها زندگیشون را مفت به باد دادند، چی گیریشون آمد؟ و لطف زندگی و شیرینی زندگی را بدون هیچ چی، بدون هیچ عائد، بدون هیچ منفعت به باد دادند، از دست دادند. الله عزوجل فرمود نخیر، اونها را نگید مرده، اصلا اونها مرده نیستند، بل احیان، اونها زنده هستند، اما ولکن لا تشعرون، شما نمیفهمید. این نکته را میخوام کوتاه عرض بکنم. آیا مگر کسی کشته میشه در راه الله زنده هست؟ قرآن که گفته زنده هست، زنده هست، اما زنده ای که پیش ما زنده باشد نیست. زنده اگر منظور زندگی دنیا هست، زندگی دنیا نیست. اگر زندگی دنیا بود چرا مالش را تقسیم کرد؟ اگر زندگی دنیا بود چرا زنش رفت ازدواج کرد؟ اگر زندگی دنیا بود چرا بقیه احکام مرده ها بر او اجرا شد؟ پس چه زندگی هست؟ قرآن خودش میگه بل احیاء عند ربهم، حیاتی که نزد ربشون هست، که همه علما مفسران معتقدن اون حیات برزخی هست، حیات برزخیه. خب شما میگید بقیه مرده ها هم تو، بقیه مرده هایی که معمولی هستن اونها هم میمیرند و میروند در محضر پروردگار، اونها هم اونجا هستن، اونها هم در برزخ هستند. بله اونها هم حیات برزخی دارند، ولی مال شهید کیفیتش بالاتر است. کیفیتش الان این مسائل جز مسائل غیب هست، ما زیاد نمیتونیم اونجا اظهار نظر بکنیم.
به اندازه انسان میتونه اظهار نظر بکنه که در قرآن و سنت وارد شده. بیشتر از اون قیاسات ما هستن، اونها درست نیستند. در این رابطه روایتی داریم که این روایت را صاحب جلالین هم نقل فرموده. اون روایت اینه که کسانی که در راه خدای عزوجل جان میدهند، شهید میشوند و میمیرند، فرمودند که ارواحهم فی جوف طیر خضر، ارواح اونها در کالبد پرندگان سبزرنگی هست که اینها در قنادیلی و در لانه‌هایی جای داده میشوند که در زیر عرش رحمان، در قنادیل بسیار قشنگ و زیبا و نورانی اونجا هستند و در باغهای بهشت، این که عند ربهم یرزقون در اون آیه سوره آل عمران است، و در باغهای بهشت و درختان بهشت می روند و لطف می کنند. پس معلوم میشه هر چی هست در همون عالم است، رزق، حیات و خوشی عیش هست. این معنیش این نیست که زنده هست اینجا تو این قبر دنیا که انسان بره با او صحبت بکنه، بعضی برند اونجا طلب شفاعت بکنند. نه، اینا ثابت نیستند. عرض کردم اینا را ما دیگه قیاس نکنیم، همون اندازه که در حدیث آمده. اونجا پیش الله عزوجل هستند، عند ربهم هستند و در بهشت اونها هر روز لطف و لذتش را میبرند، تو باغهای بهشت میچرند، میخورند، استفاده میکنند، لطف میبرند. پس الله عزوجل این بالاترین قسم صبر که کسی که در راه خدا شهید میشه این فرمود. و علاوه از اینها پایین ترینش هم هست، علاوه از این مصیبت ها که اینجا صبر بالا میخواد، پایین ترش را الله تعالی بیان میفرماید که ما برای شما امتحاناتی، ابتلاعاتی، آزمایشاتی خواهیم آورد. الله میفرماید ولنبلونکم بشیء من الخوف، البته حتما شما را ما می آزماییم، امتحان میکنیم با چیزی از خوف، هراس، وحشت، والجوع و گرسنگی، و نقص من الاموال و کمبود مال، ورشکستگی و فلج شدن اقتصاد، کساد بازار، والانفس و همچنین نقص انفس، جانهای شما یا نقص عضو یا از میان شما عزیزان یکی بعد از دیگری اونها را میگیریم. و الثمرات و همچنین ثمرات، میوه ها. البته ثمرات را دو نوع ترجمه تفسیر کردم. بعضی گفتن ثمرات میوه ها یعنی بر باغهای شما هم آفت میاریم. بعضی گفتن نه، مراد ثمرات میوه زندگیه. میوه زندگی انسان چیه؟ فرزنده، اولاد شما را گاهی میگیریم. شاید در دنیا بزرگترین مصیبت همین باشه که انسان فرزند و جگرگوشه خودش را از دست بده. بالاخره اینها مصیبت های کوچک و بزرگند، اما در مقابل همه این آفات و بشر الصابرین، مژده بده صابران را. الذین، این علامت صابران و صفت صابران اونهایی هستند الذین اذا اصابتهم مصیبه، هرگاه به آنان مصیبتی میرسد، تیر مصیبت جگری اونها را هدف قرار میده، قالوا انا لله و انا الیه راجعون، همانا ما مال الله هستیم، ما مملوک الله هستیم، از آن الله هستیم، و انا الیه راجعون، و ما فقط و فقط به سوی او برمیگردیم. یعنی در وقت مصیبت به فکر مالک میفته. مالک ما کیه؟ صاحب ما کیه؟ رب ما کیه؟
لذا میگویند که یعنی این فکر میکنند که اون چی که از دست دادم ما هم مال او، من هم مال او. در حقیقت مالک اصلی خداست. این امانت چند روزی دست ماست. قدیما می نوشتن سر این کتاب های مدرسه طلاب، واقعا جمله خوبی هست. اگر کسی فرزندش را از دست داده، در حقیقت مالک اصلی خداست. خدا اینو به ما داد، از ما گرفت، ما هم مالی او هستیم. این ماشین، این باغ، این مغازه، این سرمایه مالک اصلی خداست. انسان اگر اینقدر دوراندیش باشه و فکرش کار بکنه که مالک اصلی من نیستم، این انسان صبور میشه، این انسان تسکین میشه. لذا سبحان الله، الله عزوجل چطور فکرها را اصلاح میکنه. وقتی فکر و ذهن من و تو اصلاح بشه، اون وقت این گوهر بزرگ که صبر باشه هم الله تعالی نصیب میکنه. و انا الیه راجعون. مگه ما تا که اینجا هستیم اون عزیز از دست رفته؟ ما فقط و فقط به سوی او برمیگردیم، بازگشت ما به سوی او هست. خب این افراد که چنین از خود صبر نشان میدهند، از خود تحمل و شکیبایی نشان میدهند، الله عزوجل چند ثمره و چند نتیجه که اینها نتایج صبر هستند و عائد اونها میشه اعلام میفرماید. اول نتیجه اخروی، اولئک علیهم صلوات من ربهم و رحمه. سه چیز را الله میفرماید. این افراد، این گروه، بر آنها صلوات از جانب رب. صلوات بعضی از بزرگان و مترجمین بزرگوار ترجمه کردن شاد باش، احسنت، آفرین. این هم در دنیا است هم در آخرت. یعنی خدای عزوجل یک امتیازی، یا به تعبیری عرض کنم بلا تشبیه هم بگم بلا تشبیه، لوح تقدیری بهشون میده. آفرین بنده، خوب فکرت کار کرد، حقیقت را گفتی و به سوی حقیقت آمدی. اولئک علیهم صلوات من ربهم، احسنت بر آنان از جانب ربشان، و رحمت و رحمت، نزول رحمت از جانب رب العالمین. صلوات و رحمت در واقع دو تا عدلند. عدل میگویند یک طرف بار شتر را، دو تا عدلند یعنی دو بار دو طرفه هستند. یک طرفی صلوات، یک طرفی رحمتی. چون صلوات هم به نوعی معنیش رحمت میاد، دعای خیر میاد، یعنی از سوی الله عزوجل جملات دعایه و خوب، و همچنین رحمت عملی بر اونها میبارد. و سومین نتیجه این در دنیاست، و اولئک هم المهتدون. و این افراد، اینها هستند هدایت یافتگان، اینها هدایت یافته، اینها به راه درست رسیده. لذا الله عزوجل درباره صبر می فرماید ان الصفا والمروه من شعائر الله. بظاهر این آیه با گذشته ارتباطی ندارد، اما بعضی از مفسران بزرگوار می فرمایند ارتباط دارد. خدای تعالی در آیات گذشته چی فرمود؟ درباره صبر فرمود. و ان الصفا والمروه یکی از نتایج بزرگ صبر هست. صفا و مروه نتیجه چی هست؟ صبر هست. صبر کیه؟ مادر هاجر. اونجایی که در اون وادی لم یزرع، در اون سختی گرمی مکه، در اون روزهای داغ و در اون میدانی که جرعی و قطره آب نبود برای نونهال و
کوچولویش اسماعیل و بیتاب بود و از صفا به مروه میدوید و از مروه به صفا میدوید برای قطره آب. الله عزوجل این کرامت را بخشید که این صفا و مروه را جز شعائر قرار داد. شعائر، ان الصفا والمروه من شعائر الله. پس اگر این جمله را بنویسید اون وقت ربطش با گذشته معلوم میشه. یکی از نتایج بزرگ صبر، یکی از نتایج بزرگ واقعا صبره که صفا و مروه از شعائر الله هستند. و عرض کردم در آیات گذشته که 5 شعبه اینجا بیان میشه برای تهذیب و اصلاح اخلاق، تربیت اخلاق. این پنجمیش هست. اول چی بود؟ ذکر، دوم شکر، سوم صبر، چهارم دعا، پنجم تعظیم شعائر الله. شعائر الله را گرامی بدارید. لذا این هم شعائر الله که به برکت صبر اینها حاصل شد. شعائر الله چیه؟ اصلا یه تعریفی از شعائر الله، تعریف جامع و کامل. شعائر الله هي زمان العبادت و مکان العبادت و علامات العبادت. هر چیزی که زمان عبادت باشه، مثلا جمعه از شعائر الله هست، عیدین از شعائر الله هست، حج و مقامات حج که تمام محل عبادت هستن از شعائر الله هست، مسجد از شعائر الله هست، اذان از شعائر الله هست و بعضی از علائم. هر چیز، هر علامتی که چیه باعث عبادت میشه. بسیاری از علما گفتن ریش از شعائر الله هست. چطور؟ یکی از علائم ایمان است و اهل ایمان است. معمولا اهل دین میگذارند و کسانی که متبع رسول الله باشند. لذا اگر کسی نگذاشت اون مسیح هست، اشتباه کرده، ترک سنت کرده. اما اگر کسی توهین کرد و مسخره کرد، این به شعائر الله مسخره کرده. حتی بعضی ها میفرمایند در حد کفر. یکی نگذاشتن، یکی تمسخر کردن. از آن سنت، اما از شعائر الله هست، کسی تمسخرش بکنه کفره. پس شعائر الله زمان و مکان و علائم عبادت را میگویند. الله میفرماید ان الصفا والمروه من شعائر الله. صفا و مروه از شعائر الهی هست. فمن حج او اعتمر، هر کسی، فمن حج البیت، هر کسی حج کرد، حج بیت الله ای قصد البیت، قصد بیت الله را به منظور حج کرد یا عمره کرد، فلا جناح علیه ان یطوف بهما، بر او گناهی نیست که طواف کند به آن دو. طواف مگه مباح است یا واجبه؟ از نظر بقیه ائمه، امام شافعی بزرگوار، امام مالک رحمهم الله، همه از نظر اینها فرضه. از نظر امام ابو حنیفه واجبه. پس چطور میفرماد گناهی نیست؟ اینو در حدیث توضیحش آمده. از رسول اکرم صلی الله علیه وسلم صحابه پرسیدند. آن حضرت فرمود چون 2 تا بت بودند به نام اساف و نایله، این 2 بت را یکی را بر صفا گذاشته بود و یکی را بر مروه. در زمان جاهلیت هر وقتی که بین صفا و مروه میرفتن این 2 بت را تعظیم میکردند، دعا میکردند، از ایشون حاجت میطلبیدند. لذا ابتدای اسلام گرچه این 2 بت را برداشتند، ولی بعضیا اون ذهنیت را داشتند که بین صفا و مروه نکنه که برای ما گناه باشد، چون جب محل بتها بود. الله عزوجل فرمود فلا جناح علیهما، یعنی بدلیل اینکه اون بتها بودند اونا تو ذهنتون نباشه، گناهی نیست، اونا الان از بین رفتن.
نه اینکه نفس سعی بین صفا مروه را بفرماید، نه، به خاطر اون بت‌ها گناهی نیست. و من تطوع خیرا، هر کسی که تطوع بکنه، یعنی بیشتر از اون چیزی که بر او لازم است خیری انجام بده، مطلق، چه حج، چه عمره، چه صدقه، چه نماز، فإن الله شاکر علیم، بدون شک خدای عزوجل قدردان است. شاکر به معنی قدردان، ای مجاز علی الطاعه، بر اون طاعت انسان را چی میکند؟ الله عزوجل جزا میده. و علیم، و الله این علیم هست، این خیر را که انسان انجام داده میدوند، لذا الله عزوجل بیخبر نیست. ان الذين يكتمون ما انزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب. خب در آیات گذشته بحث چی بود؟ بحث قبله بود و بحث رسالت رسول الله بود و بحث اهل کتاب و اعتراضات اونها و جواب شبهات و اشکالات اینها. الان بعد از اینکه الله عزوجل در بحث قبله را فرمود و باز در وسط بعضی از نعمتهای دیگر مثل همین قبله، مثل رسول الله صلی الله علیه وسلم که نعمتی از جانب الله است، اینها را ذکر فرمود. حال تتمه اون بحث میاد، یعنی آخرین نکته که در اون بحث است. آخرین نکته اینه که همه آنچه که گفته شد، چه درباره تحویل قبله، چه درباره خود رسول اکرم صلی الله علیه وسلم، علمای اهل کتاب این مطالب را نیک میدانند، خوب میدانند. اونایی که واقعا کتاب خوندند، تو کتابهای خودشون در تورات، در انجیل میدونند، با وجود که میدانند کتمان میکنند، حق پوشی میکنند. حال در تتمه اون بحث جزای کتمان اونها بیان میشه. الله میفرماید ان الذين يكتمون ما انزلنا من البينات والهدى، زجر، سرزنش همراه با تخویف اخروی برای اهل کتمان. همانا کسانی که کتمان میکنند آنچه که ما نازل کردیم از بینات و دلائل و همچنین هدایت، راهنمایی، من بعد ما بیناه للناس فی الکتاب، بعد از اینکه همون مطالب را برای مردم بیان کردیم در کتاب. منظور جنس کتاب است، چه در قرآن، چه در تورات، چه در انجیل. در همه این کتاب ها این بیانات هست، ملاها هم میدونند و نمیگویند، لذا ثمره کتمان. اولئک یلعنهم الله، این گروه الله اونها را لعنت می فرماید، نفرین می فرماید. و یلعنهم اللاعنون، و آنها را نفرین و لعنت می کند تمام لعنت کنندگان، فرشتگان، جن، انس، همه اینها را لعنت می کند، مگر از این کاتمین استثناء هستند تائبین. کسی که تعالی کتمان کرده از این به بعد توبه بکنه، او استثناء، ترغیب توبه است. الا الذين تابوا و اصلحوا، مگر کسانی که توبه می کنند از کتمان. و اصلحوا ما افسدوا، اونچه که تعالی فسادی که تعالی کردن، تعالی با کتمان خودش فساد کرده، چون حق را به مردم نگفته. اصلاحش اینه که جبران بکنه، بگه مردم من تا به حال واقعیت را نگفتم، واقعیت اینه، اصلاح اینه. و بینو، بیان کند، ما کتمو، در گذشته کتمان کرده، بگه من کتمان کردم. اگر واقعا اینطور توبه بکنه، فاولئک اتوب علیهم، نتیجه توبه. الله میفرماید افراد من بر اونها رجوع میکنم، من توبهشون را قبول میکنم. چرا؟ و انا التواب الرحیم، من ذاتی هستم تواب، بار بار رجوع میکنم یا به کثرت میپذیرم توبه ها را. ای الرجاء المبالغ فی قبول توبتی و مهربانم الرحیم بهم.
اما کسی توبه نکند و با همون کفر و کتمان بمیرد، خدا نکنه، اون وقت خیلی برایش خطرناکه. ان الذين كفروا وماتوا وهم كفار، همانا آنهایی که کفر میکنند و میمیرند در حالی که کفارند، یعنی با همون کفر میمیرند همیشه و همیشه اینها زیر لعنتند. اولئک علیهم لعنت الله والملائکه، این افراد بر آنهاست لعنت خدا و لعنت ملائکه و الناس اجمعین و لعنت مردم همگی. خالدین فیها، همیشه در اون لعنت هستن و جزای اون لعنت هستن، یعنی در عذاب. لا یخفف عنهم العذاب، تخفیف نمیشه، سبک نمیشه، کاسته نمیشه از آنها عذاب. ولا هم ینظرون، و آنها مهلت داده میشوند، مهلت هم داده نمیشوند، یا اینکه مورد نظر رحمت خدا قرار نمیگیرند. پس این هست نتیجه چی؟ نتیجه عناد و ضد کردن و توبه نکردن. و الهکم اله واحد، این همه بحث آمد بعد از کجا؟ یا ایها الناس اعبدوا ربکم. مدعای اصلی این بود ای مردم فقط ربتون را عبادت کنید. بحث یهود و نصارا و منافقین و مشرکین تمام برای اثبات همین مسئله هست. بعد از ذکر این همه خباثت های اهل باطل و انعامات رب بر اونها و شبهات و جواب شبهات و جواب اشکالات اونها، الله عزوجل برای بار دوم مدعا را ذکر می فرمایند. و الهکم اله، و بعد از اینکه مدعا را ذکر می فرمایند مسئله مقصودی را ذکر می فرمایند، دلیلش را هم ذکر می کنند. بعد از اون دلیل عقلی برایش می آید. لذا الله می فرماید و الهکم اله واحد، معبود شما معبود یگانه هست. لا اله الا هو، نیست هیچ معبودی دیگر بغیر از او، هیچ معبودی وجود ندارد. اون معبود چنان معبودی هست که الرحمن الرحیم، بهترین صفات جمال مال او هستند. الرحمن نهایت بخشنده، الرحیم بی نهایت مهربان. چنین معبود شما دارید، چرا سرگردانی؟ چرا این در و اون در میزنی؟ چرا مایوس و ناامیدی؟ ناامید نباش، نه برای این دنیایت چون رحمان دنیا و الاخره هست، و نه برای اون دنیایت چون رحیم آخرت است. واقعا یک مؤمن وقتی که صفات مولایش را میخواند باید امیدوار باشه که الله عزوجل چه صفات جمیل و زیبایی دارد. الرحمن الرحیم، قلب انسان را خوشحال و شاد می کند این صفت رحمان و رحیم. لذا باید امیدوار بود. و دلیل اینکه واقعا همین یک معبود است، دیگه هیچ معبودی وجود ندارد، اصلا وجود خارجی ندارد. هر کسی گفته دروغه. دلیل عقلیش اینه ان فی خلق السماوات والارض، همانا در پیدایش آسمان ها و زمین، و اختلاف اللیل والنهار، و همچنین اختلاف شب و روز، اینا هر یکی دلیل جداگانه هستن. شما در دلایل گذشته خواندید. خلق آسمان و زمین اولی هست، و اختلاف اللیل والنهار دلیل دوم هست. والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس، این سومین دلیل است. و همچنین اون کشتی که جاری هست در دریا، بما ينفع الناس، به سبب آنچه که نفع میدهد مردم را. چه نفعی برای مردم داره این کشتی تو دریا؟ سبحان الله، تمام اقتصاد شهر اون، عرض کنم که اون شهری که در کنار دریا است، همین کشتی ها چی می کنند؟ تضمین می کنند و سرحال و
خوب میکنند، اصلاح میکنند اقتصاد را. پس این دلیل سوم. و دلیل چهارم: و ما انزل الله من السماء من ماء، و همچنین در آنچه که الله نازل می فرماید، نازل فرموده از آسمان آب، فاحیا به الارض بعد موتها، زنده کرد به وسیله اون زمین را بعد از مردنش، که این دلایل در گذشته توضیح داده شده. و دلیل پنجم: و بث فیها من کل دابه، اینم یکی از نتایج احیا هست. و منتشر کرد در آن زمین از هر موجود زنده. این پنجمین دلیل. و ششمین دلیل: و تصریف الریاح، و گشتن و گرداندن بادها به این سمت و به اون سمت، شمال و جنوب، شرق و غرب. و هفتمین دلیل: و السحاب المسخر بین السماء والارض، و اون ابری که معلق است، مسخر است بین آسمان ها و زمین. الله می فرماید در همه این دلائل لآیات لقوم یعقلون، در همه اینها آیات و نشانات است. یک نشانی نه، یک آیه نه، آیات بینات است، آیات واضح و روشن است. اما برای کی؟ برای هر کودن نه، لقوم یعقلون، برای اون قومی که عقل دارد، خرد دارد، فکر می کند. ما متاسفانه فکر نمی کنیم تو آیات، باید فکر کرد. لذا الله می فرماید همه اینها آیات است برای عاقلین، برای مستفیدین من الآیات، اونایی که از این آیات درست بهره می گیرند. اما یک گروه انسان هستن واقعا لا یعقلونند، این همه دلایل را نمی بینند، این همه قدرت خدای عزوجل را نمی بینند، این همه تصرفات را نمی بینند، این همه آیات را مشاهده نمی کنند. اونها به جای اینکه به در الله بیاند، به بارگاه الله بیاند، قرار بگیرند، به در هر باطل میرند، هر معبود باطل. و اون اهل باطل و آلهه باطل را چنان تعظیم میکنن مثل تعظیم خدا. سبحان الله، اینا چقدر واقعا منحرفند، چقدر اینها گمراه هستند. همه چیز را الله عزوجل داده. یا ایها الانسان ما غرک بربک الکریم، نسبت به این رب کریم و مهربان، به این رب لطیف، این همه لطف نسبت به تو دارد، چه چیزی تو را فریب داد؟ اینقدر فریب شیطان خوردی؟ چشم او داد، گوش او داد، زبان او داد، عقل و درک او داد، سلامتی او داد، مال و نعمت او داد. تو افتادی به در غیر و از غیر او میخوای یا فلان تو منو کمک کن، یا فلان ادرکنی، یا فلان انصرنی، یا فلان اغثنی. چقدر انسان نمک نشناسه، چقدر این انسان ناسپاسه. لذا الله درباره همین انسان ها میفرماید، اینجا زجر و سرزنش است. الله میفرماید و من الناس من یتخذ من دون الله اندادا، بعضی از مردم هستند، من تبعیضی است، بعضی از مردم هستند اونهایی که یتخذ من دون الله، میگیرن به غیر از الله، اندادن، دیگران را شریک، اندادن ای شرکا فی العباده، اونها را در عبادت شریک خدا میگیرند. و بعد یحبونهم کحب الله، آنها را دوست دارن مثل محبت خدا. ببینید همیشه شرک از محبت مفرط درست شده، محبتی که حد و مرز داشته نباشد. این محبت باعث چی میشه؟ تعظیم فوق‌العاده میشه. بسیاری از اساتید و مفسران بزرگوار یحبونهم کحب الله را
ترجمه و تفسیر مرادی میکنن یعظمونهم که تعظیم الله، چون محبتشون نسبت به اونها زیاد هست لذا تعظیم میکنند، و چون حد و مرز نمیشناسند تعظیم مثل تعظیم خدا. ای مسلمان، سجده یک تعظیمی هست که مخصوص خداست، غیر خدا را نکن. رکوع تعظیمی هست که مخصوص خداست. دست بستن تعظیمی هست که فقط در مقابل خداست. دعا تعظیمی هست، همه نوع عبادت ها. ذکر و ورد تعظیمی هست که مخصوص خداست. اینها را برای غیر خدا انجام دادن، همین خدا میفرماید یحبونهم که حب الله. و الا محبت وقتی که به همون حدش باشد، محبت در حد محبت باشه، اشکال ندارد. محبت رسول الله صلی الله علیه و سلم بر ما واجبه، اما محبتش در حد یک پیامبر، در حد یک مقتدا، در حد یک الگو، در حد یک حبیب خدا و بنده خدا، نه معبود. اون رسول الله که سید اولاد آدم است، امام انبیا است، باز هم عبد خداست. اشهد ان محمدا عبده و رسوله. اول عبد است، بعدا رسول است. پس آن حضرت صلی الله علیه و سلم را باید دوست داشته باشیم، اما به عنوان یک عبد الله و یک رسول الله، نه به اندازه برابر الله. همون کاری که برای الله میکنیم باید برای او بکنیم. خدا را فریاد میزنیم، او را هم فریاد بزنیم. خدا را سجده میکنیم، او را هم و قبر او را هم سجده بکنیم. نه، هرگز. باید ما حد و مرز را بشناسیم. ما خواندیم در قرآن که همیشه شرک و خرافات درست شده از چی؟ از همین محبتی که حد و مرز نشناسد. قوم نوح و قبل از سیدنا نوح علیه السلام برای اون صالحین ود و سواع و یغوث و یعوق و نصر، برای اونها داغ دیده شدن، محبت اونها در دل بود، اما شیطان آمد و این محبت را از همین محبت سوء استفاده کرد، محبت را تبدیل کرد به عبادت. پس الله عزوجل می فرماید محبت مثل محبت الله نباشد، چون محبتی که با الله داریم او منجر به چی میشه؟ به عبادت الله میشه. محبت با خلق خدا نباید منجر به عبادت اونها باشه. و عبادت انواع عبادت ها، چه عبادت جانی باشد مثل رکوع، سجود، طواف، مثل یا عبادت زبانی مثل ورد و ذکر، یا عبادت مالی مثل گوسفند کشتن و خیرات دادن و نذر و نیاز دادن. این نوع عبادت ها را نباید برای بنده ای از بندگان خدا ولو اینکه پیغمبری باشد انجام داد. لذا الله می فرماید یحبونهم که حب الله. اما مؤمنین والذین آمنوا اشد حبا لله، آنهایی که ایمان آوردند اونها محبتش هم بیشتر است برای الله، یعنی اونها ربشون را دوست دارند. لذا اینهایی که غیر خدا را چنان تعظیم میکنن مثل تعظیم خدا، عبادت میکنن مثل عبادت خدا، الله عزوجل میفرماید اگر اینها عذاب را ببینند سبحان الله، اون وقت این کارها را نمیکردند، این غلطها را نمیکردند. ولو یری الذین، شرط است، جوابش و جزایش مقدر است، لما فعلوا، این کار را نمیکردند. الله میفرماید ولو یری الذین ظلموا، اگر ببینند کسانی که ظلم کردند، اذ یرون العذاب، وقتی که عذاب را میبینند، عذاب اخروی یا دنیوی را، اگر ببینند که ان القوة لله جمیعا، قوت و قدرت همه فقط و فقط برای الله است،
و اگر ببینند که ان الله شدید العذاب، الله عزوجل سخت عذاب میدهد، اگر اینها ببینند لما فعلوا، یعنی اگر میدیدند این کار را نمیکردند، اگر میدیدند هرگز غیر خدا را مثل خدا تعظیم نمیکردند. اذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا، این از بدل است از اذ یرون العذاب، اگر ببینند کسانی که ظلم کردند وقتی که عذاب ببینند. چه صحنه ای را از اون عذاب؟ این صحنه بالخصوص اذ تبرأ الذين اتبعوا، وقتی که اظهار براءت میکنند کسانی که متبوع قرار داده شدند، مخدوم قرار داده شدند، یعنی رؤسای کفر، این رؤسای شرک، این رؤسای خرافات که مردم را میگویند بیایید به سوی ما، بیایید به راهی که ما میگوییم، بیایید اینجا به سجده غیر الله، بیایید به سوی خرافات، بیایید به سوی تعظیم غیر الله. اینها وقتی که ببینن پیروانشون را در روز قیامت در جهنم، از اونها اظهار تبری میکنن، میگه ما از شما بیزاریم. تبرع، اظهار براءت میکنن که الذین تبعوا متبوعین، رؤسا، سرداران و بزرگان همین راه شرک، اظهار تبری میکنن از کی؟ من الذین اتبعوا، از تابعان، از اونهایی که تبعیت و پیروی کردند اونها را، اونهایی که مرید اونها بودند، منظور اینهایی که همیشه تبلیغ شرک میکنند، اینهایی که به عنوان مرجع شرکند، در این ماهواره ها هی مردم را میگویند بیایید به سوی عبادت غیر خدا، بیایید اینجا حاجات شما برآورده میشه. یک گروهی میگه بیایید از عیسی مسیح هر چی بخواید به شما میده. اینهایی که به سوی عبادت غیر خدا فرا میخوانند، الله میفرماید روز قیامت اظهار براءت میکنند از پیروانشان. و رأوا العذاب، همگی عذاب را میبینند. رأوا العذاب پایینش نیست، جمیعا تابع و متبوع همه عذاب را میبینند. و تقطعت بهم الاسباب، اسباب یعنی رابطه، تعلقات، اون تعلقات دنیوی قطع میشه، در میان اینها قطع میشه. و این بیچاره ها، تابعان، پیروان، مریدان، اونجا میبینند که اینا تو دنیا ما را دعوت دادند، به این راه ما را کشیدند، ما را گمراه کردند با اون شیرین زبانی های خودشون، الان ما را رها کردند. تمنا میکنم، میگویند اگر یک بار دیگه به دنیا برگردیم، ما اونجا که فرصت خوبی است از اینها اعلام براءت میکنیم، از اینها بیزار میشیم. الله میفرماید وقال الذين اتبعوا، میگویند کسانی که پیروی کردند، لو ان لنا کرة، اگر برای ما باشد بازگشتی، فنتبرأ منهم، پس ما تبری می جوییم، ما بیزار می شویم از اینها، یعنی از عبادت اینها، از پیروی اینها. کما تبرؤوا منا، همان گونه که اینها بیزار شدن امروز در این جای سخت از ما. الله می فرماید کذالک یریهم الله اعمالهم، این گونه نشان میده الله عزوجل به آنها اعمالشان را، اعمال شرکی. این عمل شرکی هست، این نتیجهش حسرات علیهم، باعث حسرت بر اونها میشه. اعمالی که انجام دادن، این اعمال چی میشه؟ باعث حسرت و تأسف میشه. خب حال سوال اینجاست که این همه حسرت میخورن، بیچاره پشیمانند، این پشیمانی، این اظهار تبری، این حسرت هیچ دردی را درمان نمی کند، باعث نجات اونها نمیشه. الله میفرماید و ما هم بخارجین من النار، با این پشیمانی و ندامت، با این حسرت نیستند آنها خارج از نار. یعنی تابع و متبوع بنویسید، تابع و متبوع خارج نمیشند، همونجا تشریف دارن، اونجا ماندگار میشند. سبحان الله. یا ایها الناس کلوا مما فی الارض حلالا طیبا،
بحث شرک بود، نه؟ بحث شرک بود که غیر خدا را، از غیر خدا کمک خواستند، غیر خدا را تعظیم میکنند مثل تعظیم خدا. و اینجا نوع دیگر از اون شرک را الله ذکر میفرماید. یکی دیگر از صورتهای شرک که بنده بهش خدمت شما عرض بکنم شرک فعلی هست. شرک فعلی، عملی، فعلی. این شرک فعلی 4 عنوان تحتش دارد. یکی تحریمات الهی، یکی تحریمات غیر خدا، غیر الله، یکی نذورات الهی، یکی نذورات غیر خدا. یعنی چه؟ تحریمات الهی به اون محرماتی گفته میشه که خدا اونها را حرام قرار داده. در آیات بعد میاد انما حرم علیکم المیتة والدم ولحم الخنزیر وما اهل به لغیر الله. اینها را انسان باید چی بدوند؟ حرام. تحریمات الهی حرامند. هر کسی که تحریمات الهی را حلال بداند این شرک کرده، به خاطر مثلا فلان معبود، به خاطر تعظیم فلان شخص. دوم از تحریمات غیر الهی، تحریمات غیر الله میگند. تحریمات غیر الله اینه که اونها را خدا حرام قرار نداده. این آقا به خاطر فلان بت، فلان آستان، فلان مزار، فلان قبر، فلان نماد شرکی اونها را حرام میداند. تحریمات غیر الله اینها هم بحثشون میاد در قرآن. ما جعل الله من بحیرة ولا صائبة ولا وسیلة ولا حام. اینا 4 نوع شتر هستند که آیش بیاد انشاءالله توضیح میدیم که اینها را برای بتهای خودشون، برای معبودهای باطل و آلهه باطل مردم وقف کرده بودند. بعضی ها را سوار نمی شدند، می گفتن مال دربار، سوار شدنش ممنوعه. بعضی ها را شیرشون را حرام می دانستند، بعضی ها گوشتشون را حرام می دانستند. اینه که خدا حلال قرار داده، تو به خاطر غیر الله اینها را حرام قرار دادی. اینها را میگن تحریمات غیر الله. اینم شرک. و سوم نذورات الله. نذورات الله یعنی نذری که برای خدا شما انجام میدی. شما میگی من گوسفند را به خاطر خدا میکشم، خب این حلاله. اما 4م نذورات غیر الله یا لغیر الله، نذری که برای غیر خدا میشه. من این گوسفند را، این شتر را میبرم به دربار پیر صاحب، اونجا میکشمش. لذا این نذر، این هم شرک. پس اینجا یا ایها الناس بیان شرک فعلی است. بعد از اون شرک اعتقادی اونجا یحبونهم کحب الله، اون با اعتقاد. و البته شرک فعلی نتیجه همون شرک اعتقادی هست. وقتی که برای غیر خدا چی؟ اون تعظیم خدایی را قائل باشی، اون احترام خدایی را قائل باشی، همونطور که به خاطر خوشنودی خدا یه چیزی را نظر میکنی، به خاطر خوشنودی او هم چیزی را نظر میکنی. این شد عبادت، این میشه شرک فعلی. لذا همونطور که خدای عزوجل محرماتی قرار داده که اینها را نمیخورم چون خدا حرام قرار داده، لذا بعضی ها را چیکار میکنیم؟ به خاطر غیر خدا حرام قرار میدیم. الله میفرماید اینا حرام نیستند، اینا را بخورید. بس یا ایها الناس کلوا مما فی الارض حلالا طیبا ولا تتبعوا خطوات الشیطان. بیان تحریمات غیر الهی هست، بنویسی بیان تحریمات غیر الهی. یعنی خدا حرام قرار نداده، مثل همین بحیره و صایبه خدا حرام قرار نداده، اما اینها را مردم به خاطر غیر خدا حرام قرار دادند. الله میفرماید اینا حرام نیستند، شما اینا را حلال بدانید، استفاده بکنید، بخوریدشون. هر که گفته حرام غلط گفته. الله میفرماید یا ایها الناس کلوا مما فی الارض حلالا طیبا. ای مردم بخورید از آنچه که در زمین است حلال و پاکیزه.
حلال و پاکیزه. ولا تتبعوا خطوات الشیطان، و شما پیروی نکنید از آثار قدم شیطان، نقوش شیطان، راهنمایی های شیطان مراد است. شیطان میگه اینا رو حرام قرار بده، نه، اینا رو خدا حلال قرار داده، این شطور خدا حلال قرار داده، چرا این حرامش قرار میده؟ انه لکم عدو مبین، بدون شک این علت است، بدون شک اون شیطان دشمن آشکار شماست، لذا شما از او حرف شنوی داشته نباشید. انما یأمرکم اثر عداوت بنویس، یکی از اثرات عداوت، یکی از علائم عداوت شیطان. الله می فرماید انما یأمرکم بالسوء والفحشاء، جز این نیست که امر می کند شما را شیطان بالسوء، به بدی. بالسوء پایینش نیست، فی الاعمال، بدی در چی؟ در اعمال، یعنی به اعمال بد. والفحشاء فی الاخلاق، به کار بی حیایی، فحشا. این دو. و ان تقولوا علی الله ما لا تعلمون، شرک، این که بگویید بر خدا آنچه که نمیدانید، افترا به خدا. بنویسه فی العقائد و الرسوم. مثلا مردم چی میگوین؟ خدا دستور داده این بزرگوار را سجده بکنیم، این افترا بر الله است. خدا دستور داده گوسفندان را به خاطر این بکشیم، این شیطانه، شما را به شرک وادار میکند، شما را به بقیه گناه ها مثل زنا، الفحشا، به بقیه گناه ها مثل بدعملی، بدفعلی، بالسوء. پس ببینید شما شیطان، از شیطان حرف شنوی داشته نباشید. و الله عزوجل اینجا سرزنش میفرماید مشرکین را، که این مشرکین برای شرک خودشون چیکار میکنند؟ وقتی که میگویند که شما از کلام خدا پیروی بکن، مشکل امروز همینه که اونهایی که به دنبال خرافاتند از کتاب خدا پیروی نمی کنند. اگر از کتاب خدا پیروی بکنند مشکل درست نمیشه. هرگاه به اونها گفته میشه از کتاب خدا پیروی بکنید، اونها میگن نه، ما از پدرانمون پیروی میکنیم. و اذا قیل لهم اتبعوا ما انزل الله، هرگاه به آنان گفته میشه پیروی کنید از آنچه که الله نازل فرموده، اونها چی میگن؟ قالوا، میگن ای لا نتبع، ما از کلام خدا پیروی نمی کنیم، ببینیم ما اینطور نباشیم. اونها میگویم بل نتبع ما الفینا علیه آباءنا، بلکه ما پیروی میکنیم از آن روشی که یافتیم بر آن پدرانمون را، بر اون پدرانمون را یافتیم. مشکل ما متاسفانه مسلمان ارسی اینه که نگاه میکنیم گذشتگان ما چه کار کردند، پدران ما چه رسم و رسوماتی داشتند، چه روش زندگی داشتند، در حالی که امروز علم آمده، امروز آگاهی آمده، امروز الحمدلله قرآن و سنت در میان جامعه توضیح داده میشه، تشریح میشه، تفسیر میشه. در گذشته مردم نمیدونستند، در گذشته الف با را بلد نبودند. امروز غلطه اگر کسی بگه نه من نگاه میکنم پدر و پدر بزرگ، جد و امجد چیکار کردن. نه، امروز باید همه ما از قرآن خدا پیروی بکنیم. لذا همه مسلمانان اگر بخواهند عقیدهشون اصلاح بشه، عملشون اصلاح بشه، اخلاقشون اصلاح بشه، رسومات و مراسماتشون درست بشه، باید بیایم به سوی قرآن. ببینن قرآن الله فرموده اتبعوا ما انزل الله، از ما انزل الله پیروی بکنید. اما اونها چی میگفتند؟ بل نتبع ما الفینا علیه آباءنا. پایینش بنویسیم من التحلیل و التحریم، یعنی حلال و حرام در این باره نگاه میکنیم پدران چه چیزی را حلال دانستن، چه چیزی را حرام. الله میفرماد اولو کان آباؤهم لا یعقلون شیئا ولا یهتدون،
بعد از همزه استفهام که در اول این جمله هست فعل یتبعونهم مقدر است. ایتبعونهم یا ایتبعون آباءهم، آیا اینها از پدرانشون تبعیت میکنند، از کتاب خدا نمیکنند؟ ولو کان آباءهم، گرچه بودند پدران اونها لا یعقلون شیئا ای فی الدین، در باب دین هیچی نمیدونستند، ولا یهتدون، و بر هدایت نبودند، ای لا یهتدون الی کتاب سماوی، هیچ کتاب آسمانی را اونها بلد نبودند، بر هدایت نبودند. آیا از چنین پدران اینها پیروی میکنند؟ کتاب خدا را پیروی نمی کنند؟ لذا الله عزوجل می فرماید باید کتاب خدا را، اتبعوا ما انزل الله، کتاب خدا را پیروی بکنند. اون انسان هایی، ببین اینجا الله عزوجل بعد از این مثال ذکر می فرماید برای سوء فهم مشرکین. واقعا اینها کودنند، اینها نادانند، اینها نفهمند، نمیفهمند. مثل حیوان پشت سرش یک چوپانی هست، پشت رمه هست، این چوپان هی جیغ میکشه، فریاد میزنه، صدا را بلند میکنه. او حیوان میفهمه این چی میگه؟ نمیفهمه، فقط صدا را میشنوه. این مثلا جلوتر میگه که به طرف باغ نرو، با همون تعبیرات خودش به طرف درخت نرو، حیوان میره. به طرف آب نرو که میفتی، حیوان میره. لذا این هرچی به قول معروف هری میکنه هیچ او حالیش نمیشه. لذا الله میفرماید مشرک این طوره در نفهمیدن. الله میفرماید و مثل الذین کفروا، مثال آنهایی که کفر کردند، راه کفر و شرک را انتخاب کردند، کمثل الذی ینعق، مثل اون کسی است که ینعق، نعیق اون صدایی را میگند که حیوان را با اون صدا میزنند. چنانچه علامه ابن جریر رحمه الله نوشته از مجاهد، مفسر مجاهد نقل میفرما عن مجاهد کمثل الذی ینعق مثل ضربه الله تعالی، این مثالی هست که خدای مثال را بیان فرموده، لمن یسمع ما یقال ولا یعقل. این مثال کسی هست که میشنود چی میگویند اما نمیفهمد چی میگویند. کمثل البهیمه، مثال این مثل اون بهیمه هست که تسمع النحیق، اون صدای عرض کنم چوپان را، اون جیغ چوپان را، اون فریاد چوپان را میشنود ولا تعقل، نمیفهمه این چی داره میگه. ابن جریر پس مثل اون کسی است که ینعق، یعنی فریادی برمی آورد، بما لا يسمع الا دعاء و نداء. بما اینجا ما زائده هست، فریادی برمی آورد اما لا يسمع، اون حیوان نمیشنود مگر دعا و ندا، یعنی فقط همین فریادش را و صدایش را، دیگه چیزی نمیفهمد. لذا الله عزوجل میفرماید این مشرکان که نمیفهمند، صم بکم عمی فهم لا یعقلون، اینها ای هم صم، اینها کرند، ناشنواند، بکم لالند، عمی نابینند، کورند، فهم لا یعقلون. یعنی الله عزوجل، قبلا ما این آیه را خواندیم، الله عزوجل قدرت فهم را از اینها گرفته، میشنوند ولی نمیفهمند. و عرض کنم که در واقع گویا نمیشنوند و اینها در واقع گویا اصلا لال هستند، گویا نمیبینند، کور هستند. یا ایها الذین آمنوا کلوا من طیبات. پس الله عزوجل بعد از این تذکر بلیغ اعاده می فرماید تحریمات غیر الله را برای تاکید که شما برای غیر خدا چیزی حرام قرار ندهید. یا ایها الذین آمنوا، ای مؤمنین، کلوا من طیبات ما رزقناکم،
بخورید از مالهای پاکیزه‌ای که ما به شما رزق دادیم، بخورید، اینها را ما دادیم، اینها را حرام نکنید. واشکروا لله، سپاسگزار الله باشید، شکر کنید برای الله علی ما رزقکم من الطیبات، این طیباتی که الله به شما داده، مال پاکیزه‌ای که داده. چه گوشت خوب و لذیذی هست مال شتر، اینو برای غیر خدا حرام قرار دادی؟ چه شیر پاکی هست، اینو نمیخوری؟ حیوان هم با این شیرش چقدر درد میگیره اون پستانش، که این به خاطر آستانه هست، این به خاطر فلان بزرگ هست. واشکروا لله، بر این رزق خدا شکر کنید. ان کنتم ایاه تعبدون، اگر فقط او را پرستش میکنید، اگر فقط خدا را پرستش میکنید، پس چیکار بکنید؟ اینها را بخورید، اینها را حلال بدانید. ها، اگر غیر خدا را پرستش میکنید، پس اون وقت ما میگیم خود دانید، اختیار دارید. اگر عابد غیر الله هستی، اگر بنده غیر الله هستی، اون وقت هرچی همون غیر الله میگه. انما حرم علیکم المیتة والدم ولحم الخنزیر. اینجا دومین عنوان است. عنوان اول را خواندیم، تحریمات غیر الله، که تحریمات غیر الله را انسان باید حلال بداند، این شرکه. و اینجا انما حرم علیکم المیتة، هم محرمات الهی هستند، تحریمات الله اینا حرامند. و در این محرمات نذورات غیر الله، نذر برای غیر خدا، که این هم حرام است. اون حیوانی که انسان اون را نامگذاری میکنه برای غیر خدا، میگه این مال دربار است، به خاطر فلان پیر اینو میکشم، فلان مرشد اینو میکشم، فلان آستانه و فلان زیارت اینو میکشم. این را که نامگذاری میکند برای غیر خدا، این همین الان حرام میشه. اینجا پس بحث تحریمات الله، محرمات الهی، از اون عناوین چارگانه هم به اینجا تحریمات الله صدق میکند و هم نذر غیر الله، چون نذر غیر الله حرام است. یکی از این چارتا نذر غیر الله است. الله تعالی اینجا چارتا از محرمات را ذکر میفرماید. اونها چی هستند؟ الله میفرماید انما حرم علیکم المیتة، جزی نیست که حرام است بر شما، میته حرام است. میته اون حیوانی را میگویند که بغیر زکات و بغیر ذبح کشته چه بمیرد، ذبح نمیشه. و دم مسفوح، دم جاری، خون هم حرام است. و لحم الخنزیر، و گوشت خنزیر با تمام اجزایش. خب و ما اهل به لغیر الله، این آیه را بفهمید که چند جا این تکرار شده. بعضی میگه آنچه که ذبح بشه برای غیر خدا، این ترجمه اشتباه است. گرچه برای غیر خدا ذبح بشه اونم حرام است، ولی معنای و ما اهل به لغیر الله چیز دیگه هست. احلال نامزد و نامگذاری را میگویند، مسما کردن، نامگذاری کردن. ما میدونید که کلمه عام هست، شامل حیوان و غیر حیوان میشه. معنی میشه آنچه که نامگذاری بشه، آن ما اهل به، آن لغیر الله، برای غیر خدا. تنها شامل گوسفند و شتر نمیشه، هر چی باشه. این لیوان شربت، وقتی میگم این را من برای فلان بزرگوار میدهم، برای خوشنودی روح او میدهم، پس این را من نامگذاری کردم برای غیر خدا. اون وقت چی میشه؟ این حرام میشه. این جزء لحم الخنزیر قرار میگیره، در اون ردیف خدا قرار داده. هر چیزی را که شما نامگذاری بکنید، مسما بکنید، بر اون نام غیر خدا را بگذارید که این به خاطر این خیرات، این قربان، این عرض کنم که برای غیر خدا.
پس وقتی که ما بگیم شامل شتر میشه، شامل گوسفند میشه، شامل عرض کنم که گوشت و برنج میشه، شامل آش و پلو میشه، شامل شربت و یک لیوان آب حتی میشه، شامل نخود و کشمش میشه، هر چی باشه. در قدیم مردم نان روغنی درست میکردند، شامل اون نان روغنی میشه. هر ملکی، هر کشوری برای خودش یه رسمی داره. پس اگر برای خدا بده کسی اشکال نداره، این خیراتیه، این نظریه، این هرچی. اما وقتی که برای غیر خدا بشه و نامگذاری میکنه برای غیر خدا، این اشتباه هست، این شرک، این حرام میشه. البته اینجا یه فرقی بدونید که کسی برای خدا میده، بعضی سری خرافاتی هست که اونها هم باید نباشه. مثلا در شب جمعه نباشه، در شب هفتم نباشه، در شب چهلم نباشه، هر وقتی که میده. یه گوسفندی میده میگه این را من قربانی میکنم برای خدا، برای رضای خدا، اما ثوابش را میبخشم به استادم، به پدرم، به جدم. ایصال ثواب اشکالی ندارد، این درسته. اما برای خوشنودی و رضای غیر خدا نامگذاریش وقتی میکنه، این میشه حرام. این را ببینی خدا در چه ردیفی قرار داده. پس باید مسلمان قرآن را بفهمد، قرآن را متوجه بشه. الله میفرماید که جزئی نیست حرام است برای شما حیوان خود مرده، گوشت خنزیر و خون جاری و هر آن چیزی که، خب تو ترجمه ها شما میخوانید، ترجمه های فارسی نوشته اون حیوانی که ذبح میشه، منظور حیوان نیست، ما عام هست. البته چون عموما حیوانات را برای غیر خدا نامگذاری میکردند، لذا اونا بر اساس اون چیزی که عرف بوده، اون بر اساس اون عرف تشریح میکنن، تفسیر میکنن. و الا چه حیوانی باشد چه غیر حیوانی باشد نامگذاری بشه. اون و ما ذبح علی النصب اون فرق میکنه، اون یک مورد دیگه هست. شما میخوانید در ادامه انشاءالله ترجمه قرآن کریم که بر نمادهای غیر الله، نمادی که اونجا مردم شرک میکنند، اونجا مردم میره از غیر خدا حاجت میطلبند. خب بعضی مردم اونجا میبردند گوسفند میکشتند، شتر میکشتند، اون یه چیزی دیگه هست، اون هم حرامه. اون را قرآن میگه و ما ذبح علی النصب. اما این لازم نیست که اونجا ببرید به همون نصب قرار بشه، همینجا تو خونه خودت میکشی، ولی نامگذاری که کردی این را به نام فلان انسان، فلان اله باطل، ولو اینکه تو خونت بکشی، ولو اینکه بسم الله الله اکبر بگویی، این را هم داشته باشید. کسی میگه این حیوان را من برای رضای پیر صاحب خیرات میکنم، این حرام شد. الان بعد میکشه بسم الله الله اکبر میگه، این بسم الله الله اکبر اون را حلال نمیکنه. کسی بیاد خنزیری را بکشه بگه بسم الله الله اکبر، حلال میشه؟ نمیشه. این مثل خنزیر شد با همون نظرت، با همون شرکی که کردی، گفتی اون چو عبادت مالی هست، برای غیر خدا انجامش دادی. لذا همه این صورت ها را متوجه بشید. الله می فرماید و ما اهل، آنچه که نامگذاری بشه بهی آن، لغیر الله، برای غیر خدا. فمن اضطر، هر کسی مجبور شد در یک مخمسه و گرسنگی است، در هلاک میشه، مجبور بشه یکی از اینها رو بخوره، غیر باغ ولا عاد، بغیر از اینکه تعدی بکند، بغیر از اینکه از حد تجاوز بکند. بغاوت از حد گذشتن را میگویند، یعنی بدون حاجت خوردن باغی هست، حاجتی نداره. ولا عاد، عاد اینه که به اندازه قوت لا یموت بخوره، اگر بیشتر از قوت لا یموت بخوره این تعدی کرده، این عاد است. پس بدون نیاز نخورد، از حد نیاز بیشتر هم نخورد، فلا اثم علیه، بر اون گناهی نیست. ان الله غفور رحیم، همانا الله عزوجل بخشاینده و مهربان است. کسی وقتی که مجبور بشه، مضطر بشه، الله او را اضطرارش را هم میداند، هم او را میبخشد و بر او
مهربان است. صدق الله مولانا العظیم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يكتمون ما أنزل الله من الكتاب ويشترون به ثمنا قليلا أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار ولا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. صدق الله مولانا. اللهم صل على سيدنا وشفينا. در آیات گذشته در باب رد شرک، بحث تحریمات غیر الهی و همچنین نذورات غیر الله آمد و الله عزوجل بیان فرمود که اونهایی که برای غیر خدا حرام قرار دادید حرام نیستن، حلال طیبا بخورید، و اونهایی که خدا حرام قرار داده چی هستند؟ میته و میته هست، دم هست، لحم خنزیر هست و هر چیزی، هر مالی که نامزد بشه، نامگذاری بشه برای غیر خدا. حال از آیه شریفه ان الذین یکتمون زجر هست، سرزنش هست بر دین فروشان، کسانی که حقایق را کتمان می کنند، بر علما، بالخصوص علمایی که اهل کتاب و اهل سوادند و واقعیت را به مردم نمی گویند. الله عزوجل آنان را توبیخ می فرماید و عذاب دردناک برای اونها ذکر می فرماید. ان الذین یکتمون ما انزل الله، بدون شک کسانی که کتمان می کنند ما انزل الله را، آنچه که خدا نازل فرموده، و یشترون به ثمنا قلیلا، و می خرند به سبب آن، یعنی به سبب کتمان بنویسید، به سبب کتمان پول اندکی کتمان می کند، واقعیت را نمیگه، چون بازار خودش را میخواد گرم بکنه، میخواد از مردم درآمد داشته باشه. اگر واقعیت را بگه درآمدش مسدود میشه، پس در مقابل آن پول اندکی میگیرند. اولئک ما یأکلون فی بطونهم الا النار، این اولین نتیجه. اینها نمیخورند در شکمهایشون مگر آتش، یعنی اینها مال نمیخورند، اینها آتش در واقع میخورند، چون این مال حرامی هست، کسب حرامی هست. ولا یکلمهم الله یوم القیامه، خدای عزوجل با اینها کلام نمی فرماید، کلام لطف منظوره، کلام محبت مراد هست. بس معلوم میشه با بقیه الله تعالی مؤمنین، بندگان خوبش کلام می فرماید، کلام حسن، کلام لطف. ولا یزکیهم، اینها را خداوند از گناه پاک نمی گردانه. ولا یزکیهم من الذنوب، یعنی گناه اینا پاک نمیشه، اینا جنایت بزرگی انجام دادن. ولهم عذاب علیم، برای آنان عذاب دردناک است. اینهایی که کتمان کردند به عذاب دردناک الهی گرفتار می شوند. چرا؟ اولئک الذین اشتروا الضلالة بالهدى، چون خودشون این راه را انتخاب کردند. اینها کسانی هستند که خریداری کردند، یعنی اختیار کردند گمراهی را در مقابل هدایت در دنیا، والعذاب بالمغفره، و عذاب را در مقابل مغفرت، یعنی خودشون برای خودشون عذاب خریداری کردند. فما اصبرهم علی النار،
این صیغه تعجب هست. یعنی چقدر هست صبر آنان در آتش، چقدر اینا تحمل میکنند. سبحان الله، اون آتشی که قابل تحمل نیست اینا چه صبری دارند. یعنی میدونند نتیجه کتمان را، میدونند و این کار را میکنند، پس اینا چه صبری دارند بر آتش. ذلك بأن الله نزل الكتاب بالحق، این علت است چرا خدای عزوجل اینها را به اشد مجازات گرفتار میکنه، چون که این الله عزوجل کتاب را به حق نازل فرموده. کتاب چه قرآن، چه تورات، چه انجیل، به حق یعنی به صدق، بعضی گفتن بالحجه، بعضی گفتن لاظهار الحق. خداوند کتاب را برای اظهار حق نازل فرموده. اینها هم حق را میدانند، اینها که کتمان میکنند پس اینها دنبال باطلند، دنبال حق نیستند. و ان الذين اختلفوا في الكتاب لفی شقاق بعید، همانا آنهایی که اختلاف میکنند در کتاب، در مفاهیم کتاب، در تحلیل و تحریم کتاب، آنها در اختلافی هستند، در شقاق و مخالفتی هستند. بعید عن الحق، از حق بدور. پس اینها در واقع از حق فاصله دارند، مخالفتند، در راه مخالفت با کتاب الله هستند. لیس البر ان تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله. همین کاتمین را الله می فرماید، همین کتمان کنندگان را، اینا بیشتر ملاهای یهودی بودند. الله می فرماید که اینها گاهی همین نوع افراد عادتشون هست، به خاطر اینکه اون واقعیت گم بشه، حقیقت گم بشه، به سوی حقیقت کسی توجه نکند، چون با فهمیدن حقیقت اینها افشا میشن، رسوا میشن، به یک سری مسائل جزئی چسبیدند، اونها را به اندازه برجسته میکنند، گویا کل مسئله اینه، میخواند وقت تلف بکنند، میخواند اون گند خودشون در نیاد، اون کتمان، اون شرک، اون عرض کنم که خرافات خودشون مشخص نشه، لذا یک سری مسائل پیش پا افتاده را برجسته میکنن. مثل همین ها، چرا قبله این شبهه، چرا به این سمت نماز خواندید، چرا به این سمت نماز نخواندید، چرا 17 ماه اینطور شد، چرا چنین نشد، همش چرا روی چه مسئله ای؟ مسئله قبله مسئله مهمی نیست، از اصول نیست. شما بیا اون گندهای خودت را جواب بده که به خدا ایمان نداری، داری شرک میکنی، داری غیر الله را عبادت میکنی. لذا الله عزوجل اینجا این نکته را به اونها یادآوری کرده، لیس البر ان تولوا وجوهکم، بر و نیکی این نیست که شما برگردانی چهرهایتان را به جانب مشرق یا مغرب، هر سمتی که خدا دستور داد برگردانید. اما ولکن البر، اما نیکی یا صاحب البر یا ذل بر اون کسی است که من آمن بالله، ایمان به خدا، ایمان به توحید، یکتا پرستی، این نیکی. شما اینها را گذاشتید، شما بندگان خدا را پرستش میکنید، عیسی را، عزیر را، و باز میگه چرا قبله چنین شده و چنان شده. ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر، اما ذل بر، صاحب بر، اون کسی هست که ایمان به خدا و روز آخرت داشته باشه. یعنی اصل اعتقاده که شما اعتقاد درستی ندارید، درباره همون آخرت هم یهود و نصارا اعتقاد درست نداشتند، یک اعتقاد من درآوردی. اونا قیامت را به این صورت باور نداشتند که هر کسی که خوب عمل کرد به بهشت میره، هر کسی که بد عمل کرد به جهنم میره. نه میگفتن قیامت مال ماست، لن يدخل الجنة الا من كان هودا او نصارا. یک چنان تصور بچگانه ای. پس بر
بحث قبله نیست، بحث های دیگری پیش پا افتاده نیست که شما برجستهشو میکنید. اصل نیکی ایمان است، اعتقاد است به توحید، به قیامت. ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكه، و همچنین ایمان به خدا، به ملائکه، والکتاب، به کتابهای آسمانی، و النبیین کلهم بنویسید، همه انبیا، نه که بعضی را قبول داری بعضی را نه. اول بحث اعتقاد است، بعد از اعتقاد و آت المال، بحث دوم اعمال و اخلاق است. اعمال و اخلاق است. چنان بخیل بودن برای مال جان میدادند، خودشون را به کشتن میدادند، مال نمیدادند در راه خدا. و آت المال علی حبه، نیکی این است که انسان بدهد مال را علی حبه. ضمیر حبه احتمال داره به سوی الله باشه، احتمال داره به سوی مال باشه. و آت المال علی حبه یعنی علی حب الله، مال را چرا میده؟ چون خدا را دوست داره، یعنی اخلاص. یک تفسیرش اینه. علی حبه یعنی حب المال، یعنی مال را میده با وجود محبت مال. از این برمیاد که مالی را میده که اون مال را چی داره؟ دوست داره. مالی را میده که اون مال را دوست داره، نه مال بنجل، نه مال از کنم که افتاده. مال را میده بر حب آن، یا حب الله یا به حب مال. به کی میده؟ مصارف، ذوی القربا، خویشاوندان را، والیتاما و یتیمان را، والمساکین مسکینان را، و ابن السبیل مسافران را، درمانده ها را، والسائلین و آنهایی که سؤال میکنند میخواهند از شما گدایی میکنند، و فی الرقاب ای فی فک الرقاب، در آزادی گردنها مال میده. این عبادت مالی هست. این را مقدم کرد چون ملاهای یهود برای عبادت مالی اونقدر سرشون جانی سرشون مشکل نبود، بر اونها سخت نبود که عبادت مالی سخت بود. بعضی از ما هم همینطوریم، نماز بگی بخون 100 رکعت میخونه، اما زکات 1 ریال نمیده، داره نمیده. اینطور نباشیم. و اقام الصلاة و آت الزکاه، و نماز را برپا بدارد و زکات بده. معلوم میشه که اون مال دادن غیر زکاته، صدقات. اینا اعمال شدن، اول عقاید بعدن اعمال، الان اخلاق. والموفون بعهدهم اذا عاهدوا، یعنی نیکی این هست و نیکان آنهایی هستند که وفا میکنند به عهد خودشان. اذا عاهدوا، وقتی که با خدا عهد میبندند، با خدا پیمان میبندند، به اون پیمان چیان؟ وفادار. والصابرین فی البأساء والضراء وحین البأس، و همچنین صبر کنندگانند. ای امدح الصابرین، من صابرین را ستایش میکنم. آنهایی که صبر میکنند در بأسا، در فقر و ضرا، مریضی. بأسا سختی مالی را میگن، ضرا سختی جانی را میگن، شدت مال و شدت جان. وحین البأس، و همچنین صبر میکنم به وقت جنگ با دشمن. نیکی اینه، نیکان اینا هستند، نه شما که هی دنبال مسائل پوچ افتادید. اولئک الذین صدقوا، الله می فرماید این افرادی هستند که صدقوا، صادقند، بنیست در عقاید و اخلاق، اعمال، در همه چیز صادقند. و اولئک هم المتقون، اینها هستن متقیان، اهل تقوا، خدا ترس، ایناند. پس نیکی اینه، ابواب بر اینها هستند. شما میخواید اصلاح بشید، بیاید به طرف اینها. یا ایها الذین آمنوا کتب علیکم القصاص فی القتل. ببینید اون چه که در آیات گذشته خواندید بحث توحید بود و رسالت بود.
از این آیه به بعد بخش جهاد و انفاق شروع میشه. عرض کردم در این سوره مبارکه بحث توحید هست، رسالت هست، قیامت هست، انفاق هست، جهاد هست. لذا و احکام، بعضی از احکام هم میاد، اما بحث اصلی از این به بعد جهاد و انفاق آغاز میشه. قبل از اینکه رسما بحث جهاد آغاز بشه، بعضی از احکام که اونها را ما اینجا تعبیر میکنیم به امور انتظامیه، چون احکام دو نوع هستن، امور انتظامیه، امور مصلحه. امور انتظامی اونه که برای نظم و نسق زندگی ما، برای ترتیب زندگی ما لازم هستند. مثلا درباره میراث ما باید چیکار بکنیم، درباره حقوق زن نفقه چیکار بکنیم، نفقات مطلقات چیکار بکنیم، عده چیکار بکنیم. اینها هستند چی؟ امور انتظامیه. امور مصلحه احکام عبادی را میگن، مثل نماز، روزه، و اینها همیشه پیش مقدمه جهادند. من دارم ربط کلی آیات را خدمت شما عرض میکنم. اینها مقدمات جهاد هستند، یعنی کسی که نظم یاد بگیره میتونه جهاد بکنه، کسی که حقوق را رعایت بکنه میتونه جهاد بکنه. و باز در میان اینها لابلای این امور انتظامی، امور مصلحه، نماز، روزه. نماز و روزه از اون عبادت ها هستن که تقوا و خدا ترسی را بیشتر میکنن. تقوا و خدا ترسی که بیشتر بشه، بقیه حقوق را انسان رعایت میکنه، اون وقت مستعد جهاد میشه. پس همه اینها با هم دیگه مرتبطند، بی ربط نیستند. بنابراین الله عزوجل ابتدا موضوع قصاص را ذکر می فرماید. یا ایها الذین آمنوا کتب علیکم القصاص. اولین امر از امور انتظامی قصاص. اگر قصاص نباشه در جامعه هرج و مرج میاد، ناامنی میاد، کشتن انسان ها مفت. لذا قصاص را الله عزوجل به عنوان یکی از احکام و امور انتظامی اول مطرح میکنه. در ادیان گذشته افراط و تفرید بود. در مذهب و دین یهود به جز قتل قاتل و قصاص دیگه هیچ راهی وجود نداشت. یعنی کسی میکشت باید کشته میشد. دو صورت دیگه که امروز در اسلام هستن غیر از قصاص، یکی عفو است، یکی دیه است. این دو صورت اصلا نبودن. در دین مسیح اصلا چیزی به نام قصاص وجود نداشت، فقط عفو بود. کسی کشته میشد به هر حال اونجا عفو گذشت. و در میان مشرکین هم عفو بود هم قصاص بود، اما عرض کنم که در اینها اونها چون چی میکردند؟ افراط میکردند. مثلا اگر قاتل از خانواده معمولی بود حتما باید کشته میشد، اگر از اشراف بود باید معاف میشد. یعنی پارتی بازی بود. این احکام برای همه نبود. برای بعضی گویا قصاص بود، برای بعضی اونی که پارتی ضعیف در داشت، برای بعضی دیگه عفو بود، اونی که چی پارتی بهتری داشت. پس در همه گذشته ها این اعتدالی که در اسلام هست نیست. لذا الله عزوجل در این دین هر سه راه را گذاشت. هم قصاص مشروع است، هر کسی قصاص کرد حقش است. هم دیه مشروع است، کسی نخواست بکشه خون بها بگیره هم حقش است، و هم عفو حقش است. الله عزوجل می فرماید یا ایها الذین آمنوا کتب علیکم، ای مؤمنان لازم شده بر شما، کتب ای فرضه، لازم است و فرض است بر شما، القصاص فی القتلا، قصاص در مقتول، اون کسی که کشته میشه. و قصاص به چه صورت؟ الحر بالحر، آزاد در مقابل آزاد. این نیست معنیش که آزاد را در مقابل برده نکشیم یا برده را در مقابل آزاد نکشیم. این کنایه از چی هست؟
این کنایه از مساواته، چون در زمان جاهلیت مساوات نبود. اگر کسی میکشت که قاتل از اشراف بود، خب این را میگفت اون در حد پایین تری هست، این از فلان طایفه، اینو نمیکشتن. اگر قاتل از کنم قشر پایین تری می بود، شاید و اون مقتول از اشراف بود، شاید به خاطر اون مقتول 2 تا را می کشتند، شاید 5 تا را می کشتند. لذا الله می فرماید مساوات است. حر در مقابل حر، عبد در مقابل عبد، انثى در مقابل انثى. معنیش این نیست که انثى در مقابل عبد مرد کشته نشه یا برعکس نشه. فمن عفی له من اخیه شیء، هر کسی که این راه دوم، اولی قصاص، دومی عفو. هر کسی که عفو شد از طرف برادرش، معاف شد از طرف برادرش. برادرش یعنی چی؟ یعنی ورثه مقتول. ببینی خدا اینجا نفرمود من ولی دم، من ورثه المقتول، من ولی المقتول، گفت من اخیه. این برادر معنادار است. برادر چیه؟ معنادار است. یعنی الله عزوجل داره استعطاف می فرماید، اون رگ عاطفه را تحریک می کند. چنانچه علامه آلوسی نوشته سماه اخا، اون را خدای عزوجل برادر می گوید استعطافا بتذکیر الاخوة البشریة و الدین، بتذکیر اخوة البشریة. در واقع نوعی ایجاد عاطفه هست برای اینکه یادآوری می‌فرماید برادری بشری و دینی را، که شما درست این قاتل کشته، یک اشتباه و غلطی کرده، اما بالاخره برادرتون هست، شما هم برادرش هستید. یعنی اگر ببخشی برادرت را بخشیدی. لذا الله می فرماید اگر عفو شد قاتل از طرف برادرش، یعنی اون ولی مقتول، وارث مقتول، چیکار کند؟ فاتباع بالمعروف و اداء الیه باحسان. یعنی اتباع بکند طبق دستور شرع. این گفتن فریضه وارثه. یعنی وقتی که وارث بخشید دیگه همون بخشیدنش را دنبال بکنه، دوباره قصاص نگیره، دوباره نکشه. یک بار که بخشید، بعضی وقتا افراط میشه، یکی میبخشه یکی دیگه میکشه. و اداون، اما این وظیفه و قاتل است که ادا بکند به اون هر حقی که هست به احسان، طبق هم دستور شرع، به خوبی. مثلا دیه تعیین شد، خب دیه را دیگه امروز فردا نکنه، اذیت نکنه. پس ببینید دو چیز دیگه غیر از قصاص الله ذکر فرمود، یکی عفو است، یکی دیه هست. عفو از طرف وارث مقتول، دیه از طرف قاتل. ذالک تخفیف من ربکم و رحمه. در گذشته اینطور نبوده. این تخفیف یا ذالک بنویسید دیه و عفو، دو چیز. این هر دو تخفیف هست از جانب ربتون و رحمتی هست. این ترحم شاهانه او هست، حقش کشتن بود. خدا که تخفیف داد دیگه کسی مغرور نباشه، کسی دیگه اذیت نکنه بیشتر از این. فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب علیم. هر کسی تعدی کرد بعد از این، ببین هر کسی، چه وارث مقتول چه قاتل. وارث مقتول تعدیش اینه که یک بار بخشیده بعد دوباره میکشه، این تعدی هست. و قاتل تعدیش اینه که او را بخشیدن، قرار هست که دیه بده، الان دیه نمیده، این تعدی هست. برای او عذاب دردناک است در آخرت، برای او عذاب دردناک است. اما اگر کسی بیاد و قصاص را انتخاب بکند، اینم کار بدی نکرده. قصاص حیات است، قصاص موت نیست. ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم
تتقون. برای شما در قصاص حیات است ای عقل مندان. برای شما در قصاص چیه؟ حیات است ای عقل مندان. چطور حیات است؟ دشمنانی که میگن در قصاص موت است، اون یکی که مرد این یکی دیگه هم باید بمیره، به جای یکی دوتا شدند. نه خیر، اینطور نیست. وقتی که میدونه قصاص هست از همین اول نمیکشه، واقعا بدون قصاص اجرا میشه. یا اینکه اگر کشته این کشته بشه همین دوتا کشته شدن، 4 تا دیگه کشته نمیشه. اگر این کشته نشه باز حمله میکنن، تعدی میکنن، یکی دوتا دیگه ناحق میکشن. چنانچه این تجربه شده، باز اینا از اونا میکشن. قصاص که نباشه مرگ هنوز ادامه داره. پس قصاص جلوگیری میکنه از مرگ بیشتر، هم جلوگیری میکنه از مرگ بیشتر بین این دو گروه و هم برای آیندگان در میان ملت دیگر هم جلوگیری میکنه. مسلمان وقتی بدون در این کشور واقعا حق خدا اجرا میشه، قصاص اجرا میشه، چیکار میکند مسلمان؟ عرض کنم که میترسه و هیچ وقت عرض کنم که کسی را نمیکشه. پس قصاص خودش بازدارنده است. یکی از علمای هندوستان نوشته که یک پروفسور مسلمانی استاد دانشگاهی پیش من آمد، گفت من میخوام مقاله بنویسم بر علیه این دشمنان دین مستشرقین که اینها اعتراض میکنه. یکی از اعتراضاتشون همین آیه هست، میگن قصاص حیات است. قرآن گفته قصاص حیات است، اونا میگن که حیات نیست موت است. من میخوام دلائل را شما من راهنمایی بکنید، به من بگید. ایشون میفرمه من موندم چطور دلائل را راهنماییشون بکنم. من گفتم شما برو اول یک تحقیقی بکن بیا پیش من. بعد گفت چه تحقیقی؟ من گفتم شما برو ببین در سال گذشته در آمریکا که هیچ قصاصی نیست چند نفر کشته شدند، چند نفر انسان کشته شده. و در عربستان سعودی که این حکم قصاص اجرا میشه اونجا هم یه تحقیقی بکن چند نفر کشته شدن. او رفت تحقیق کرد، بعد از مدت مجدد پیش من آمد، گفت من تحقیق کردم تقریبا در آمریکا هر دقیقه 1 نفر کشته میشه. یعنی وقتی آمار را گرفتیم در کل آمریکا هر دقیقه 1 نفر کشته میشه. خب شما حساب بکنید چقدر نفر کشته میشه. و تحقیق کردم در عربستان سعودی در ظرف 10 سال گذشته 15 نفر کشته شده. یعنی سالی 1 نفر و بیشتر از 1 نفر، چون اونجا قصاص است. الان ببین گفتم جوابت را گرفتی یا نه؟ گفت بله گرفتم. گفتم اینطور قصاص، در قصاص حیات است. قصاص که باشه بقیه مردم حیاتشون تضمینه، بقیه مردم کشته نمیشند. اما اونجایی که قصاص نیست بکش است. هیچ که نمیترسه، هیچ که فکر نمیکنه خود من را میکشند فردا. لذا واقعا در قصاص حیات است. الله میفرماید ولکم فی القصاص حیات یا اولی الالباب لعلکم تتقون. برای شما در قصاص حیات است ای عقلمندان، لعلکم تتقون، شاید شما بترسید. یعنی وقتی که قصاص باشه بترسید از ریختن خون یک انسان. خب این حکم اول بود، امر انتظامی اول. کتب علیکم اذا حضر احدکم الموت. امر دوم هست که هرگاه کسی میخواهد بمیرد محتضر میشه، او باید وصیت بکند، به ورثه‌اش وصیت بکند که مال من را چطور تقسیم بکنید، در این تعدی نکنید. لذا الله میفرماید کتب علیکم، لازم است بر شما اذا حضر احدکم الموت، هرگاه یکی از شما را مرگ حاضر شد، ان ترک خیرا، خیرا یعنی مالا، اگر مالی گذاشته
مالی پشت سر ترک کرده، لازم است که الوصیت للوالدین والاقربین، وصیت بکند به پدر و مادر و خویشاوندان بالمعروف، به معروف، به خوبی. حقا علی المتقین، این حقی هست بر متقیان، یعنی حق لازمه ای هست بر متقیان. ببینید اینجا فرمود، نگفت حقا علیکم، حقا علی المتقین، به جای اسم ضمیر علیکم اسم ظاهر آورد. این را در عربی چی میگن؟ وضع المظهر موضع المضمر، اسم ظاهر به جای اسم ضمیر. چرا؟ للدلالة على أن المحافظة على الوصية والقيام بها، میخواد نشون بده، این جمله دلالت کند این متقین که هر کسی که بر وصیت محافظت که وصیت میت را حفظ کرد والقیام بها، و اون را قائم کرد، اجرا کرد، من شعائر المتقین الخائفین من الله، این از علائم متقین است، این از علائم کسانی است که از خدا میترسند. روح المانی. پس این حقا علی المتقین، کسی که وصیت را اجرا میکند او اهل تقوی است. عنایت داشته باشید که بعضی از علما معتقدند، اکثر علما، بعضی نه اکثر علما معتقدند این آیه منسوخ است. چرا؟ چون آیه فرموده که لازم است وقتی که مرگ حاضر شد وصیت بکند برای والدین و اقربین. و والدین خودشون ارث میبرند. بعضی میگن ابتداء والدین ارث نمیبردند، والدین خودشون ارث میبرند، خویشاوندانی که ارث میبرند ارث میبرند. وقتی که کسی ارث میبرد، سوره آیه میراث سهمش را مشخص کرده، چقدر به پدر بده، چقدر به مادر بدید، چقدر به پسر بدید، چقدر به دختر بدید، به برادر و خواهر در چه صورتهای بدید، در چه صورتهای ندید. پس وصیت برای والدین و اقربین الان نیست، ابتدا بود. الان که آیه میراث آمده، یوصیکم الله، تا آخر رکوع که همه خویشاوندانی که ارث میبرند حقشون را مشخص کرده، من جمله والدین. و همچنین رسول الله صلی الله علیه وسلم فرموده لا وصیت لوارث، اون کسی که از شما ارث میبرد برای اون وصیت نکنید. لذا الان وصیت منسوخه، این آیه منسوخه. عموم مفسران و فقها همین را میگویند. شاه ولی الله رحمه الله در بسیاری از آیات توجیه میکنه، تعویل میکنه، میخواد بگه که آیات منسوخ نیستند مگر در 3 آیه. این آیه از همون 3 آیه ای هست که شاه ولی الله معتقد است که این منسوخ است. بله، اما بعضی از مفسران من جمله شیخ ما رحمه الله معتقد است این آیات منسوخ نیستند. اون تفسیری که بعضی میکنند اون تفسیر نیست، تفسیرش چیز دیگه هست، مراد آیه چیز دیگه هست. خب اول نظر بعضی را میخوانم که علامه نصفی در تفسیر مدارک نوشته. ایشون میفرمایند که درسته که وارث وصیت ارث ورش وصیت نیست، ارث میبرد، اما مراد از این اون والدینی هستند که اونها ارث نمیبرند. کدوم والدین ارث نمیبرند؟ وقتی که فرزند و پدر و مادرش از نظر دین تفاوت داشته باشند، فرزند مسلمان باشد و پدر و مادرش غیر مسلمان باشند، یهودی مسیحی باشند، خب هیچ وقت کافر از مسلمان ارث نمیبرد و همچنین مسلمان از کافر هم ارث نمیبرد. خب اون وقت پدر و مادرت ازت ارث نمیبرد، ای کسی که داری میمیری، ولی بازم پدر و مادره چقدر مهربان بودند، تو را تربیت کردند، بزرگت کردند، پس مستحب است، لازم است که برایش وصیت بکن، بگو از همین مالی که به اونها ارث نمیرسد یک مقداری بهشون بدید. یعنی
چون پدر و مادر وارث نیستن در این صورت ارث وصیت برایشون اشکال ندارد. پس این والدین و اقربین کسانی هستند که به سبب اختلاف دین چی ارث نمیبرند، وصیت برای اونها هست. بعضی گفتن مراد اینه، چنانچه علامه نصفی نوشته در تفسیر مدارک قیل غیر منسوخه، این آیه منسوخ نیست، لانها نزلت فی حق من لیس بوارث بسبب الكفر، این آیه در حق کسی است که او وارث نیست به سبب کفر، چون کافر است. خب برای این وصیت کن بهش چیزی بدند. فشرعت الوصیة فيما بینهم قضاء لحق القرابة ندبا، پس وصیت اجرا میشه به خاطر حق قرابت، این مستحب است. خب اما شیخ رحمه الله معتقد است که مراد از این وصیت چه وصیتی هست؟ مراد از این وصیت مال دادن نیست. وصیت بالمعروف قرآن خودش گفته، معروف یعنی طبق دستور شرعی، معروف یعنی عدل و انصاف. این وصیت به سهمی از مال نیست. منظور اینه که وقتی که میمیرید هم برای پدر و مادر وصیت بکنید به عدل و انصاف، به فرزندان، به زن و بچه بگید ببینید یک وقتی پدر و مادر پیر من را محروم نکنید، به اونها برسید، یعنی از این مال هر چی سهمشون هست بدهید. پس این وصیت بر چیه؟ بر اجرای حکم خداست. یعنی ای ورثه من حکم خدا را اجرا کنید، پدر و مادر من را ببین محروم نگذارید، هر چی خدا بهشون میده بدید. فلان فرزند را که دور افتاده، فلان فرزند که عرض کنم مظلوم، ضعیف، توانی نداره، یا دیوانه هست، یا صغیره یا کبیره، ببینید سهمش را بهش بدهید. پس این وصیت به چیه؟ بالمعروف است. وصیت به این که عدل کنید، انصاف کنید و شریعت را اجرا کنید. خب این مستحبه. هر کسی میمیره میتونه بچه‌هاش را جمع بکنه، فرزندان من، هم وصیت به دین بکنه، به ایمان و تقوا بکنه، و هم وصیت بکنه ببینید که مالی که من میگذارم این مال را درست تقسیم بکنید، حق هیچ کسی را تلف نکنید، ضایع نکنید، نه حق ضعیف را، نه حق مادر و پدر پیر را، نه حق بچه صغیر و کوچولو را. پس این وصیت مراد است. این وصیت که منسوخ نیست، این امروز هم چیه؟ مشروعه. شیخ رحمه الله میفرماید منظور آیه این هست. وقتی منظور این آیه واقعا این باشه، مراد این باشه، پس نیازی نیست که ما این آیه را چی بدونیم؟ منسوخ. لذا الله می فرماید کتب علیکم، لازم است، اذا حضر احدکم الموت، هرگاه حاضر شد یکی از شما را مرگ، ان ترک خیرا، اگر مال گذاشته، الوصیت للوالدین، وصیت برای پدر و مادر، و خویشاوندان، بالمعروف، وصیت به چی؟ به عدل و انصاف. حقا علی المتقین، این حقی هست. کسی که این وصیت را میکنه این واقعا حقی هست. این وصیت را که میکند بر متقین که اجراشون، یعنی کسی که از خدا میترسه باید وصیت را اجرا بکند. فمن بدله بعد ما سمعه، هر کسی این وصیت را تبدیل کرد بعد از اینکه شنید و وصیت را تبدیل کرد، جابجا کرد، فانما اثمه علی الذین یبدلونه، جزی نیست که گناهش بر کسانی هست که وصیت را تغییر میدهند. اون کسی که وصیت کرده اون گناهی نداره. ان الله سمیع علیم، الله عزوجل شنواست و علیم داناست، بهما، به هر دو. یعنی کسی که وصیت میکنه، کسی که وصیت را اجرا میکنه، درست یا غلط اجرا میکنه. فمن خاف من موس جنفا او اثما، اما کسی که وصیت میکنه، کسی ترسید از وصیت کننده جنف را، جنف یعنی تمایل، میل شخصی، انحراف، خطا، همه اینها معنی مرادی هستند. مثلا این کسی که میخواد بمیره
این یه برادری داره یا یه دوست صمیمی داره. خب این برادر ارث نمیبره چون بچه داره، دوستش ارث نمیبره که دوست دیگه وارث نیست. اما این وصیتی در حق اونها میکنه که اینجا در واقع داره انحراف میره، طوری وصیت میکنه که به این ورثه چیزی نرسد، گرچه تا 1/3 مال میتونه وصیت بکنه. خب الان کسی که وصی هست، یعنی پشت سر وصیت را اجرا میکنه، او میبینه که این میت که داره میمیره و میره، این محتضر، این داره تمایلات شخصی به یک سمت و سو داره. این چیکار میکنه؟ این بینشون اصلاح میکنه، میگه نه این وصیت نکن، این ظلمه، به این شکل بکن، یعنی یک شکل دیگه که ظلم نشه. خب این گناهی نیست. پس گویا به وصیتش عمل نکرد و وصیت او را چی کرد؟ اصلاح کرد، تغییر داد. فمن خاف من موس، کسی که ترسید از وصیت کننده جنفن، تمایل، انحراف، کجروی، ای میلا عن الحق او اثما، یا گناهی، فاصلح بینهم، پس اصلاح کرد بین آنها، یعنی بین موسی و ورثه یا بین موسی خودش، فلا اثم علیه، این گناهی بر اون مصلح نیست. همانا الله تعالی غفور و رحیم است، میبخشد. اینجا این وصیت را اگر اجرا نکرده خدا میبخشد، چون میبینه در وصیت اجرای وصیت ظلمه. باز یک بینشون چی میکنه؟ یک اصلاحی میکنه. خب 2 حکم خواندید، یکی حکم قصاص، یکی حکم وصیت. بعد از این یک امر مصلح میخوانید. از اینجا آغاز امر مصلح است. این امر مصلح درباره چیه؟ درباره روزه هست. عرض کنم که قبلا هم در اون مقدمه عرض کردم که امر مصلح را اگر کسی انجام بده، امر مصلح مثل روزه، نماز، اینا تقوا و خدا ترسی و اصلاح را در انسان چی میکنن؟ اضافه میکنن. و اینا ممد و معاون هستند، انسان را کمک میکند بر اینکه امر انتظامیه را بهتر اجرا بکند. پس اینها در واقع همه همدیگر را چی میکنند؟ کمک میکنند. الله عزوجل در آینده مثلا امر دیگری ذکر میفرماید ولا تأکلوا اموالکم بینکم بالباطل، مال همدیگر را نخورید، مال حرام نخورید. اینجا در وصیت هم همین بود که مال حرام نخورید. خب چطور انسان میتونه اجتناب بکنه از مال حرام؟ به عنوان مثال وقتی روزه میگیره مال حلال را نمیخوره. کسی که روزه میگیره مال حلال، مال خودش را اجازه نداره در روز بخوره. پس کسی تقوایش تا این حد باشه که مال حلال نخوره، او حتما میتونه چی بکنه؟ مال حرام هم نخوره. پس الله عزوجل این امور مصلح را ذکر میفرماید. این امور مصلح چی هستند؟ ممدن، معاونند، کمک میکنند که انسان بقیه دستورات خدا را به نحو احسن و بهتری اجرا بکند. به این خاطر الله عزوجل بحث روزه را ذکر فرمود. الله می فرماید یا ایها الذین آمنوا، ای مؤمنان، کتب علیکم الصیام، لازم هست بر شما روزه، کما کتب علی الذین من قبلکم، همان گونه که لازم شد، فرض شد روزه، کتبه یعنی فرضه، قبلا خواندیم، همان گونه که روزه فرض شد بر کسانی که قبل از شما بودند، یعنی امتهای گذشته، لعلکم تتقون. این حکمت روزه و فلسفه صوم است. روزه میگیرید شاید با تقوا بشید، روزه میگیرید شاید در درون شما تقوا و خدا ترسی بیاد. خب از روزه میاد. بنده عرض کردم اینقدر انسان با تقوا میشه که تشنه هست، آب خنک هم تو خونش هست نمیخوره. چرا؟ رب دستور داده نخورم. غذا هست تو یخچال، نان هست تو سفره، گرسنه هم هست نمیخورم، مال خودته.
حاصل زحمت خودته، اما رب اجازه نداده. نیاز جنسی داره، خانه حلالش هم هست به قول معروف، اما نزدیکش نمیره. وقتی که چیزهایی که برایش حلال هستند به خاطر دستور خدا تقوا را رعایت میکنه، پس این از مال دیگران به طریق اولا رعایت میکنه، ناموس دیگران را به طریق اولا دوری میکنه. پس الله عزوجل فرمود که شما روزه که بگیرید تقوا حاصل میشه. تقوا اینطور درست میشه. و همچنین نفس همیشه بی تقوایی از سرکشی و تمرد نفسه. در روزه گرفتن نفس چی میشه؟ ضعیف میشه. نفس انسان لاغر میشه، به اصطلاح نفس انسان مقهور و مغلوب میشه، چون خلاف نفس داره عمل میشه. وقتی که خلاف نفس عمل بشه، اون وقت تقوا همینه که نفس مغلوب بشه. خلاف نفس وقتی که عمل بشه، تقوا میاد بالا میزنه، تقوا زیاد میشه. پس الله میفرماید کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون. خب کی روزه بگیریم؟ این مفعول فی برای کتب است. کتب ایام معدودات، یعنی در روزهای معین. اون روزهای معین را آیه بعدی توضیح میده که اون روزهای معین چه روزهایی هستند. لذا الله می فرماید فمن کان منکم مریضا او علی سفر. خدای عزوجل پیشا پیش یسر و آسانی را ذکر می فرماید. فمن کان منکم مریضا، هر کسی از شما مریض باشد یا در سفر باشد، خب فعدت من ایام اخر، این یسر اول، آسانی اول. تعدادی از ایام دیگر یعنی تأخیر بده و قضایی بیاره در ایام دیگر به همین اندازه که اینجا روزه نگرفته خورده. این یک آسانی. آسانی دوم، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين. عرض کنم که تفسیر این آیه هم مختلف فی هست. ظاهر آیه اینه، معنای ظاهری، کسانی که توان دارند بر اونها هست فدیه طعام مسکین، یعنی هم مباح است فدیه بدند، یعنی با وجودی که توان داره طعام یک مسکین را، یعنی به یک مسکین غذا بده، روزه نگیره، توانایی ولو این که داشته باشه. بعضی از مفسرین به همین ظاهر گفتند، به همین ظاهر معنا میکنن، بعدن میگن آیه دوم این را منسوخ کرده، این حکم را از بین برده، چون آیه دوم است فمن شهد منکم الشهر فلیصمه، هر کسی که در این ماه حاضر شد حتما باید روزه بگیره. پس میگه اون حکم از بین رفت، اون تخییر را خدا ازش گرفت. بعضی اینو میگند. پس بعضی از مفسرین معتقدند در روزهای اول روزه فرض بود علی سبیل تخییر. علی سبیل تخییر یعنی چه؟ یعنی شما اختیار داشتی، شما مسلمان، اون یک روز روزه میگرفتی یا به جای یک روز روزه به یک مسکین غذا میدادی، کفاره و فدیه بود، شام و نهار میدادی. اما بعدا این حکم باز فمن شهد منکم الشهر فلیصمه منسوخ شد. این یک قول. قول دوم نه، نیازی نیست ما این آیه را منسوخ بدانیم. خیلی جاها لا نافیه مقدر است. لا نافیه اصلا از سیاق، از ما قبل و ما بعد فهمیده میشه، اینجا هم مقدر است. وعلى الذين يطيقونه یعنی وعلى الذين لا يطيقونه، کسانی که توان ندارند برای اونها فدیه هست، خدا به اونها را فرموده. خب این حکم هنوزم هست. کسی که پیرمرد شده، کسی که مریضی سختی داره، مثلا قند داره، نمیتونه روزه بگیره، کلیهش از کار افتاده، لذا او چیکار بکنه؟ به جای روزه فدیه بده. پس یطیقونه اصلش لا مقدر است، لا یطیقونه هست.
و علامه انوارشاه کشمیری رحمه الله میفرماید که این حکم در ابتدا هست، مال ابتدا هست. این آیه درباره ایام بیز هست. ایام بیز 3 روز از وسط هر ماه که ابتدا اون 3 روز را روزه می گرفتن، بعدا حکم رمضان بعدا آمد، شهر رمضان. ابتدا اونها بود، اونها اختیار داشتی چی اون 3 روز را روزه می گرفتی یا چه فدیه می دادی. و هذا الحكم ايضا يتعلق بالايام البيز ولا تعلق له برمضان. توجیه علامه انوارشاه کشمیری هست. و الان هم میفرمای مستحب همینه، شما یا در این 3 روز روزه بگیر یا به جای این 3 روز توان داری به فقیر فدیه بده تا 3 روز برات روزه حساب بشه. اما بعضی میگویند که نه، کسانی که عربی وارد باشن میدونند که این یطیقونه از باب افعال است. اطاق یطیقو، اطاق یطیقو در جای استفاده میشه که اونجا مشقت باشه. یطیقونه یعنی با مشقت و با زحمت میتوانند روزه بگیرند، با مشقت و با زحمت میتونن روزه بگیرن، پس نگیرند. خدا بر اونها مشقت را لازم نکرده، اونها فدیه بدند. چنانچه علامه جارالله زمخشری که تفسیر کشاف نوشته، او نوشته قال الزمخشری ما حاصله ان فعل الاطاقه بمادته لا يستعمل الا فيما يتعذر. فعل اطاقه مادهش طوری هست که استعمال نمیشه مگر جایی که مشکل باشد. پس و علی الذین یطیقونه معنیش میشه کسانی که با مشکل توان دارن، با مشکل میتوانن روزه بگیرن. خب اونها اجازه دارن چی بکنن؟ اونها اجازه دارن که فدیه بدهند، اون مشکل بر خودشون سخت نگیرن، بر خود فشار نیارن، به این معنی هست. اما شاه ولی الله رحمه الله میفرماید که این در رابطه با روزه اصلا نیست، این درباره صدقه فطر است. این درباره چیه؟ صدقه فطر است. و علی الذین یطیقون الصیام، نه یطیقون الطعام. کسانی که می توانند صدقه فطر بدهند در مقابل هر نفری به یک مسکین طعام بدهند، یعنی فطریه بدهند. چون که بحث روزه هست، در همون ماه روزه فطریه میدن قبل از عید. ایشون میفرمایند پس این در رابطه با چی هست؟ صدقه فطر است. ای یطیقون الطعام، لازم نیست این آیه را منسوخ بدانید. و بعد میفرماید که در آخر آیه نگاه کنید که ولتکملوا العده ولتکبروا الله. عده چی هست؟ ماه رمضان است. ماه رمضان روزش را تکمیل بکن. ولتکبروا الله، تکبیر بگو، اشاره به تکبیرات عید است. پس روزه را که تکمیل کردیم، خواستی تکبیرات عیدین بگویی، بری نماز عید بخوانی، قبل از اون اگر توان داری، مال داری، صدقه فطر بده. اصلا بحث روزه نیست، اصلا بحث روزه نیست، چون در همون روزه صدقه فطر هم هست. علی ای حال فمن تطوع خیرا فهو خیر له. خب کسی که فدیه میده، کسی که مال میده به اندازه یک مسکین، کسی میگه اگه من به اندازه 2 مسکین بدم چی؟ خب این بهتر. فمن تطوع یعنی بیشتر بده، فهو خیر له، این بهتر است. اما الله میفرماید روزه خودش بهتره. و ان تصوموا خیر لکم ان کنتم تعلمون. اینکه روزه بگیرید بهتر است برای شما اگر شما بدانید چه منافعی داره، چه برکات و خیراتی روزه داره، هم در زندگی انسان، هم در قبر انسان، هم در میدان محشر انسان. سبحان الله. شهر رمضان، این تعیین اون روزه هست. کتب علیکم الصیام، و بعد خواندیم ایام معدودات، ایام معینی هستند.
ایام محدودی هستن که روز فرضه. اون ایام کی هست؟ شهر رمضان، الله می فرماید ماه رمضان، الذي انزل فيه القرآن، آن ماهی که نازل شد در آن ماه قرآن. سبحان الله، عظمت رمضان، فضیلت رمضان به خاطر قرآن است. رمضان چون با قرآن نسبت داره، هر چی که با قرآن نسبت داشته باشه، شما تو خود قرآن نگاه بکن، او در میان بقیه هم نوعان خودش می درخشه. از ماها بهترین ماه رمضانه چون قرآن نازل شده. از شبها بهترین شب قدره چون قرآن نازل شده. انا انزلناه فی لیلة القدر. پس هرچی با قرآن نسبت داشته باشه او می درخشه. سینه شما که ظرف قرآن باشه از بین همه سینه ها نورانی تره. زبان شما که از کنم تلاوت قرآن و زمزمه قرآن بکنه از بین همه زبان ها بهتره و پر نورتر و پر برکتتره. اوقات شما که با قرآن سپری میشه از همه وقت ها این وقت چیه؟ شریفتره، بهتره، با فضیلتتره. هر چی که با قرآن نسبت داره همین شرف را داره. لذا الله می فرماید شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن، ماه رمضان آن که در آن قرآن نازل شده، در اون ماه رمضان روزه بگیرید. هدی للناس، در حالی که این ماه هدایت است برای مردم، و بینات من الهدى والفرقان، و دلائل روشنی هست. بینات یعنی دلائل روشنی از هدایت در آن هست. و همچنین فرقان، فرقان یعنی فارق بین الحق والباطل، حق و باطل را جدا می کند این قرآن. پس این قرآن هم هدایت است برای مردم، هم دلائل روشن دارد از هدایت، از عقاید، از ایمان، و هم فارق بین الحق والباطل است. پس ماه رمضان ماه روزه است. اون ماه رمضانی که این قرآن با این ویژگی ها در اون ماه نازل شده. پس هر کسی که در این ماه حاضر شد یعنی این ماه را دریافت باید روزه بگیرد. فمن شهد منکم الشهر فلیصم، هر کسی که حاضر شد از شما در آن ماه باید روزه بگیرد، او باید روزه بگیرد. و من کان مریضا او على سفر فعدة من ایام اخر، اما هر کسی که مریض بود یا در سفر بود. ببین تأخیر رمضان در این صورته به خاطر احتمال مریضی و احتمال کرونا نداریم. کسی اگر روزه بگیره شاید مریض بشه، نه انشاءالله روزه بگیره مریض نمیشه، روزه سلامت میاره، روزه انسان را سالم تر میکنه. روزه از نظر طبی فوایدی داره که خب جزء بحث و تخصص بنده هم نیست، اما با احتمال مریضی روزه تأخیر نمیفته، الا مگر اینکه واقعا کسی مریض شده، خدای نکرده مشکل پیدا شده، او میتونه تأخیر بندازه. و من کان مریضا، کسی مریض بود یا بر سفر بود، فعدت من ایام اخر، پس در ایام دیگری، تعدادی از ایام دیگری یعنی حساب بکند و روزه بگیره. الله عزوجل این قوانین را برای شما ذکر کرد. الله آسانی مد نظر داره برای شما، میخواد آسان بفرماید. یرید الله بكم اليسر ولا یرید بكم العسر، الله اراده دارد، تصمیم دارد برای شما آسانی را و اراده ندارد برای شما سختی را. پس روزه بگیرید. ولتکملوا العدة، این ولتکملوا العدة علت فلیصم هست. فلیصم ها روزه بگیرد هر کسی ما را دریافت تا که عدت روزه را، اون تعداد ایام را، اون ایام معدوده را چی بکند؟ تکمیل بکند. و بعد از اینکه تکمیل کرد
شما تکمیل بکنید، ولی تکملوا العدة، شما تکمیل بکنید، ولی تکبروا الله، و تا اینکه تکبیر خدا بگویید، بزرگی خدا بیان کنید. یعنی در روز فطرش بعد از اینکه روزه را تمام کردید. فقوله لتکملوا العدة علت الامر، این لتکملوا العدة عده دستور گذشته است. دستور گذشته چی بود؟ فلیصم. خب علت اون امر هست به مراعات العده، که اون تعداد ایام را مراعات بکنید. ولتکبروا الله علت ما یعلم عن کیفیت القضاء، اینکه فرمود فعدت من ایام اخر تا ولتکبروا الله، بزرگی خدا را. و همچنین ولعلکم تشکرون علت ترخیص است، فرمود ولعلکم تشکرون، چرا شکرگزار باشید؟ خدا چقدر رخصت داده به من، چقدر آسانی داده. این علت رخصت الله. خب این جمله معترضه هست برای دعا، و همچنین دعا با روزه با امر مصلح ارتباط داره. وقتی که روزه میگیرید، عبادت میکنید، خود به خود انگیزه دعا و زمینه دعا فراهم میشه. بدان ای مؤمن، الله میگه من نزدیکم، من اجابت میکنم. و اذا سألك عبادی عنی فانی قریب، هرگاه از شما سؤال کنند بندگان من از من قریب هستم. و نحن اقرب الیه من حبل الورید، از خودشون و شهرگشون بهشون نزدیکتر. اجیب دعوت الداعی اذا دعان، من اجابت میکنم دعای دعوت کننده را، دعا کننده را هرگاه مرا بخواند. فقط خدا را بخواند، به شرطی غیر الله را نخواند. پس فلیستجیبوا لی ولیؤمنوا بی، این شرط اجابت دعاست. باید برای من الله اجابت کنند. یعنی چه؟ یعنی من هم اونها را به سوی هر چه فرا میخوانم اونها اجابت کنند. خدا به سوی چی ما را فرا خوانده؟ به سوی ایمان و طاعت و عبادت. پس ما ایمان بیاوریم، طاعت و عبادت بکنیم، بعد خدا را صدا بزنیم، خود از خدا بخواهیم، دعا بکنیم، اونم قبول میکنه. پس فلیستجیبوا لی اذا دعوتهم للایمان، وقتی که من اونها را به سوی ایمان فرا خواندم، و الطاعه، به سوی طاعت و بندگی، اونها اجابت کنند. کما انی اجیبهم اذا دعونی لحوائجهم، چنانچه من اجابت میکنم وقتی مرا بخوانم برای حوائجشان. الله اجابت میکند. درباره اجابت قبلا بحثی کردم، تکرار نمی کنم. الله اجابت میکند یا نقد، یا در زمان مناسب، یا اینکه برای آخرتش ذخیره میکند. از این سه حالت حتما اجابت میشه. شک نکن که دعا رد میشه، اجابت میشه، ولی اون با مصلحت الهی بستگی داره که کی محقق بکند، کی اثرات دعا را ظاهر بکند. اجابت میشه، اثراتش کی ظاهر بشه اون الله بهتر میداند. فلیستجیبوا لی ولیؤمنوا، اجابت کنند برای من هرچی من میخوام و ایمان به من داشته باشند. ولعلهم یرشدون، شاید اونها هدایت بشن، یعنی قطعا هدایت میشن وقتی که ایمان بیارن. احل لكم لیلة الصیام الرفث الى نسائکم، خدای عزوجل بعد از روزه مفترات صیام را و اون چیزهایی که روزه را میشکند ذکر میفرماید. هنوز بحث روزه ادامه دارد. بحث دعا جمله معترضه بود. الله میفرماید که حلال قرار داده شده، جایز قرار داده شده در شبهای رمضان الرفث. الرفث یعنی جماع، مجامعت، همخوابی به زنهایتون، به پیش زنهایتون، یعنی با زنهایتون. ببینید ابتداء نامشروع بود، جایز نبود. حتی در شبها، بالخصوص وقتی که کسی خواب میرفت، شب که خواب میرفت، بعد از اون نه خوردن نه نوشیدن نه جماع برش
جایز نبود. لذا سخت بود. بعضی ها هم برای اونها این مشکل پیش آمد که مثلا قبل از افطار یک صحابی به نام قیس ابن صارمة الانصاری قبل از افطار خواب رفت، قبل از اینکه چیزی بخورد، چون که رفتم برایش غذای بیارن، خسته بود، خواب رفت دیگه. بعد از خواب نتونست بخوره تا روز بعد از حال رفت. و همچنین در شب مجامعت و همخوابی که درست نبود، باز روز هم فشار می آمد. بعضی ها دیگه نمیتونستن خودشون را کنترل بکنند. یک صحابی آمد، اعرابی ساده بود، گفت یا رسول الله هلاک شدم، من از بین رفتم، هلاک شدم. و چیکار کردی؟ گفت که وقعت امرأتی علی امرأتی فی نهار رمضان او کما قال، در روز رمضان پیش زنم رفتم. لذا اینا شبها نمیتونستند. بنابراین الله عزوجل باز هم ترخیص داد. الله فرمود احل لكم لیلة الصیام، حلال است برای شما در شبهای صیام الرفث الی نسائکم، مجامعت به زنهای شما. هن لباس لكم و انتم لباس لهن، اون زنها لباس برای شما هستند و شما لباس برای اونها هستید. لباس را بعضی تفسیرها مثل عبدالله ابن عباس تفسیر کرده سکن، یعنی همونطور که شما در لباس آرامش دارید با وجود زن هم آرامش دارید و زن با وجود شما آرامش دارد. ای هن سکن لکم و انتم سکن لهن، یا همونطوری که لباس عیب شما را می پوشاند، زن عیب مرد را و مرد عیب زن را. وقتی که زن دارد دیگه مستغنی هست، زن و شوهر داره مستغنی هست، دیگه هیچ عیب و ایرادی نمیتونه داشته باشه، میتونه خودش را حفاظت بکنه. لذا علم الله انکم کنتم تختانون، الله میدانست که شما خیانت میکنید بر خودتان. خیانت عبارت عن عدم الوفا بما یجب علیکم، تفسیر کبیر گفته، یعنی اون چیزی که بر شما واجب است او را عمل نمی کنید. این خیانت یعنی شما نمیتونید عمل بکنید، شما از کنترل خارج میشید. پس چیکار کرد الله؟ فتاب علیکم، بر شما رجوع کرد و عفا عنکم، و شما را معاف کرد. لذا از این به بعد حکم فرق میکنه با گذشته. از این به بعد در شب هم میتونید با اونها هم خوابی داشته باشید با زنایتون، و هم تا صبح صادق میتونید بخورید، تا صبح صادق. فالآن باشروهن، الان چیکار کنید؟ با اونها مباشرت، یعنی هم خوابی، مجامعت. وابتغوا ما كتب الله لكم، و بخواهید بطلبید آنچه که خدا برای شما نوشته. منظور ولد است، فرزند. خدا برای شما فرزندی نوشته، از طریق این هم خوابی از خدا بخواهید. و کلوا واشربوا، این مفطر اول بود که معاف شد. مفطر دوم خورد و نوش در شبها. بخورید و بنوشید حتی یتبین لكم الخیط الابیض من الخیط الاسود، حتی ظاهر بشه برای شما اون نخ سفید از نخ سیاه. خب این معنای کنایی هست، خود نخ مراد نیست اونطوری که بعضی از اصحاب مثل عدی ابن حاتم خود نخ فهمیده بودن. نه، نخ سفید اون سپیده صبح هست، نخ سیاه اون تاریکی هست که در همون افق قبل از سفیده صبح چی میشه؟ دیده میشه. یعنی اون تاریکی از بین بره و سپیده ظاهر بشه. من الفجر، این بیان است، توضیحش است. این ابتدا نازل نشده بود، بعضی نفهمیدن، بعدا الله این را اضافه فرمود. یعنی فجر، تا فجر صادق، تا صبح میتونه بخورید. فجر که طلوع کرد دیگه نخورید. تا که ثم اتم الصیام الى اللیل، سپس تکمیل بکنه روزه را تا شب. خب وقتی که اجازه مجامعت داده شد، کسی فکر بکنه پس مطلق میتونیم مجامعت بکنیم، هم خوابی، حتی او کسی که تو مسجد معتکفه. نه، اونی که رفته تو مسجد معتکف او نمیتواند. لذا میفرماید که ثم اتم الصیام الى اللیل، تا شب روزه را تکمیل بکنید.
اما ولا تباشروهن و انتم عاکفون فی المساجد، با اونها مباشرت نکنید، همخوابی نکنید در حالی که شما معتکفی در مساجد، یعنی در حالت اعتکاف. اون وقت که تو مسجد اعتکافید مباشرت نکنید. الله عزوجل وقتی که احکام را، دستورات را صادر می فرماید، در پایان اون آیات یک کلمه از تقوا و از خدا ترسی و از بیان حدود الله و اینها ذکر می فرماید. اینها به خاطر تأکید تعمیل هستند، یعنی تأکید می فرماید ما را به عمل کردن. لذا این تلک حدود الله تأکید تعمیل احکام است، تأکید برای عمل به احکام. الله می فرماید تلک حدود الله، اینها حدود الهی هستند، اینها قوانین الهی هستند. فلا تقربوها، نزدیک اینها نروید. كذلك یبین الله آیاته للناس، این گونه الله بیان می کند آیاتش را برای مردم. لعلهم یتقون، شاید اونها بترسند. این حکمت تبیین است. چرا خدای عزوجل بیان می کند؟ حکمت چیه؟ که در میان مردم خوف و ترس خدا بیاد. ولا تأكلوا اموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها الى الحكام. دو تا از امور انتظامی خواندیم، این امر انتظامی سوم. این امر انتظامی سوم را بعد از امر مصلح آورد، چون این با این امر مصلح خیلی مناسبت داره. مناسبتش را عرض کردم. کسی که در روزه، در صورت روزه گرفته، مال خود را نمیخورد، مال دیگری را هم نمیخورد. اینجا خدای عزوجل همین مطلب را بیان فرموده که مال همدیگر را نخورید، مال همدیگر را نخورید. ولا تأكلوا اموالكم بينكم بالباطل، اموال همدیگر را نخورید از طریق باطل. باطل که بیان فرمود، باطل یک کلی عام هست. هر راهی که راه باطل باشد، راه حرام باشد. ببینید چپاول، غصب کردن، دزدیدن، کلاهبرداری، رشوه، ربا، اینا همه صورتهای باطل هستند. پس نخورید مال خودتون را که بینتون هست از طریق باطل. که و تدلو بها الى الحکام، ادلا قبلا خواندید، یعنی دست به دست کردن. تداول همین را میگن، مداوله، که دست به دست بکنید اون را به حکام، یعنی اینم از طریق باطل اشاره کرده به قاضی، به حاکم، به کسی که حکومت در دستشه. پول چیزی بدید تا حق دیگری را ضایع کنید، زمینش را بخورید یا مالش را بخورید. و تدلو بها الى الحکام، تا اینکه دست به دست بکنید به سوی حکام. این کار را نکنید. لتأكلوا فریقا من اموال الناس بالاثم، تا که بخورید بخشی از مال مردم را بالاسم، یعنی به گناه، یعنی از طریق گناه. و انتم تعلمون، در حالی که خودتون میدانید که این مال مردم است، این حق غیر است. این کار را نکنید. لذا این امر دیگر، وقتی که شما تدبر بفرمایید، فکر کنید، اگر در جامعه همه این اصل الهی را و اصل قرآنی را نصب العین زندگی و اصل اصول زندگی قرار بدن که من هیچ وقت مال باطل نمیخورم، مال غیر نمیخورم، من فقط مال خودم میخورم، هرچی مال خودم باشه. همه اگر این اصل را اصل خودشون قرار بدن، آیا تو جامعه فسادی میاد؟ حرامخواری میاد؟ کلاهبرداری میاد؟ اقتصاد فلج میشه؟ هیچی که از این نمیشه. پس این امور انتظامیه الهی را اگر مردم رعایت بکنند، همین دنیای ما پر نور میشه، همین زندگی ما زندگی بهشتی میشه و زندگی پر آرامش میشه. الله عزوجل توفیق عمل عنایت.
الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى وأتوا البيوت من أبوابها واتقوا الله لعلكم تفلحون. صدق الله مولانا العظيم. اللهم صل على سيدنا وشفينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. در آیات گذشته بعد از اینکه سه تا از امور انتظامیه را که درباره قصاص و درباره وصیت بود خواندیم، بعد از اون موضوع صیام شروع شد که روزه و ماه مبارک رمضان و بعد یک امر دیگری سومی که مال هم دیگر را نخوریم. اینجا هست یسألونک عن الاهله، درباره ماه هست. مناسبت این آیه با آیات گذشته چی هست؟ عرض می کنم در لابلای این سؤال و جوابی که از آن حضرت صلی الله علیه و سلم شد مناسبت هم مشخص میشه. بعضی معتقدند که سؤال کردند از آن حضرت صلی الله علیه و سلم درباره اینکه چرا ماه اضافه و کم میشه، اما چون که این سؤال بیجایی بود، سؤال مفیدی نبود، جواب دادند الله عزوجل از فلسفه وجودی خود ماه. قل هی مواقیت للناس، اصلا ماه برای چی هست؟ و بعضی میفرمایند، حضرت شاه ولی الله رحمه الله میفرمایند که اصل سؤال از حج بود که آیا حج لازم هست در اشهر حج و در ایام حج باشد یا هر وقتی که ما بریم میتونیم حج بکنیم؟ جواب دادند که حج باید در ماهای حج باشد، چون که میآید در آیات آینده، چون که این ماه اضافه کم میشه به خاطر اینکه ایام را مشخص کند، روزها را مشخص کند، ماهها را مشخص بکند، اول ماه و آخر ماه مشخص بشه. اگر این سوال و جواب باشه بازم مناسبتش با آیات گذشته مشخص نیست. لذا شیخ رحمه الله می فرماید که این سوال در رابطه با روزه بود که آیا روزه حتما باید در ماه مبارک رمضان باشه موجب قرب میشه، یا اینکه هر کسی 30 روز روزه بگیرد هر وقت که شد موجب قرب میشه؟ کدوم یک؟ اینجا جواب دادند که باید در ماه مبارک رمضان باشه. اگر این سوال و جواب را بگیریم با ما قبل که بحث رمضان و روزه بود مناسبتش مشخص میشه که خدای عزوجل برای تاریخ و تعیین تاریخ دو چیز را معین فرموده، یکی خورشید هست، یکی ماه هست، یکی حساب شمسی هست و یکی حساب قمری هست. خورشید عرض به خدمت شما تاریخ شمسی را هر کسی نمیداند و هر کسی نمیتواند که تشخیص بده که از روی خود خورشید که امروز اول برجه یا وسط برجه یا آخر برجه. اما تاریخ ماه و تاریخ قمری چیزی هست که الله تعالی طوری نظامش را قرار داده
که هر کسی میفهمد اول ماه و وسط ماه و آخر ماه را، اول ماه خیلی ماه ضعیفه باریکه، وسط ماه که بدر میشه و 14 میشه ماه کامل میشه، آخر ماه رفته رفته کوچکتر میشه. بعض وقت طلوع و غروب هم فرق میکنه بر اساس اول و آخر، که همه مردم با توجه به تجربیاتی که دارند، سواددار و بی سواد، هر کسی این را چی میکنه؟ تشخیص میده. به همین خاطر پس عباداتتون را طبق حساب ماه بگیرید، یعنی روزه را در همون ماهش بگیرید، حج را در همون ماهش انجام بدهید. پس این ماه برای همین است که مواقیت شما مشخص بشه، مواقیت عبادی بیشتر، مواقیت عبادی مشخص بشه، میقات عبادت شما، مثلا ماه رمضان شما، عید شما، عرض کنم حج شما، عید قربان شما. پس این بیشتر برای تعیین چی هست؟ مواقیت، یعنی اوقات عبادت است ماه. حال با توجه به اینکه در ممالک مختلف حساب قمری فرق می کند، تجربه ای که کسانی که عالم به این موضوع هستند دارند اینه که امکان داره که در یک منطقه ماه امشب مثلا خودش را نشون بده، شب اول بشه، یک منطقه 2 شب بعد، یک منطقه 1 شب بعد، گاهی اینطور شده. در منطقه‌ای که موسوم به منطقه 1 هست، اون بلاد آمریکا و کانادا و اون مناطق، امکان داره که امشب ماه رویت بشه، منطقه 3 که پاکستان و هندوستان و مناطق شرقی باشد، امکان داره فردا شب، نه پس فردا شب، یعنی 2 شب تفاوت باشد بین منطقه 1 و 3. و منطقه 2 که در وسط است، بیشتر سرزمین حجاز و بلاد حرمین شریفین در این وسط هستند. پس با توجه به این تفاوت نمیشه، چون بعضی پیشنهاد میدن که تمام دنیا بالخصوص مسلمانان حساب خودشون را از رو ماه قمری بگیرن. ماه قمری برای عبادات است، برای اینکه بتوانیم که یک تاریخ معینی تعیین بکنیم این ممکن نیست. و بعضی میگن خب تاریخ را بذاریم از ولادت ماه. ولادت ماه مثلا همه در یک لحظه ای هست، الان خودش را نشون میده، در بعضی مناطق زودتر، در بعضی دیرتر، ولی ولادت ماه یکی. این چیز شرعی نیست. الان بعضی ها هستن که روزه را، عید را بر اساس ولادت میگیرند، این از شریعت ثابت نیست. رسول اکرم صلی الله علیه وسلم فرمود صوموا لرؤیته و افطروا لرؤیته، نفرمود صوموا لولادته و افطروا لولادته. روزه بر اساس چی؟ رؤیتش باید باشه. پس عبادات ما اعم از روزه و حج و غیره بر اساس چی هست؟ رؤیت است، نه بر اساس ولادت است. خلاص این بحث ضمنی است که بنده عرض کردم. یسألونک عن الاهله، شما را سوال میکنند از اهله، از ماها که چرا گاهی کوچک گاهی بزرگ. قل هی مواقیت للناس والحج، بگو این ماه که کوچک و بزرگ میشه چون که برای میقات مردم است، برای یعنی تعیین وقت مردم، تعیین وقت عبادات مردم، مثل روزه و حج. خب اینجا یکی از رسومات جاهلیت را رد میفرماید. ببینید بعضی میگن که سوال نامناسب بود، چرا ماه گاهی کوچک گاهی کامل گاهی دوباره ناقص میشه. این سوال نکنید، همونطور که رسوماتی دارید، بعضی رسومات بیجا هستند. مثلا وقتی که اهل جاهلیت احرام میبستند برای حج و در حالت احرام میخواستن خونهشون بیاند، از در نمی آمدند، از پشت دیوار می آمدند. لذا میفرمان لیس البر بان تأتوا البیوت من ظهورها، این بر و نیکی نیست که خانه هایتون بیایید از پشت، ولکن البر من اتقى، اصل بر و نیکی اینه که انسان تقوا داشته باشه، از خدا بترسه. واتوا البیوت من ابوابها، خانه هایتون از درهایشون بیاد. واتقوا الله، این اصل الاصول،
از خدا بترسید، تقوا داشته باشید. لعلکم تفلحون، این ثمره تقواست، قطعا شما در دارین رستگار میشید. پس مهم تقواست و سوالات بیجا نباشد. وقاتلوا فی سبیل الله الذین یقاتلونکم. بحث حج که از امور مصلح است میاد در لابلای مباحث، اما از اینجا بعد از سه تا از امور انتظامیه که عرض کردم مقدمه جهاد بودند، از اینجا موضوع جهاد شروع میشه. در رابطه با جهاد الله میفرماید وقاتلوا فی سبیل الله الذین یقاتلونکم. شما در راه الله بجنگید با اونهایی که با شما می جنگند. اونهایی که با شما می جنگند معنیش چیه؟ اگر کسی نجنگید نجنگیم. یک مفهوم این میتونه باشه که یعنی هر کافری که با ما میخواست بجنگه با اونها بجنگه. اگر کسی میخواست صلح بکنه، قرارداد ببنده، با اونها نمی جنگیم تا زمانی که اونها اراده جنگ داشته نباشه، ما اراده جنگ نداریم. و یک مفهوم دیگه که حضرت شاه عبدالعزیز رحمه الله میفرماید اونهایی که صلاحیت جنگ دارند و میتونن بجنگن، شما با اونها بجنگید. مثلا مردان جنگیشون را بزنید، بکشید. کسی که نمیاد در مقابل شما، مثل زن، مثل پیرمرد، پیرزن، بچه کوچولو، شما با اونها نجنگید، یعنی اونها را نزنید. چنانچه میفرماید علامه ابن جریر که لا تقاتل، بله این دستور حضرت عمر ابن عبدالعزیز است، لا تقاتل من لا یقاتلک، یعنی النساء والصبیان والرهبان. کسی که با تو نمی جنگد تو هم با او نجنگ. این مفهومش این میشه. اما اون چیزی که به عنوان شأن نزول داستانی حول این آیه ذکر شده، اگر اون را بفهمیم و بگیم بهتر آیه را میفهمیم. عرض به خدمت شما که شما در سوره مبارکه فتح جریان حدیبیه را خواندید که در سال 6 هجری رسول الله صلی الله علیه وسلم قصد عمره داشتند، رفتند، عمره نشد، معاهده بستند برای سال آینده، سال 7 بیایید عمره بکنید و برگردید، اسلحه چیزی با شما نباشد. خب بر اساس اون معاهده گرچه صحابه ناراحت شدن، سوره فتح نازل شد، سال 7 آمدند. این آیه در رابطه با اون سال 7 صحابه دغدغه داشتند، آمدند تقریبا 8 میل یا میل مونده بود به مکه مکرمه، یه جایی اونجا اسلحه خودشون را گذاشتند. فقط 200 نفر از صحابه به عنوان محافظ برای این معتمرین تعیین شدند که از اینها محافظت بکنن، کسی به اینها حمله نکنه. دیگه اینها اجازه نداشتن با خود اسلحه بردارند. خب حال دغدغه این بود که اگر با ما بجنگند چی کار بکنیم؟ اونجا سرزمین حرم است، آیا تو حرم میشه جنگ کرد؟ یکی بحث حرم بود، یکی ماه حرم بود، ماه هم ذی‌قعده بود. الله عزوجل دستور دادند که هر کسی با شما جنگید شما هم با او بجنگید، نجنگیدن شما نجنگید. و دیگه الشهر الحرام و بالشهر الحرام، ماه حرام در مقابل ماه حرام. اگر اونها احترام گذاشتن شما هم احترام بگذارید. و الحرمات قصاص، معنیش همینه که احترام گذاشتن باید به صورت برابر باشه. اگر اونها احترام گذاشتن شما هم احترام، اگر نگذاشتن شما مجبورید از خودتون دفاع بکنید. لذا این آیات دغدغه صحابه را چی کرد؟ مرتفع. الله می فرماید وقاتلوا فی سبیل الله الذین یقاتلونکم، شما بجنگید در راه الله، یعنی درباره دین خدا و توحید خدا کسانی را که با شما می جنگند. ولا تعتدوا، شما تعدی نکنید، شما پیش دستی نکنید، شما آغاز نکنید جنگ را در اون بلاد حرم. این علت ان الله لا يحب المعتدین، خداوند معتدین و متجاوزین را دوست ندارد.
ای متجاوزین عن الحدود. و اگر با شما جنگیدن پروا نکنی، هر جا دیدید بزنید. واقتلوهم حیث ثقفتموهم، آنان را بکشید هر جا که یافتید. ثقفتموهم ای وجدتموهم، هر جا که یافتید. و اخرجوهم من حیث اخرجوکم، آنها را بیرون کنید از هر جایی که شما را بیرون کردن. حیث سه معنا میتونه داشته باشه، مفسرین ذکر کردن. یکی حیث به معنی ظرفیت، یعنی شما بیرون کنی از هر جا که شما را بیرون کرده. اونا از کجا شما را بیرون کردن؟ از مکه. شما بیرونشون کنید اگر جنگیدن. دومی که حیث تشبیه است، گاهی به معنی چی؟ تشبیه هم می آید. یعنی اخرجو من حیث اخرجوکم ای کما اخرجوکم، همانطور که اونا شما را بیرون کردن شما هم بیرونشون بکنید. و سوم حیث تعلیلی میاد، به معنی علت، بیرونش کنید به دلیل اینکه شما را بیرون کردند. والفتنه اشد من القتل، فتنه از قتل شدیدتر است. فتنه یعنی چه؟ بعضی گفتن فتنه یعنی شرک، ولی فتنه را به معنی مطلق شرک نکنی. خیلی ها بودند در زمان رسول اکرم صلی الله علیه وسلم شرک داشتند، پیغمبر با اونها نجنگید، مشرک بودند. فتنه را تفسیر کردند شیخ ما، مشایخ و اساتید ما، به معنی غلبه شرک. والفتنه اشد من، غلبه شرک، یعنی اونها بیاند و چی بکنند؟ غلبه بکنند، مردم را به شرک وادار بکنند و تبلیغ شرک بکنند، جلوی اسلام و جلوی توحید را بگیرند. این از قتل بدتره، اون وقت بکشید. پس هر وقتی که فتنه باشد ما باید بجنگیم با کفار. والفتنه غلبه شرک اشد من القتل، از قتل بدتر است. بعضی البته این آیات را شأن نزول دیگه گفتن. برای آیات میتونه یک آیه در موردهای مختلفی نازل بشه. صحابه مشغول درگیری بودن در یکی از جبهه ها با مشرکین، تا اینکه آخر جمادی الثانی، روز آخر جمادی الثانی بود، خود بعد از جمادی الثانی رجب است. ماه رجب حلول کرده بود، صحابه خبر نداشتن امشب شب اول رجب است. یک حضرمی اونجا کشته شد از قبیله بنو حضرم و بعدا صحابه نگران شده. اونا گفتن شما عجب احترام ماه حرام دارید، خودتون را مسلمان هم میدونید، دیندار هم میدونید. برای صحابه سخت گذشت. الله فرمود والفتنه اشد من القتل، فتنه یعنی شرک و غلبه شرک از قتل بدتره، شما کارتون بدتر از اینه. ای شرکهم بالله، علامه اندلسی اینجا نوشته شرکهم بالله اشد حراما من القتل الذي عيروكم في شأن الحضرمی، یعنی شرک اونها از نظر حرمت بدتر است از اون قتلی که شما را عار میدن درباره اون کشتن حضرمی. لذا الله می فرماد والفتنه اشد من القتل. خب خدایا ما که به عمره بریم اونجا کنار مسجد حرام با ما بجنگن چیکار بکنیم؟ الله می فرماید ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه، شما با آنها نجنگید نزد مسجد حرام، در حرم منظور است، حتی که آنها با شما بجنگن در آن. اونا که جنگیدن اون وقت جهاد شما دفاعی میشه، دفاع در حدود حرم اشکال نداره. فإن قاتلوكم فاقتلوهم، اگر آنها با شما جنگیدن شما هم بجنگید، دست نبندید دیگه. كذلك جزاء الكافرین، این گونه هست جزای کافرین. اما فإن انتهوا، اگر باز آمدن از چی؟ از شرک و از قتال، از شرک و از قتال. ببینید با کفار در چه صورتی نمی جنگیم؟ چند صورت هستند. یکی این که امرت ان اقاتل الناس حتى يقولوا لا اله الا الله، لا اله الا الله بگویند. دوم این که کفار با ما نجنگند،
با ما نجنگند. یعنی اونها با ما معاهده داشته باشن، صلح داشته باشن، قرارداد داشته باشن. فقط لا اله الا الله نیست. بعضی میگن که اسلام دین خشونت و دین جبر است. اگر لا اله الا الله گفتن با اونها نمی جنگن، اگر لا اله الا الله نگفتن با اونها می جنگن. نه خیر، لا اله الا الله یکی از موارده. 3 صورت هست که جنگ تعطیل میشه. یکی از اونها لا اله الا الله. دوم این که معاهده و صلح. معاهده و صلح معنیش اینه کفار قبول میکنن که بر ما تعدی نکنن، به ما از اونها آسیبی نرسد، تجاوز نکنن. تجاوز نکنن ما هم نمیکنیم، ما هم نمی جنگیم. و سوم تسلیم شدن و فدیه دادن. اینها را اگر داشته باشند نمی جنگیم. اینجا یکی از اونها ذکر شده. در کسی میخواهد که فلسفه جهاد و حکمت جهاد و فواید و منافع جهاد را ببیند، همه آیات را و احادیث را نگاه بکنه. یکی حتی یسلمو، تسلیم بشن. یکی حتی یقولوا لا اله الا الله. یکی دیگه فما استقاموا لكم فاستقیموا لهم الا الذين عاهدتم عند المسجد الحرام فما استقاموا لكم فاستقیموا لهم. یعنی اگر معاهده داشتید، معاهده هم ما را نمیذاره بجنگیم، تسلیم اونها هم ما را نمیذاره بجنگیم، و لا اله الا الله هم ما را نمیذاره بجنگیم. پس تنها به زور مسلمان کردن نیست که بعضی میگن اسلام به زور شمشیر به پیش رفت. الله میفرماید که وقاتلوهم فان انتهوا. ان انتهوا ای عن الشرك والقتال، یا از شرک باز آمدن او القتال، یا جنگ نکردن. فان الله غفور رحیم. همانا خدای عزوجل غفور رحیم است، بخشنده مهربان، بالخصوص وقتی که اونها مسلمان بشن، از شرک باز بیان. وقاتلوهم حتی لا تكون فتنه. این یک مورد دیگر، با اونها بجنگی حتی که فتنه ای نباشه. لا تكون یعنی لا تبقى. فتنه را چی تفسیر کردم؟ غلبه شرک. شرک و غلبه شرک نباشد که هرچی اونا میخواهند اسبشون را بتازانند بر مسلمان ها، هر ظلمی بکنن. نه، باید جلوی اینها را گرفت. این زمان نه تنها جهاد دفاعی بلکه جهاد اقدامی لازمه. ما باید اقدام بکنیم، جلوی پیشروی کفر و شرک و ظلم را باید بگیریم. بله، الله می فرماید وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله. با اونها بجنگید حتی که باقی نماند غلبه شرک و دین الله باشد. یعنی و یکون الدین یعنی غلبه دین منظور است، غلبه دین خدا بشه. فان انتهوا فلا عدوان الا على الظالمین. اگر اونا باز آمدند از زیاده روی، از فتنه، از شرک، پس عدوان و تعدی نیست مگر بر کسانی که ظالم هستند. اینجا هم آیه به ما میگه که کسی که ظلم میکنه، تعدی میکنه، با او. و اگر اونها در ماه حرام میخواستند اقدامی بکنند، شما هم نگران نباشید. الشهر الحرام بالشهر الحرام. ماه حرام 4 تا هستند: رجب، ذیقعده، ذیحجه، محرم. این ماه حرام هم برای شماست هم برای اونهاست. ماه حرام در مقابل ماه حرام. و الحرمات قصاص. و احترام گذاشتن باید بر اساس برابری باشد، یعنی احترام از دو طرف باشه، نه که یک طرف احترام نمیذاره شما بذارید. فمن اعتدى علیکم، هر کسی تعدی کرد بر شما، فاعتدوا علیه بمثل ما اعتدى علیکم، شما هم تعدی بکنید. منظور انتقام تعدی را بگیرید مثل آنچه که بر شما تعدی کرده. واتقوا الله. سبحان الله، چه دین پاکی هست و چه دین جامعی هست. اخلاق و همه چیز رعایت شده، حتی در این دین حقوق دشمن هم رعایت شده. واقعا بی انصافند یا بی خبرند اونهایی که میگن در اسلام ظلم هست و اسلام دین تندی و تندروی و خشونت است.
ببین اینجا ما را دستور دادن تقوا بکنید. اینجا این تقوایی هست که باید نسبت به دشمنان خودمون ما رعایت بکنیم. یعنی ای مسلمان درباره دشمن و برخورد با دشمن از خدا بترس، از خدا بترس. اونجا اگر بالادست بودی غالب بودی باز هم از خدا بترس. او اگر تعدی کرد تو تعدی کن. واتقوا الله. و الله عزوجل نسخه تقوا را فرموده، این نسخه عمل است. نسخه تقوا واعلموا ان الله مع المتقین، و یقینا بدانید که الله معیتش همراهیش با متقین است. چطور الله همراه متقین است؟ بالنصر والاعانه، یعنی یاری میکند و کمک میکند کسی که تقوا را. پس ببین اگر دشمن تجاوز نکرد ما دنبال بهانه باشیم و تجاوز بکنیم، حریم را بشکنیم، قرارداد را بشکنیم، این در واقع چی هست؟ تعدی هست. در زمان سیدنا معاویه رضی الله تعالی عنه با رومی ها معاهده صلح داشتند که تا 1 ماه جنگ نیست، آتش بس. خب تا 1 ماه آتش بس بود، اما بعد از اون مسلمانان یک زرنگی به خرج دادن که قبل از این که اون معاهده تمام بشه جلوتر رفت همون مرزهایی که بین مسلمانان و بین رومی ها بود، اون مرزها آماده باش شدن که همین که وقت تمام شد و اون معاهده تمام شد دیگه حمله بکنند، دشمن را غافلگیر بکنند. اونجا رفتن مرزها آماده باش، اسب و تمام تجهیزات جنگی. به محض اینکه ماه تمام شد حمله به طرف دشمن داشتن پیشروی میکردند. یکی از صحابه متوجه شد که مسلمانان زرنگی کردند، حتی بسیاری از بلاد را داشتن فتح میکردند و به پیش میرفتند. این صحابی با اسب خودش، الان اسم صحابی از ذهنم رفته، سوار شد و هی میدوید دنبال اینها تا اینکه به اون مقدمه الجیش رسید. الی عباد الله، بندگان خدا بیایید. اون مجاهدین داشتن پیشروی میکردن. گفت برگردید. برگشتن. چه خبره؟ گفت این خیانته. گفتم وقت تمام شد. وقت تمام شد، دشمن را غافلگیر کردی. او نمیدونست شما اینطور حمله میکنی، حمله میکنی مثل مرد. شما بالاخره قبل از اینکه معاهده تمام بشه شما آمادگیتون را در همون معاهده کردید، شما سنگر گرفتید، شما تمام آمادگیتون را کردید. اسلام به ما این تعلیم را نداده. لذا دستور داد که صحابی بود، دلایل را ذکر کرد، قابل احترام هم بود، برگرده به مرزهای قبل از حمله. همه ناراحت شدن، این همه پیشروی کردی. بالاخره برگشتن به همون مرزهای 2-3 روز پیش. مردم رومی و مردم مسیحی این وضعیت را تماشاگر بودند. دیدن سبحان الله، اینا چه انسان‌های، چقدر اینها اصولی هستند، چقدر تقوا را رعایت میکنند. همین رعایت بر تقوا سبب ایمان اونها شد. همه اون خطه‌ای که اینها فتح کرده بودن همه مسلمان شدند. گفتن اینقدر اینها از خدایشون میترسند و اینقدر رعایت میکنند شرایط را. پس تقوا خیلی لازم است، حتی در جهاد. الله میفرماید واتقوا الله واعلموا ان الله مع المتقین و انفقوا فی سبیل الله. لازمه جهاد انفاق است. عرض کردم بعد از این موضوع جهاد و انفاق شروع میشه. جهاد که میخوای بکنی مال میخواد. الله میفرماید و انفقوا فی سبیل الله، خرج کنید مالتان را در راه الله، ولا تلقوا بایدیکم الی التهلکه، و خودتون را به هلاکت نیندازید. با دستهای خودتون خودکشی نکنید، خودتون را به هلاکت نیندازید.
به هلاکت انداختن با دو صورت میشه. بحث جهاد و انفاق است. یکی به ترک الغزو، علامه آلوسی نوشته جهاد را ترک کردی خودکشیه، دشمن میاد به سرت. و یکی که انفاق نکردی هم خودکشیه. مجاهد با چی بجنگه؟ با چه قدرتی بتونه دفاع بکنه؟ پس نه جهاد را ترک بکن و نه انفاق را اگر ترک کردی این خودکشی هست. و احسنوا الله عز و جل می فرماید که اخلاص داشته باشید. اصل در هر چیز اخلاص. احسان را وقتی که در باب الله باشد، در مقابل الله باشد، اخلاص تفسیر میکنیم، یعنی خالص برای خدا انجام بده. ان الله يحب المحسنین، بدون شک خدای عزوجل مخلصین را دوست دارد. این محسنین بالنفقه فی سبیل الله، این اخلاص برای خرج کردن، برای ریا نباشه، برای الله باشه. و اتم الحج والعمره لله. در میان بحث جهاد و انفاق موضوع دیگه میاد، موضوع حج. این ضمن این که از امور مصلح است، اما حج از احکامی هست که هم مجاهده میخواد و هم خرج کردن مال. لذا وقتی که حج انجام بدی تقویت میشی، توفیقت بر جهاد زیاد میشه. لذا الله میفرماید حج و عمره را تکمیل بکنید برای الله. یعنی چه؟ یعنی ادوهما تامین بشرائطهما و فرائضهما، هر دو را با شرایط و فرائضش ادا کن کامل. اگر جلوی شما را گرفتم مثل حدیبیه، فان احصرتم فما استیسر من الحدی، بعضی گفتن این در رابطه با حدیبیه هم هست. پس اون چی که میسر شد از هدی بفرستید، هدی کشته بشه، قربانی کشته بشه، شما خودتون را حلال کنید. ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله. الله میفرماید سرهای خودتون را نتراشید تا اینکه هدی به محلش، یعنی اون جایی که ذبح میشه، به کشتارگاهش به اونجا برسه. محل هدی حرم است، در حرم باید کشته بشه. اما فمن کان منکم مریضا، بعضی از عذرها را الله ذکر میفرماید. هر کسی مریض بود، او به اذى من رأسه، یا در سرش مشکلی بود، اذیت و آزاری بود، سرش مثلا حشره داشت، سرش زخم داشت، ففدیه من صیام، پس او فدیه بده. فدیه یعنی بر او فدیه هست، فعلیه فدیه من صیام. فدیهش چی هست؟ من بیان فدیه هست، یعنی 3 روز روزه. من صیام، صیام ای 3 ایام. کسی اگر سرش را حلق کرد، تراشید. او صدقه، یا صدقه بر 6 مسکین به اندازه 3 روزه میشه. او نسک، یا قربانی، یعنی هر کسی مجبور شد جلوتر سرش را بتراشه، یکی از این 3 کار بکنه. 3 روز روزه بگیره، 6 مسکین را طعام بده، یا قربانی بکشه. فاذا امنتم، این در صورت احصار است. اما وقتی که ایمن شدید، یعنی خطر رفع شد، جلوی شما را نگرفتن، گذاشتن، خب رفتید به حج. الان حج چند صورت داره. اینجا الله عزوجل صورت تمتعش را فرموده. فمن تمتع بالعمرة الى الحج فما استيسر من الهدی. قبل از اینکه این آیه را بفهمید، خدمت شما اقسام حج را ذکر می کنم. حج 3 قسم است. یکی حج افراد، دوم حج تمتع، سوم حج قران. حج افراد این هست که انسان در اون حج فقط حج میکنه، در اون سفر، یعنی از اول نیت حج میکنه و عمره نمیکنه تا آخر همون حج. لذا اول میره طواف قدوم میکنه، طواف قدوم یا طواف تحیه،
مثل تحیت المسجد است، تازه میری مسجد 2 رکعت تحیت المسجد میخوانی، تازه میری طواف میکنی، نه به نیت عمره، به نیت تحیه. بعد از اون حج انجام میده، خودش را حلال میکنه. خب بر این قربانی نیست، هدی نیست، چون که در کنار حج حسن استفاده نکرد، عمره با همراهش نکرد. اهل مکه همین کار را میکنن. 2 نوع دیگر که عرض میکنم، اهل مکه نمیتونه تمتع بکنه، نمیتونه قران بکنه، اون فقط حج افراد میکنه. از کسانی که از آفاق، از جای دیگه میرند، هم میتونه حج افراد بکنه. امام مالک رحمه الله میگه این افضل است، بهتره که در ماه حج فقط حج بکنید، عمره نکنید، برای عمره یک سفر مستقل بروید. دومی حج تمتع. تمتع معنی لفظیش است بهره گرفتن، استفاده کردن. یعنی از این سفری که برای حج میری بهره میگیری، استفاده میکنی، حسن استفاده، در کنارش سفر عمره هم میکنی. باید برای عمره جداگانه میامدی، ولی عمره هم میکنی. صورتش اینه که اول میری به توفیق الله، اول که رفتی چی میکنی؟ عمرت را انجام میدی، نیت هم عمره میکنی، احرام هم برای عمره میبندی. میری اللهم انی اريد العمره، هیچ بحث حج نیست، خدای من عمره میخوام بکنم. میری عمره میکنی، از عمره که تمام شدی خودت را حلال میکنی، یعنی آزاد میکنی، از احرام خارج میشی، سرت را میتراشی و میری میشینی. در این فاصله در وسط هر چی که توفیق از عبادات نفلی داشتی، عرض کنم که مثل طواف، مثل نماز، مثل تلاوت، مثل عمره انجام میدی، تا اینکه ایام احرام حج که 8 ذی حجه باشد به منی می روند. لذا در اون روز احرام مجدد از تو هتل، از داخل خود مکه برای حج می بندی، می روی بعدا احکام و مناسک حج را انجام میدی، منی میری، از کنم عرفات میری، مزدلفه میری، دوباره منی میای، بعد قربانی میکشی، طواف زیارت میکنی الی آخره. پس اینجا حج تمام شد. حج تمام شد، قربانی واجب است، به خاطر اینکه هم عمره و هم حج 2 تا را انجام دادی در یک سفر. این شکرانهش یک دم است، یک خون است. اینجا همین فرموده. و یک صورت سوم اینه که از همین الان که احرام میبندی برای هر 2 احرام میبندی. این تمتع از نظر امام شافعی رحمه الله افضل تر است، همین که عرضش کردم. سومی قران است. قران اینه که متصل میکنی حج عمره را با هم. چطور با هم؟ برای هر 2 یک احرام میبندی. از همین جا از میقات که احرام میبندی میگه خدایا من اراده عمره و حج دارم، اراده عمره و حج دارم، هر 2 را آسان بگردن، هر 2 را قبول بگردن. از اینجا که تشریف میبری، از نظر احناف اول طواف قدوم میکنی، از نظر ائمه 3 تا امام دیگه نه، اول عمره میکنی. از نظر احناف اول طواف قدوم میکنی که سنته. طواف قدوم کردی، بعد از اون عمره میکنی. عمرت که تمام شد، یک طواف کردی با 7 شوط، عرض کنم یک عمره سعی بین صفا مروه کردی. بعد همینطور در احرام میمانی، خودت را حلال نمی کنی تا اینکه با همین احرام در روز 8 میری به طرف منی، احکام حج را انجام میدی. تمام که شدی 10، اینجا هم یک دم واجبه، قربانی واجبه، به دلیل اینکه در این یک سفر هم هر 2 تا را انجام دادی، هم حج هم عمره، شکرانه میخواد. از نظر امام ابو حنیفه این افضل تر است، گرچه خیلی مشکله. اول عمره انجام بده، بعدا بشین در همون احرام، در احرام ماندن و ممنوعات احرام و محظورات احرام را رعایت کردن خیلی سخته.
چون که رسول اکرم صلی الله علیه وسلم در همون یک حج کرده، حجۃ الوداع، به همین صورت انجام دادند. ولی به بقیه صحابه گفتن شما که با خودتون هدی قربانی نیاوردید، شما بعد از عمره خودتون رو حلال بکنید. بالاخره الان تمتع به معنای لغوی هست. فمن تمتع یعنی کسی بهره بگیرد از عمره. یعنی چی؟ یعنی از سفر حج برای انجام عمره بهره بگیرد. این هم در صورت تمتع میشه، هم در صورت قران میشه. بله، الی الحج به حج برای او چی هست؟ برای او دم است، دم شکرانه. فما استیسر من الهدی، اون چی که میسر شد برایش از هدی و قربانی. اما آدم فقیری است ندارد، جایگزینش روزه هست. الله آسان فرموده فمن لم یجد فصیام 3 ایام فی الحج. هر کسی نیافت روزه گرفتن 3 روز در ایام حج، و 7 اذا رجعتم، و 7 روز دیگه وقتی که برگشتید یعنی بعد از حج. تلک 10 کامله، این 10 روز کامل. الله می فرماید این حج و عمره را که با هم جمع می کنید، ای الجمع بین الحج والعمره، ذالک ای الحج بین جمع بین الحج والعمره لمن لم يكن اهله حاضر المسجد الحرام. برای کسی که اهلش حاضر مسجد حرام نیست، یعنی ساکن مسجد حرام نیست. منظور ساکن مسجد حرام ساکن حرم و ساکن داخل میقات. این برای اونهاست که نباشد، یعنی آفاقی از اطراف باشد. این کسی که داخل مسجد حرام، داخل میقات زندگی میکنه، حکمش اینه که این فقط حج افراد انجام میده، این دیگه تمتع قران نمیتونه. واتقوا الله، این نسخه عمل است. از خدا پروا داشته باشید، از خدا بترسید، نسخه تقوا. و علموا ان الله شدید العقاب، بدونید خدا سخت عذاب میده کسانی که متخلف باشن. خب حج همون سوال که آیا فقط در ماها باید انجام بدیم یا همیشه میشه حج انجام بدیم؟ الله میفرماید الحج اشهر معلومات. حج در ماهای معلوم، یعنی وقت حج ماهای مشخصی دارد. در اون ماها هر کسی که احرام بست ممنوعات حج را در نظر بگیرد. ممنوعات حج چی هستند؟ محظورات حج چی هستند؟ فمن فرض فیهن الحج، هر کسی که لازم کرد، فرض الزم علی نفسه، بر خودش لازم کرد در آن ماه حج را، فلا رفث ولا فسوق ولا جدال فی الحج. 3 فریضه. اول رفث یعنی جماع کردن، همخوابی. بعضی گفتن نه، رفث اون صحبت هایی که منجر به جماع میشه، یعنی صحبت های خاصی که بین مرد و زن هست، اون حرفا را حتی نزنه. اینقدر تقوا و احتیاط. ولا فسوق و بقیه معاصی، گناه. حج آمدی که عبادت بکنی، گناه ممنوع. ولا جدال فی الحج، جدال هم در حج نیست. درگیر شدن با رفقا، با خدمه، با رئیس کاروان، با عرض کنم که صاحب ماشین، راننده اتوبوس. متاسفانه خیلی آدم در این سفر حج حوصلش سر میره. یه امتحان بزرگی هست، هی جنگ میکنه، هی درگیر میشه. نه، حج مقبول اینه که ولا فسوق ولا جدال فی الحج، نه گناه به نامحرم نگاه نکنه، اونجا یه فیلم مبتذل نگاه نکنه، و بالخصوص عرض کنم که درگیر نشه. ولا جدال فی الحج. وما تفعلوا من خیر یعلمه الله، فقط کار نیک، طاعت، عبادت، ذکر، تلاوت، عرض کنم که طواف، تشویق به اعمال است. الله می فرماید و ما تفعلوا، هر خیری انجام میدی، چه صدقه میدی، خرمای میدی، یعلمه الله، الله اونها را میداند. لذا این فریضه 4 هست، یعنی کار خوب بکنید، کار نیک بکنید. 3 تا سلبی بودند. فلا رفث، رفث جماع و حرف جماع نباشد.
ولا فسوق گناه نباشد، 2 ولا جدال فی الحج جنگ و درگیری نباشد، 3 و ما تفعلوا من خیر یعلمه الله همش کار خیر باشد، نیکی، طاعت، عبادت، صدقه. 4 5 و تزودوا اینم دستور حجابی هست، یعنی با خودتون زاد و توشه بردارید، خوراک و خرج سفرتون را بردارید، اونجا نباشه که گدایی بکنی. فإن خیر الزاد التقوى، بهترین توشه تقوا و پرهیزگاری هست. انسان دست گدایی به طرف این اون بلند نکنه، دست حاجت. بعضی از اهل یمن بودند میگفتن ما متوکل هستیم، ما به خدا توکل داریم. اونجا وقتی گرسنه میشدن به همراهان میگفتن شما تکنانی ندارید. لذا بهترین تقوا اینه که انسان چی؟ انسان پرهیزگار بشه، انسان از کسی نخواد. استغنا خیلی نعمت بزرگی هست. واتقون یا اولی الالباب، ای عقلمندان از من بترسید. الله میفرماید بنویسی پایینش در تعمیل احکام، در بجا آوردن احکام خدا، فقط از خدا بترسید. لیس علیکم جناح ان تبتغوا فضلا من ربکم، بیان اباحت تجارت در حج. حج چون که یک سفر عبادی هست، حج یک سفر عبادی هست. بعضی فکر میکنن تو این حج هیچ کاری که به نفع ما باشه از نظر مادی جایز نیست. بعضی اینطور خشک فکر میکنند. شما مثلا با ماشینتون تشریف میبرید، تو راه 3 نفر میگن ما را هم ببر، کرایت میدیم، پول بنزینت میدیم. خب میبری اونها را با خودت، اشکال نداره. کسی به خاطر هزینه سفرش از اینجا یه چیزی میبره اونجا میفروشه، هدفش تجارت نیست، هدفش حجه، ضمناً تجارتی میکنه. زعفران میبره مثلا اونجا میگه میفروشم، منفعتی این کرایه هم و هزینه هم کلش در میاد، اشکالی نداره. هیچ در سفر حج خللی هم پیدا نمیشه. لذا الله عزوجل میفرماید لیس علیکم جناح، بر شما گناهی نیست، ان تبتغوا فضلا من ربکم، اینکه بطلبید فضل پروردگارتون را. فضل پروردگار با چی بنویسید؟ به تجارت فی سفر الحج، فضل خدا با تجارت در سفر حج. امام نصفی رحمه الله در تفسیر مدارک نوشته فضلا من ربکم و هو الربح والنفع بالتجارت والکراء، فایده و نفعی را میگن که با تجارت و با کرایه کشی شما انجام میدید. هدفتون کرایه کشی نیست، هدفتون رفتن به حج ولی ضمناً کرایه کشی میکنید، هیچ اشکالی نداره. لیس علیکم جناح ان تبتغوا فضلا من ربکم. فاذا افضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام. اینجا بیان وقوف مزدلفه است در اون شب 10 بعد از ظهر 9 از عرفات که انسان برمیگرده. وقوف در مزدلفه و بیتوته در اون شب در مزدلفه چی هست؟ اون واجب است. لذا الله می فرماید فاذا افضتم من عرفات، زمانی که شما برمیگردید از عرفات، فاذكروا الله عند المشعر الحرام، الله را یاد کنید نزد مشعر حرام. کوهی هست در مزدلفه، مشعر حرام اسم این کوه هست. لذا اون کوه و اطراف اون کوه که مزدلفه باشد الله را یاد کنید. واذکروه کما هداکم، الله را یاد کنی همان گونه که شما را راهنمایی کرده، یعنی کما علمکم، نه مثل یاد کردن جاهلیت. در زمان جاهلیت افتخار بر آبا و اجداد بود، اونطور نباشد.
و این کنتم من قبله لمن الضالین، گرچه قبل از این از ضالین بودید، گمراهان، بیخبر، ناآگاه. الان الله به شما یاد داده چطور رب را تعریف کنید، رب را چطور تمجید بکنید. لا اله الا الله وحده لا شریک له، له الملک و له الحمد. امثال این ذکر کردن رب و یاد کردن رب. ثم افیدوا من حیث افاض الناس، سپس برگردید از آن جایی که مردم برمیگردند. این مطلبی خدمت شما عرض بکنم که الله نصیب بگرداند همه من و شما را این سفر معنوی را. وقتی که شما تشریف ببرید از مکه به طرف منا، اول منا میاد که الان اصلا تو شهر مکه واقع شده، ساختمان های مکه از اطراف منا اون طرف تر رفتن. از مکه برید منا هست، بعد از منا مزدلفه هست. منا و مزدلفه اینا هر دو جز حرم هستن. حرم یک حدودی داره، حدوداً چند کیلومتره، اینا جز حرم هستن. بعد از مزدلفه عرفات هست، میدان عرفات. عرفات خارج از حدود حرم است، جز حرم نیست. خب اصل اینه که باید بریم منا، از منا میریم به طرف عرفات و از در عرفات میایم مزدلفه. یعنی از حرم خارج میشیم، اونجا وقوف میکنیم. روز نهم الحج و عرفه رسول الله فرمودند، حج عرفه هست. یعنی یکی از فرائض و ارکان مهم حج وقوف به عرفه هست. خب بعد از عرفات که تمام شدیم، فاذا افضتم من عرفات، میایم به مزدلفه، فاذکروا الله عند المشعر الحرام. یعنی دوباره وارد حرم میشیم. اهل مکه، قریشی ها و یک گروهی که خودشون را حمص میگفتند، یعنی اینها ساکنان حرم بودند، اینا میگفتند که ما به عرفات نمیریم چون ما ساکنان حرمیم، ما نباید از حرم خارج بشیم. لذا در زمان جاهلیت، این بحث جاهلیته، در زمان جاهلیت مردم دیگه می آمدن حج می کردن، می رفتند عرفات، میدان عرفات. اهل مکه، قریش یا اهل حمص، کسانی که خودشون را حمص می نامیدند، اینها خارج نمی شدند. این یک رسمی بود. الله عزوجل می فرماید بقیه مردم کجا میرند و بر می گردند؟ از کجا؟ یعنی از عرفات. شما هم بری عرفات، باشه از حرم خارج بشید. پس عن عایشه حدیثی است در این رابطه علامه آلوسی نقل کرده. عایشه رضی الله عنها می فرماید کانت قریش و من دان دینها، قریشی ها و هر کسی که بر دین و آیین قریش بود، یقفون بالمزدلفه، وقوف می کردن مزدلفه. به کجا؟ به عرفات نمی رفتن. و کانوا یسمون الحمص، خودشون را حمص می گفتن. و کانت سائر العرب یقفون بعرفات، بقیه عرب ها عرفات می رفتن. لذا در این آیه خداوند اونها را تفهیم فرموده که شما الان برین به عرفات. ثم افیضوا من حیث افاض الناس، بروید و برگردید از زمان جایی که بقیه مردم برمیگردن. یعنی میرن عرفات و برمیگردن، شما هم اونجا برید. و استغفر الله، و درباره کوتاهی های گذشته از الله معذرت خواهی بکنید، معافی بطلبید. ان الله غفور رحیم، بدون شک الله عزوجل بخشاینده و مهربان است. خب بعد از اینکه حاجی میره وقوف به عرفات میکنه، از عرفات برمیگرده، کجا میاد؟ میاد شب مزدلفه میمانه. شب که مزدلفه ماند، صبح زود میاد به طرف منا. اینجا منا جمرات را میزنه، قربانیش را میکشه. بعدا در منا 3 روز میمانه. این 3 روز در منا که میماندند، مناسک خاصی نبود، احکام خاصی نبود، اعمال خاصی نبود، بیکار بودند. لذا عرب ها
در دوران جاهلیت می نشستند و پدران خودشون را تعریف میکرد. اون میگفت پدر من 10 تا را کشت، دیگری میگفت پدر من 50 تا را کشت. هر یکی از آبا و اجداد و اقوام و قبایل خودشون تعریف میکردند از حماسه های اونها، از جاهلیت و جنگ ها و خونریزی های اونها. الله میفرماید فاذا قضیتم مناسککم، زمانی که انجام دادید مناسک حجتون را، یعنی بعد از منا، فاذکروا الله کذکرکم آباءکم، الله را یاد کنید همان گونه که یاد می کردید پدرانتان را، او اشد ذکرا، یا بیشتر از آن. ببین انسان پدر و جدش را چطور با یک آب و تابی تعریف میکنه، الله را این گونه تعریف کنید، الله را ذکر کنید، الله را تسبیح بگویید. و باز اونجا وقت محل دعا هست، محل اجابت دعا هست. الله می فرماید فمن الناس من یقول ربنا، بعضی از مردم اونهایی هستن که میگویند ربنا آتنا، خدایا به ما بده فی الدنیا، در دنیا، و ما له فی الاخرة من خلاق. نتیجه این دعا چیه؟ نیست برای این انسان در آخرت هیچ سهمی. خلاق یعنی هیچ نصیبی. چرا؟ چون این اعتقاد به آخرت نداره. اینا مشرکین بودند، اعتقاد به آخرت نداشتند، اینجا فقط برای دنیایشون دعا میکردن. چنانچه ابن عباس میفرماید چه دعاهایی میکردن، توجه داشته باشید. عن ابن عباس رضی الله عنهما، از ابن عباس رضی الله عنهما روایت است ان المشرکین كانوا یقولون اذا وقفوا، مشرکین هرگاه که اونجا وقوف میکردن، می ایستادند، چی میگفتند؟ اللهم ارزقنا ابلا و بقرا و غنما، خدایا شتر بده، گاو بده، گوسفند بده، عبیدا، برده غلام بده، اماء کنیز بده. همش اینا رو میخواستند، شتر میخواستند، خونه خوب میخواستند، زن میخواستند. و ما كانوا یطلبون التوبه والمغفره، توبه و مغفره نمیخواستند، هیچ توبه و مغفرتی نمیخواستند. این تفسیر کبیر نوشته، چون مغفرت اعتقادی نداشتن به قیامت. قرطبی میگه و كانوا يسألون الابل والغنم والظفر بالعدو، سوال میکردند شتر، گوسفند و اینکه در مقابل دشمن پیروز بشند. ولا یطلبون الاخره، آخرت نمیخواستند. و كانوا بله یقولوا ربنا آتنا فی الدنیا، خدایا در دنیا هر چی مطالبه است مطالبه دنیا. و ما له فی الاخرة من خلاق، برای اون در آخرت هیچ سهمی نبود. اما ببینید تفاوت دعای اهل ایمان را، دعای مؤمن را. سبحان الله، مؤمن دوراندیشه، هم برای این دنیاش دعا میکنه، هم برای اون دنیاش. و منهم من یقولو، اینجا ما میخوانیم که مشرکین چی میکردند؟ دعا میکردند. خب الحمدلله مسلمانان این زمان با مشرکین فرق دارند. مسلمانان این زمان اعتقاد به آخرت دارند، ولی دعاهایشون را، هر یکی دعای خودش را نگاه بکند. الحمدلله بعضی هم مغم آخرت دارند، اما وقتی نگاه میکنیم در دعا، گاهی که سفارش میکنم برای دعا، کمتر هست اون سفارشاتی که بگویند به جناب شیخ الاسلام، به بقیه، که شما دعا کنید که خدا آخرت ما را درست کند، خدا سکرات موت را آسان کند، خدا از عذاب قبر نجات بده، خدا به بهشت ببرد، خدا از ما راضی باد، خدا توفیق نماز بده. کمتر این تقاضا هست. یکی دعا تقاضا میکنه، میگه دعا کنید که خدای عزوجل طلب و وام من را تمام بکنه. یکی دیگه میگه دعا کنید خدا در تجارت من رونق بده. یکی میگه دعا کنید که این مریضی گوسفندان را خدا برداره. یعنی بیشتر در این زمینه ها هست، در زمینه رونق تجارت، در زمینه کسب و کار، در زمینه رزق حلال. خوبه اینا هم، ولی اینا در صورت خوبه که همراه با دعاهای اخروی باشد.
یکی هست همیشه شوخی میگه که مولوی صاحب دعا کن که خدا پول بده. من میگم که اول ایمان از خدا بخواه. میگه نه، پول که بیاد ایمان میاد. اعاذ بالله. نه، پول که بیاد ایمان چطور میاد؟ گاهی پول و ایمان با هم دیگه وقتی که آدم ظرفیتش کم باشه با هم در تضاد هستن. ایمان که بیاد الله عزوجل دنیا هم میده، پول هم میده. لذا الله عزوجل اینجا دعای مؤمن را ذکر می کند، برای من و شما باید الگویی باشد. و منهم من یقول ربنا، بعضی از آنها هستند که میگویند ربنا آتنا فی الدنیا حسنة و فی الاخرة حسنة. بار الها به ما بده، هم در دنیا حسنه بده هم در آخرت حسنه بده. در دنیا هم حسنه، حسنتین را میخواهند. حسنه یعنی خوبی دنیا و آخرت را. خوبی دنیا چیه؟ گرچه بعضی میگن خوبی دنیا توفیقه، مثلا توفیق داشته باشی نمازت را با جماعت بخوانی، این حسنه است. توفیق داشته باشی نماز تهجد بخوانی، این حسنه است. توفیق داشته باشی دوشنبه و پنجشنبه روزه بگیری، این حسنه است. اینم حسنه است، ولی اینقدر مبالغه خوب نیست. در دنیا هم از الله نعمت بخواهد، اشکالی ندارد. والذی علیه اکثر اهل العلم، قرطبی گفته اکثر اهل علم بر این پندارند و بر این عقیدند ان المراد بالحسنتین نعم الدنیا والاخره. مراد از حسنتین هم نعمت دنیا است و هم نعمت آخرت، و هذا هو الصحیح. قرطبی قول صحیح هم همینه. پس هم در دنیا نعمت میخواد هم در آخرت. در دنیا هم رزق حلال میخواد، در آخرت هم بهشت میخواد. این جلب منفعت بعداً دفع مضرت میاد. لذا بعضی ها هستن که میگوین ربنا آتنا فی الدنیا حسنه، بار الها به ما بده در دنیا هم نیکی، حسنه خوبی، و فی الاخرت حسنه، و در آخرت هم حسنه بده. در هر دو دنیا میگه خدایا هر دو دنیا هم را آباد بگردان. و قنا عذاب النار، و بار الها ما را حفاظت بفرما از عذاب آتش، از عذاب آتش و جهنم. الله می فرماید اولئک لهم نصیب مما کسبوا. این ثمره دعا، نتیجه دعا. این افراد برایشان نصیبی هست، فی الدار می نویسید، سهمی هست از آنچه که کسب کردند، یعنی به سبب عمل کردشان. والله سریع الحساب، الله زود حساب گیرنده هست، یعنی زود حساب میگیره، به اینها سهم خوبی میده. خلاصه الله میفرماید وقتی که اونجا در میدان منا هستی، از الله را هم خوب یاد کن، از الله دین و دنیا بخواه، تنها یک چیز نه. و بعد در منا آدم تا 3 روز میمانه، 10م، 11م، 12م، این 3 روز لازم و واجبه. اگر کسی خواست 13م هم بماند، روز 4م هم بماند، اشکالی نداره، بهتره برش. لذا الله می فرماید وذکر الله فی ایام معدودات، الله را یاد کنید در ایام معدودات، یعنی ایام تشریق. فمن تعجل فی یومین، کسی عجله کرد در 2 روز، یعنی غیر از 10م، 11م و 12م فقط، فلا اثم علیه، بر او گناهی نیست. اما و من تأخر، از هر کسی تأخیر کرد، یعنی 3مین روز هم ماند، ایام تشریق، 3مین تشریق، و منظور 13م، فلا اسم علیه لمن اتقا، برای کسی که تقوا را پیشه بگیره. و اتقوا الله، باز هم تقوا. ملاحظه دارید که بعد از احکام هم اتقوا الله، بعد از عبادات هم اتقوا الله. واقعا تقوا اگر باشه، انسان هم احکام را خوب انجام میده، هم عبادت خوب انجام میده، هم امور دنیویه و امور انتظامیه را هم به نحو احسن انجام میده، حقوق را هم انجام میده. هر جا تقوا، این قابل تأمل است. بعد از هر دستور تقوا، بعد از هر حکمی تقوا، و بعد نسخه تقوا را هم الله بیان میفرماید. میدونی میخوای با تقوا بشی چه کار بکن؟ واعلم، بدون
همین که در دلت باشه که انکم الیه تحشرون، شما به سوی خدا حشر میشوید، شما به سوی خدا جمع میشوید در روز قیامت. انسان که بدون من اونجا من هم جمع میکنند به محضر خدا میبرند، حتما فکری بر میدارد، همین تصور و همین عقیده تقوا میاره. لذا الله میفرماید واتقوا الله، از الله بترسید، پروا داشته باشید، واعلموا انکم الیه تحشرون، یقین داشته باشید، بدانی شما به سوی الله حشر میشوید، جمع میشوید در روز قیامت. و من الناس من یعجبک قوله فی الحیاة الدنیا. الله عز وجل اینجا دو تا نمونه ذکر میفرماید. ربط این آیات را گرچه این دو تا آیه پشت سر هم درباره دو نفر هستند، ولی این دو نفر نوعی هستند، دو نمونه از طالبان دنیا و طالبان دین. یکی اون بود که میگفت ربنا آتنا فی الدنیا، فقط تو دنیا میخواد، هم غمش دنیاست، فکر و ذکرش دنیاست، مادیات، زرق و برق. این همون منافق است، چون اعتقاد به آخرت نداره. لذا یکی از منافقین را الله اشاره میکنه. و یکی دیگه نه، هم غمش آخرته، تو دنیا هم میخواد، آخرت هم میخواد. پس اون کسی که دنیا برش مهمه، اینقدر مهمه که آخرتش را به باد میده، دنیاش را میخواد داشته باشه. اون اولا ذکرش میاد و من الناس من یعجبک. اونی که دومی هست و من الناس من یشری، اون کسی هست که آخرتش را خریداری میکنه، دنیاش را اصلا به باد میده، برای اون آخرت زیاد مهم است. اون بعدا ذکرش میاد. و من الناس من یعجبک، درباره شأن نزولش این نوشتن که یکی از منافقین بود، بسیار چرب زبان، بسیار سوگند میخورد و قسم میخورد، بلبل زبان، حراف، شیرین زبان، فصیح و بلیغ صحبت میکرد. اسمش بود اخنس ابن شریق. این اخنس ابن شریق وقتی که می آمد خدمت رسول الله، چنان شیاد بود، چنان شیرین زبان بود که آن حضرت علم غیب نداشت. آن حضرت میگفت اینجا نزدیک من بیا، نزدیک خود می نشاند و چه بله قربانی در محضر آن حضرت میگفت، چقدر چاپلوسی میکرد. و وقتی که از محضر پیغمبر بلند میشد فساد میکرد، درگیر میشد. عرض کنم که مسلمانان را با هم درگیر میکرد، سعی میکرد که زراعت، یک جا زراعتی را خراب میکرد، یک جا حیوانی را میزد، از بین میبرد. خلاصه کارش پشت سر تمام فساد بود، ظاهرش بسیار زیبا بود. لذا الله عز وجل میفرماید که و من الناس من یعجبک، بعضی از مردم هستن که یعجبک قوله، شما را خوش میاد از قولش در زندگی دنیا، یعنی از زبانش، از سخنش، از سرب زبانیش در اعجاب میاندازه، یعنی شما میپسندید، مورد پسند شما میشه. تفسیر کبیر نوشته درباره همین بدبخت اخنس ابن شریق، انه کان بعد الانصراف من حضرت النبی، بعد از اینکه از حضور رسول الله بلند میشد و میرفت، یشتغل به ادخال الشبه فی قلوب المسلمین، هی سعی میکرد مسلمانان را نسبت به دین در اشتباه واقع بکنه، هی سوالات و شکوک و شبهات در دل میانداخت و به استخراج الحیل فی تقویت الکفر، کفر انواع حیله ها و انواع حرف ها می آورد که کفر را تقویت بکنه. لذا الله می فرماید یعجبک قوله، قولش مورد پسند شما میاد، فی الحیات الدنیا، در زندگی دنیا، و یشهد الله علی ما فی قلبه، و خدا را گواه میگیرد بر آنچه که در قلبش هست. از بر چی گواه میگیره؟ من الاخلاص، یعنی در قلب من اخلاص است، دین هست، ایمان هست.
در حالی که الله میفرماید و هو الد الخصام، این مرض اولش درونش پر از بغض و مرض است. الد الخصام یعنی شدیدترین خصم و دشمن است، خیلی دشمنی شما را در دل دارد، خیلی با شما مشکل و کینه دارد. این مرض اول بود که چقدر تهدیلی دارد، چقدر کینه به دل است. و مرض دوم وقتی از محضر شما بلند میشه، و اذا تولا سعی فی الارض، وقتی که پشت میدهد یعنی بلند میشه، سعی فی الارض، سعی میکند در زمین، لیفسد فیها، تا که در زمین فساد بکند، سعی میکنه فساد، به جان هم انداختن، اختلاف ایجاد کردن، سخنجینی کردن. و یهلک الحرث و النسل، و کشتزار را هلاک میکند و نسل را، نسل حیوانات مراد است. بعضی گفتن رفت یه جای خرمنی اون آتش زد، یه جای دیگه رفت الاغی را از بین برد، حیف، کارش فساده. بعضی مردم لذت میبرند از فساد، از کار خرابی، لذا بعد میخندن با خودشون که چه کار کردیم، شیشه ماشین بنده خدا رو چطور شکستیم، چقدر لذت میبری از فساد. لذا اینها، این صفت منافقین است. و یهلک الحرث و النسل. الله عزوجل میفرماد والله لا يحب الفساد، خدا فساد را دوست ندارد، لذا این مفسدین را هم دوست ندارد. و این انسان اینقدر غرور داشت که بعضی متوجه میشدن میگفتن از خدا بترس، نکن این کار را. همین که کسی بهش میگفت از خدا بترس، خیلی بدش میآمد، غرور و نخوه او را بگرفت. الله میفرماید و اذا قیل له اتق الله، هرگاه به او گفته میشد از خدا بترس، از خدا پروا داشته باش، اخذته العزة بالاثم، او را عزت میگرفت. عزت در واقع چی هست؟ غرور، تکبر. العزة فی الاصل خلاف الذل، خلاف ذلت است، اما ارید به الانف والحمیة مجازا، مجازا اینجا به معنی غرور و تکبر است. فحسبه جهنم ولبئس المهاد، الله میفرماید این انسان را جهنم کافی است، ولبئس المهاد، فراش بسیار بدی هست. یعنی جهنم فراش و رختخواب بسیار بدی هست، جای استراحت بدی هست، این جایش تو جهنم هست. لذا این اون انسانی که فقط به فکر دنیاست، اعتقادی به آخرت نداره. تو این دنیا خطری متوجهش نشه، پیش پیغمبر میاد چرب زبانی میکنه، سوگند دروغین میخوره. اما نمونه دوم، اون انسانی که دنیایش را به باد میده، میخواد دینش را حفظ کنه. و من الناس من یشری، سبحان الله، بعضی از مردم هستن که خودش را میخرد، یشری نفسه، نفس خودش را میخرد به خاطر دین، یعنی که خودش را میفروشد، یعنی به خدا میفروشد، معنیش اینه. بعضی یشری را به معنی شرا کردن، بعضی یشری به معنی یبیعو کردن. این آیات اشاره دارد به یکی از اصحاب مخلص رسول اکرم صلی الله علیه و سلم، حضرت صهیب رومی. وقتی که مسلمانان هجرت کردند به مدینه منوره رفتند، صهیب هم دنبال هجرت بود، امروز و فردا بالاخره هجرت کرد. داشت میرفت، بعضی از مشرکین متوجه شدند که صهیب رفت، تعقیبش کردن، دنبالش کردن، آخر یه جای گیرش آوردن. صهیب وقتی که متوجه شد فوراً سنگر گرفت، مشرکین هم سنگر گرفتند. صهیب مشرکین را خطاب کرد، گفت ای ملت قریش، ای مشرکین مکه، شما میدونید که من چقدر تیرانداز هستم. تک تیرانداز بود، اصلا تیرش خطا نمیرفت. وقتی که کمان را به دست میگرفت و تیر میزد مستقیم به هدف میخورد، خیلی معروف بود حضرت صهیب. گفت شما میدونید که یک تیرم هم خطا نمیره، سوگند به خدا اگر قراره بجنگیم
همه این تیرها را از به اصطلاح میان و تیردان کشید، همه اینها را میزنم به طرف شما تا که یک تیر در با من باشد با شما می جنگم. وقتی که تیرهایم تمام شد شمشیر را بگیرم و تا آخرین نفسی که دارم می جنگم، ولی شما را باید بکشم. ولی اگر میخواید یه معامله ای هم آماده هم با شما بکنم. گفتن چه معامله ای؟ گفتن چه کار دارید به من؟ من میخوام برم دینم را حفاظت بکنم، پیش پیغمبر خدا میرم، پیش دوستم میرم، برای شما چه ضرری دارد؟ من در عوض شما راه من باز کنید، با من کار داشته نباشید، آدرس تمام مالهایم که در مکه مخفی کردم و هر چی سرمایه دارم آدرس اونها را میدم، همه مال شما، همه را به شما میبخشم و رایم را رها کنید، بذارید من هجرت میکنم. اونا خیلی خوش شدن، اونا هم که ربنا آتنا فی الدنیا فقط. گفتن خوبه، پس بگو آدرس داد، فلان جا اینقدر سرمایه دارم، فلان جا این چیز مال منه، اون مال منه، برید مال شما. لذا همه اونها از اونجا برگشتند. صهیب رضی الله تعالی عنه مالش را به باد داد، خودش رفت به مکه مکرمه، به مدینه طیبه. اونجا رفت و برای رسول اکرم صلی الله علیه و سلم تعریف کرد. رسول الله چند بار تکرار کرد که صهیب خیلی سود بردی، خیلی معامله خوبی کردی، سود زیادی بردی. لذا این هست کسی که به فکر دین هست و دنیا برایش مهم نیست. لذا این نمونه دوم هست و این در راستای جهاد است. لذا بحث انفاق بود و خرج کردن مال بود در راه جهاد. الله می فرماید و من الناس من یشری نفسه ابتغاء مرضات الله. بعضی از مردم هستند که میخرند نفس خودشون را، بقیه هرچی مال دارند میفروشند میدهند برای طلب رضای الله که الله راضی باد حکم هجرت اجرا بشه. والله رؤوف بالعباد. خداوند نسبت به چنین بندگانی بسیار مهربان است، بر اینها لطف می کند. خوشا به حال صهیب و امثال صهیب که الله در حق اونها می فرماید نسبت به این بندگان من خیلی رأفت و مهربانم. خدا میدونه خدا بهشون چه پاداشی میده. یا ایها الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافه ولا تتبعوا خطوات الشیطان. بعد از این نمونه ها الله عزوجل ترغیب میده به سوی جهاد. ای مؤمنان داخل بشید در اسلام، کامل داخل بشید، به صورت کمال داخل بشید، 100% مسلمان بشید. نه اینکه در بعضی مسائل آیات و احکام را قبول کنید، در بعضی مسائل عمل نکنید. نه، مسلمان که هستی همونطور که نماز برات لازمه، جهاد هم لازمه. ولا تتبعوا خطوات الشیطان. و شما پیروی نکنید از گامهای شیطان، از قدمهای شیطان، از آثار شیطانی که شیطان سعی میکنه بین شما تشتت و تفرق و شک و شبهه ایجاد کنه. انه لکم عدو مبین. همانا اون شیطان دشمن آشکار شماست. ای بین العداوه. عداوت دشمنیش آشکار است، ظاهر است. فإن زللتم من بعد ما جاءتكم البینات. الله عزوجل می فرماید اگر شما لغزیدید، زلت لغزیدن قبلا خواندید، بعد از اینکه بینات آمد اشتباهی کردید، فاعلموا ان الله عزیز حکیم. بدانید خداوند غالب است و در کارهاش حکمت است. الله عزوجل بر اساس اون حکمتی که در کارهای الهی است فوراً مؤاخذه نمیکنه، ولی شما باید برگردید به سوی خدا. هل ينظرون الا ان يأتيهم الله في ظلل من الغمام والملائكة وقضي الامر. حال اینها منتظر چی هستند؟ بعضی میگه آیات درباره یهود هست. الله میفرماید اینها منتظر نیستن مگر اینکه خدا بیاید پیش اونها. یأتیهم الله فی ظلل من الغمام، در سایه از ابرها.
عنایت داشته باشید که اینکه خدا بیاید در سایه ابرها، بعضی میگن این از متشابهات است، خدا بهتر مرادش را میداند. هدف آیه چیه؟ مقصد آیه چیه؟ الله اعلم بمراده. اما بعضی میگویند که روایتی هست که وقتی که انسانها در میدان محشر هستند، الله عزوجل از طرف عرش به طرف کرسی میاد، از طرف عرش به طرف کرسی میاد و بالا سایه بزرگی از ابر هست و اطراف احاطه فرشتگان و ملائکه هست. همه ملائکه با یک عظمتی، با یک هیبتی، همین قد تو حدیث آمده. الله اعلم که مرادش چیه. پس میفرماید که اینا منتظر اون روز حساب هستند، اون وقت میخوان ایمان بیارند. بعضی میگن که این آیه چون درباره بعضی از یهود و بنی اسرائیل هست، بر اساس عقیده اونها سخن گفته شده. یهودی ها معتقدند که خدای عزوجل هر وقت که در طور می آمد با موسی هم کلام می شد، بالا سایه از ابر بود. بالاخره اینا منتظر نیستن مگر اینکه بیاید الله عزوجل فی ظلل من الغمام، در سایه از ابرها، و الملائکه و ملائکه بیاد و قضی الامر، امر فیصله بشه، یعنی هلاکت اینها تمام بشه. اون وقت ایمان میارم. یا بهتر اینه که ما هم بر همون مذهب سلف و تفویض اینو به خدا بسپاریم، بگیم الله بهتر میدونن مرادش چیه. اون چه که در آیات قرآن و در احادیث صحیحه در این رابطه آمده، ما به اونها ایمان داریم، باور داریم، قبول داریم، کیفیتش را نمیدونیم. بیشتر در این وارد شدن و بحث کردن بیشتر از آنچه که در آیه و حدیث آمده جایز و درست نیست. و الی الله ترجع الامور، همه امور به سوی خدای عزوجل برمیگردن، برگردانده میشه به سوی الله همه امور. و یکی از اون امور که الله فیصله کرده اینه که اینها را، این دشمنان را، یهودی ها را، اینها را الله هلاک میفرماید. صدق الله.